به نام خداوند بخشنده و مهربان. سلام علیکم و رحمت الله به کل تماشابینان این کانال یوتیوبی پیمان ملی تاجیکستان. من با شما هستم سلیم سلطانزاده. همه شما امیدوارم که خوب و سلامت هستید. پدران، مادران گرامی، خواهران و برادران عزیز، من اینک امروز روز شنبه است. هر وقت ما در همین کانال ساعت 18:00 با وقت برلین برنامه 60 دقیقه را آغاز میکردیم، اما این هفته حالا در تمام رسانه ها و شبکه‌های اجتماعی ماراتون رفت ایستاده است و ما نیز تصمیم گرفتیم در این ماراتون باز نوبت را به دست خود گیریم. باید خاطر رسان کنم که این ماراتون روز سه‌شنبه در همین کانال آغاز شده بود و بعد از این در دیگر رسانه ها، در دیگر سامانه ها دوستان برادران دوام دادم و امروز باز نوبت ما است. دوستان عزیز، هفته که گذشته ایستاده است با وضعیتی که در تاجیکستان قرار دارد و بالای مردم تاجیکستان چی وضعیت هست ما هم آگاه هستیم. از رسانه های مستقل، از رسانه هایی که مثال از داخل و از خارج برنامه ها پیشنهاد میکنن، گزارش ها میتین. غیر از این یک چیزی که از این معجزه های عصر 21 است، این میتوان گفت این همین شبکه‌های اجتماعی یعنی اینترنت. مردم در شبکه‌های اجتماعی درد خود را میگویند، مشکلی خود را میگویند و البته در حال حاضر در تاجیکستان عزیز ما مشکلی و معمایی که رقم یک است این هم وابسته است به برق. اگرچه دیگر مشکلی ها هم هست، مشکل ما بالای مشکلی ها انشاءالله حرف خواهیم گفت، اما در همین شب و روز برق و این مشکلی رقم یک را هم نیز نفر یکی جمهوری تاجیکستان میتوان گفت راه اندازی کرده است، یعنی رئیس جمهوری تاجیکستان امام الله رحمان. چرا؟ چون که در تاجیکستان هیچ کار و هیچ تصمیم به اجازت و به سفارش خود امام الله رحمان گرفته نمی شود. این برق هم عیناً با سفارش امام الله رحمان است که در اینجا هیچ کس شک و شبهه ندارد. حتی همون طرفداران مقامات رحمانوف هم خیلی خوب میدونند که برق با سفارش خود رئیس جمهور یعنی امام الله رحمان کم کرده شده است برای مردم. رسما اعلام نکردند که فرضاً لیمیت است فرضاً در شهر دوشنبه، اما وضعیت را خوانده ایستادند. رسانه ها میگویند در بعض منطقه‌ها 1.5 ساعت سحر 1.5 ساعت بیگاه، یعنی در یک شبانه روز در 24 ساعت 3 ساعت برای مردم برق میدهند. 3 ساعت. در بعضی حالت‌ها مردم میگویند تا 45 منوت، در بعضی ناحیه‌ها تا 45 منوت برق میدهند که این خیلی دیگران حرف برای گفتن حرف پیدا کردن ممکن نیست، چون که خیلی که در گذشته گفتیم برق در عصر 21 هم مثل یک هوا باید باشد برای مردم، یعنی دسترس. ما همه را ماندیم مشکلی برق رو گرفتیم برای یک کشور که اینقدر نیرو دارد، یعنی نیرو به معنای نیروی برق، اما با 10 میلیون اهالی خود را تامین کرده نمیتواند. این یک شرمندگی است. بالا این حکومتی که مثال دعوا دارد که ما برنامه استراتژی اوید به قوه برق و دیگر راه اندازی کردیم، برنامه‌های دراز مدت داریم و نظررس هم نتیجه نظررس مایل هم شدیم، یعنی دسترس هم پیدا کردیم، اما نتیجه را دیده ایستادیم. نتیجه همین است که مردم بی برق است. مردم در یک حالت زندگی میکند که میگویید مشاید در عصر 16 باشد، در عصر 17 باشد. برای چی در عصر 17 میگویم؟ چون که از همین پیدایش برق در بعضی وقتی که همین برق رو انسانیت کشف کرد در بعضی منطقه ها عیناً همین خیلی 1 ساعت 1.5 ساعت میدیدن، مردم در تعجب بودن. حالا تاجیکستان چنین است. امروز هم در ماراتون ما در استودیو ما خیلی مهمان‌ها هستند از رهبریت پیمان ملی سرکرد دیگر تا شهروندان عادی. حالا به ما خبر رسید که در استودیو ما مهمان ما معاون رهبر پیمان ملی تاجیکستان جناب علی شیرزمان هستند. اگر استاد در استودیو باشند وارد شوند، مرحمت به گروه تکنیکی وارد کنید. کارا ما میخواهیم با اکای محترم ما خیلی صحبت کنیم. سلام علیکم و رحمت الله. سلام علیکم برادر سلیم جان. خوبه سازت سلامتیتون نقص. خیلی خوشحالم که شما رو میبینم.
سلامت باشید. منم خیلی خوشحالم از آن که شما طول یمین یک هفته بیشتر در این مسئله خیلی چیز دارید، یعنی مسئله گذاری میکنید و انشالله به نتیجه انشالله میرسید. البته این تلاش و سعی و تلاش های ما البته به چی میگوید به نصیحت و مصلحت و راهنمایی شما بزرگان نمیشود. ما رو اعتراف میکنیم تا راهبران راه را نشان ندهیم، ما دیگر در یک چهارراه قرار میگیریم. خلاص اکی علیم خوش آمدید به برنامه. موضوع مهم است، موضوع را دیده ایستادیم. حالا و نوبت سخن را به شما میدهم. من البته سوالگذاری نمیکنم، در اول بگذار شما یک فکر و نظرهایتان را بگویید در این موضوع و البته که سوال ها پیدا می شود. در من بعضی سوال هایی که سکرت نیروز کرده ماندگی دارم، آنها را شما را به شما پیشکش میکنم. مرحمت اکو جون. سلامت باشید، زنده باشید. خب من چی گفتنیم؟ ببینید، جدا از همین مسئله برق، جدا از مسئله برق، در سابق اتحاد شوروی 15 جمهوری که بودند، بله. یگانه پایتخت این 15 جمهوری تو دوشنبه است که در اینجا چی میگن، نمیدونم به تاجیکی چی میگن، اودوبستوا، یعنی همون اودوبستوا را که بروسی میگن معنایش آب گرم، آب خنک، خب دوش خیلی که ما میگیم، یعنی در خانه ای که در شهر هستی تو باید دسترسی به همین تمام شرایط معیشی باید داشته باشی و با نرخی دسترس. بنده سال 2017 از تاجیکستان فرار کرده بودم و طول 4-5 ماه در بشکک سکونت داشتم و باور کنید که روز ساعت نبود که در خانه آب گرم نباشد یا آب خنک نباشد. یعنی تمام آن راحتی هایی که در فرض کردیم یگان شهر پاریس باشد یا لندن باشد در بشکک بود و باور کنید نرخش هم نهایت درجه دسترس بود. ما در خاروخ به همان پولی که من میسپردم برای خدمت رسانی های کمونالی فقط پول یک برق رو میسپردم در خاروخ. با همان یک پول برق در بشکک هم آب گرم داشتم، هم آب خنک داشتم، هم گاز داشتم، همه این راحتی های شهری چیز رو داشتم. و امروز هم در بشکک ساعتی نیست، روزی نیست، ساعتی نیست که مردم اون شهر برق مونند. و اگر خدای نخواسته بی برق موندن، باور کنید 5 ساعت بی برق موندن اونجا باز انقلاب میشه. باور کنید چون اون مردم نمیماند که تصور کنید که همون اونا برزیدی همون تلاچین های چینی در چی بود؟ کمتار بود، کجای بود؟ اونها و خیلی شدیداً تظاهرات کردن و حتی لطوکوب چینی ها را هم کردن که من این رو البته توجیه نمیکنم، من نمیگویم که ما هم رویم لطوکوب چینی ها را سر کنیم، نه، چینه که ابرقدرت است، اونا آمدن و از حق خود دفاع کردن. ما در مقابل آن که برق ما رو به افغانستان میفروشن، ما
یعنی رادیو آزادی در شهر دوشنبه مردم رو سوال میکند، بعد همین سویدکشی ها سوال میکند و اونا میگویند و شکرانه استقلالات و شکرانه جناب میکنند و شکرانه میکنند که یک روز ما هم صاحب برق میشویم. یعنی اون مردمی که همین خیلی من گمان میکنم که همون پیش کسی خطی میکروفون ناومدن او از میکروفون ترسید. یعنی ببینید اگر او یک چیز دیگر میگفت او عمیق میدونست که بعد همه واقعهایی که مردم را برای لایک و دیگر زندانی کردند، البته اویی که میکروفون دید او میدوند که یا بگو که شکرانه یا برو زندان. او مجبور است، او انتخاب دیگر ندارد، یا باید شکرانه بگوید یا زندان رود یا از میکروفون گریزد. سوم انتخاب با او مخبر بگوید که برادر میبخشی من از اینجا، یعنی به سوالت پاسخ نمیدیم، دیگر انتخاب ندارد. اگر او شکرانه نکرده بگوید که میر شهر یا رئیس جمهور یا کدام مسئول عیبدار است در این مسئله، او زندان میرود یا او شکرانه بگوید. برای همین اگر اینها، من مطمئنم که این است ترس بود، لیکن خدای ناخواسته اگر همین پرسیده شده ها صمیمی همین گپ را گفته باشند، ما آینده خیلی درخشان تر از این روز داریم. یعنی باز به چراغی 30 سال دیگر ادامه پیدا میکنه. یعنی بازار شم و چراغ و کراسین و سلیرکه باز گرمتر میشود، مردم دیگر اون وقت میشن در همون چراغ‌های بابایی شدن. بازار شم و کراسین مورد ببینید همین یک میمانخانه به فکرم کدام از همین یا یک ظهور یا کدام یک میمانخانه حاضر در یادم نیست، طول قریب است 10-12 سال ساخته شده استاده است و این میمانخانه رو مجلس نمایندگان مجلس عالی از انداز علاوه و از باج گمرکی آزاد کرد. بله. و هیچ نه که این میمانخانه ساخته به استفاده داده شود، لیکن طول همه همین سال از جمهوری خلقی چین چقدر باره به نام همین میمانخانه وارد میشه. همه انداز عیناً همین کار را حاضر با نیروگاه آبی برقی آبی روغن کرد. بله احسن. اون میلیون سوم‌هایی که میآیند خود رحمانوف منفعت دار نیست که نیروگاه برقی آبی روغن به استفاده داده شود، چون که تمام اهل بیتش از این به گفت روسا کرموشکا خورده ایستاده است. یعنی به نظر شما، به فکر شما، روغن مثل همون گازینسه بیک صبور به یک ماشین پولشویی تبدیل شده است؟ بله یک ماشین پولشویی که از دنیا پول میشوید. اگر برای میمانخانه از بودجه تاجیکستان، برای روغن از دنیا پولشویی دارد. همین چندین تحقیقات ها همین بین الخلقی بود. همین بانک آسیایی رشد خودش یک فساد زده نهاد است. بله. همه اون سومایی که بانک آسیایی رشد به اینا جدا میکنن یا بانک نمیدونم کدام همین بانک های همین دنیای سوم که هستن، اونها دول همهشون در آمدگی و این همهش باز ممکن 15-20 سال دیگر تا رحمانوف سر قدرت است، تا بعد رحمانوف همین رژیم باقی است، ما همین را خواهیم داشت. این را در روسیه دیدیم، یعنی همین خیلی ساختمان هایی که هیچ به اتمام نمیرسن، این پولشویی است. فهمم. اگر علیم حاضر خشماکی خود زاده و استقامت کننده بدخشان بودید، خاروق هستید، حالا من میخوام فهمم که بعد در خاروق چطور است؟
از روی خبر داد. الله که در آنجا با ابتکار همین به گفت اینها خواجگان خارجی، یعنی با ابتکار همون با سیستمی، یعنی با نظامی کاری خارجی ها در آنجا کار می رود و خوشبختانه در آنجا تقریبا که ریجه برق نیست و علاوه ما به شغلان افغانستان هم نیروی برق انتقال میدیم و اون طرف هم چراغان است. و ببینید میگم مدیریت، یعنی مدیریت و همین یک دلیر جمعیف که امروز در وزارت هست او را تعریف میکرد، وزیر انرژتیک است، او را تعریف میکرد که در که مدیریت خوب برای گذاشته است و گویا پامیر انرژی این مرد به خاطر مدیریت او همین خیلی رشد کرد. نه، یگان لیاقت مدیریت همون مردک نداره بجز همون رنگی که همون شوروی جلسه میگذراند، در جلسه دوغ پوپیسه میکنند، مردمان را جنگ میکنند. او مردمان این نیاز به بودنش نداشتند، چون که سیستمی که همین نظامی که همین خارجی ها ساختن، من در جای خودم همون نفری که در جای خودش هست او مسئولیت خودش رو دارد. او روزانه من در این ما و شما در اروپا من کار کرده ایستونم در یک کارخانه، من مسئولیت خود رو دارم، اما مسئولیت خود رو انجام باید بدهم، نه از همون نفری که حساب می شود رئیس من یا خوجین من یا نمیدانم چی من، او چقدر مدیر است این وحشه تماما به ما ربط ندارد، من کار خودم میکنم. همین خیلی در بدخشان همون هر یک کارگر پامیر انرژی در جای خود کار خود رو انجام میدهد و هیچ نیاز به همین دلیل جمعه نداشت بودنش یا نبودنش. و این ببینید اگر مدیریت مشکل می داشت و چنین مدیر موفقی که در چندین جایزه بین الخلقی رو گرفت به خاطر مدیریتش، می آمد برق تاجیک تماما رنگ دیگر می گرفت. لیکن در اینجا مسئله در مدیریت نیست، مسئله در سیاست است یکم و مسئله در سیستمی که نظام کاری که در آنجا برا مانده شده است. در آنجا ببینید من در آزادی همین گفتم، شاید امروز پگاه میبروید تکرار نشوم، تکرار میشوم، میبخشید دوستان. لیکن ببینید همین مدیریت رو اگر بگیریم، ما داریم در معارف ما داشتیم لیسه های ترکی، بله، چقدر صفت بلند تعلیم بود، چقدر کادرها رو حاصل میکرد. اما آموزگار همش تاجیک، دانشجو همش تاجیک، بله، صفت بالا. لیسه از تاجیکستان برآوردن، همان دانشجو در آنجا ماند، همان آموزگار در آنجا ماند، لیکن همان صفت گم شد. چرا؟ یگانه مکتبی که در تاجیکستان یعنی به فرق از وزارت معارف جمهوری فرق میکرد، بله، خاتم پیوه است که خوشبختانه صفت بلند تعلیم در اونجا تامین. همین خیلی دیگر ببینید در بدخشان همین پامیر انرژی ما میگیم که یعنی اونها سبزار میسازن و نمیدونم همین خود پامیر گس پامیر 1 و 2 را با مبلغ گذاری ها ما گمان میکنیم که همان اگریگات هایی
نورک روغم باشد یا اگریگات های گس پامیر یک اساسی قیمتی همین استحصال برق همان است. نه، اون اگریگات ها به پای خودش، اون معاش کارگرها به پای خودش، همه این رو جمع کنی، با اندازش جمع کنی، نیم همان مصرف برای اینفراستراکچوری که پامیره انرژی کرد نیست. یعنی تمام فرسوده شده سیم های دوران شوروی، تمام فرسوده شده زیرستگاه های دوران شوروی، تمام همان اینفراستراکچور فرسوده شده که باعثی تلفات بیش از معیار نیروی برق میشد، او را از بین بردن. امروز در بدخشان 1 متر سیم کونه نیست. 1 متر سیم کونه در چیز نیست، در پامیره انرژی نیست. یک زیرستگاه کونه وجود ندارد. همه را عوض کردن. اگر زیرستگاه خدای نخواسته امروز بسوزد، در باقی مانده تاجیکستان مردم با پول جمع میکنند و زیرستگاه میخرند و با استادا پول میکنند و بعد 1-2 هفته صاحب برق میشوند. در بدخشان در زیادش در نیم روز زیرستگاه نو رو نصب میکنند، در جوش میمانند و مردم از آن استفاده میبرد و شرطنامه یگانه حالتی که در تاجیکستان در صاحب از در عمرم 60 سال یگانه مفهوم شرطنامه را ما در همین مناسبت با برق با پامیره انرژی فند میدیم که شرطنامه است و من میتوانم اون شرطهای شرطنامه را طلب کنم. بله، یعنی واقعا شرطنامه است و هر کسی که زیر شرطنامه امضا کرده است مسئولیت است. وای دیگر مجبور است که شرطنامه‌اش را اجرا. بله، یعنی حالی همین پامیر انرژی با وزارت انرژتیک تابع است اما با شرکت برق تاجیک نه، همین خیلی؟ نه با وزارت تابع است، نه با شرکت برق تاجیک، و فقط از نگاه فیزیکی در قلمرو جمهوری تاجیکستان است. و متاسفانه امروز من با شرافت همین دلیر جمعیف این کارگاه هم آهسته یعنی غیر رسمی زیر تابع همین وزارت شده است. غیر رسمی امروز در حالی که در اونجا منیجر خود است، تمام مدیریت رو هنوزم در کارهای او هنوزم دلیر جمعیف دخالت دارد در با کارهای نیروگاه پامیره انرژی و این باعث نگرانی است. بله. چون خب هر چیزی که اون حتی ببینید در خاروخ دانشگاه دولتی خاروخ شهر سال 92 تأسیس شده، اما استادان اونجا درس میدهند، اما شاگردان اونجا میخوان. در برابرش کمی پایانتر دانشگاه آسیا مرکزی، اما دانشجویان میروند به همان دانشگاه آسیا مرکزی یا بوغالتری میخوانند یا زبان انگلیسی میخوانند یا چیز دیگری میخوانند با همان آموزگارانشون. صفت از زمین تا آسمان فرق. اما آموزگار دیگر مسئولیت دارد، هم دانشجو مسئولیت دیگر. بهترین، خیلی مثال خوب آوردید که علیم تماشابینان محترم، شما در پخش مستقیم در کانال پیمان لایف هستید. البته بازنشر کردن، یعنی پدلیتسه کردن، لایک گذاشتن، شرح و نظرهای خود را نوشتن فراموش نکنید و البته ما را همراهی کنید. موضوعات جالب را ان شاء الله در همین کانال ما در روزهای بعدی هم خواهیم گذاشت.
در مهمانی ما هستند معاون راهبر پیمان ملی تاجیکستان علیم شیرزمانov. از کارمندان استودیو خواهش میکردم اگر کسی دیگر با استودیو در استودیو باشد خواهش صحبت کردن با اکی علیم داشته باشد وارد کنید. فقط اون دوستان مهربان که وارد میشید به استودیو خواهشمندم لطفاً آداب را رعایت کنید. یگان خیلی تحقیر و دشنام در این برنامه در این استودیو راه داده نمی شود. با یگان طرف با اجازه شما اکوی علیم البته مهمانان رو وارد میکنیم. خود برادر خود رو معرفی کنید و سوال داشته باشید با اکوی علیم مرحمت. صدا نیست. کسی هستید صداتون نیست. صدا نیست. خوش من سوال خودم و دیگر سوال رو میگذارم. اکوی علیم حالا بیاید خیلی در اطراف این موضوع گپ زدیم لیکن کمی دورتر میریم. در چند وقت اخیر بعد از همون حادثه های خاروخ حکومت تاجیکستان تمام همون مؤسسه ها و تمام همون مکتب و دیگر لیسه و پارک و دیگری که با گفته خدا خواجه های خارجی تعلق داشت آن را گویا که دولتی کرد، ملی کرد، گویا که از خود کرد. آیا شما فکر نمیکنید که نوبت همین پامر انرژی هم آمده باشه؟ بله، جنگ خاروخ هم به خاطر همین بود. ببینید در طول تمام خب وجود همین ضدیت حکومت و مخالفین و تا اون دمی که ببینید در خاروخ مخالفین مسلح از سال 92 تا 97 در مرکز خاروخ در مقابل ارتش روسیه شتاب داشتند، یعنی قرارگاه داشتند و اونها نیرو داشتند. لیکن از سال 92 تا 97 یگان مالکیت سابق شوروی به یغما برده نشد. یگان مالکیت، یگان کارخانه صنعتی. فرض کردیم اگر یک منصبدار با علاقه هاش در پایتخت می اومد و یگان کارخانه مردمی، مردم اون را کارخانه مردمی می شناخت، همین مجاهدا هم اون را کارخانه مردمی می شناختند. اگر می خواست او را یعنی غیر قانونی از خود کند، پریواتیزاسیون می گفتند، این از همین برادرای مجاهد بودن که مسئله گذاری میکردن. این خیلی که می اومدن با سلاح بسرش، نه، افکار عموم رو می ساختن. در اون وقت همین اپوزیسیون مخالفین و حکومت در بدخشان همین خیلی کار میکرد. یعنی رنگی که در جامعه متمدن میکرد، البته رنگ جامعه متمدن نه، اون بیادبیه که شاید یگان سلاح به دست کردنی میشد، همین حکومتی هم می اومد و افکار عموم قطعی کار میکرد، می اومد و با مردم میگفت که فلانی همین کار نکرد و محکومیتی از طرف مردم میشد و همه همین یعنی ترازو با موازنت می اومد هر دفعه و همین باعث شد که از 92 تا 97 در بدخشان یگان کارخانه سابق شوروی نه از طرف حکومت نه از طرف مجاهدین غصب کرده نشد. ولی بعد امضای سازشنامه صلح و خلع اصلاح شدن مخالفین و مشروعیت پوره گرفتن همین حکومت، پریواتیزاسی به مثل رنگی که در روسیه میگن 90 ها همین خیلی شروع شد که همه اموال دولتی، سابق دولتی و سابق صنعتی به یغما برده شد از طرف همین مقامات، چون دیگر مخالفت اونجا نبود.
و آمدیم تا سال 2022 ما همین کمی هم باشد مخالفت میکردیم با قانون شکنی، با قانون نه. بله. این پروکوراتور آمد که فلانی ها محمد باقر یا کسی دیگر با قانون مخالفت دارد، اصلا با قانون مخالفت نداشتن، با قانون شکنی ها. چون در ما اینستیتوت های دولتداری فلجن، اینستیتوت های جامعه شهروندی قریب وجود ندارند. در اینجا فقط همین چی میگن نامشون را چی موندن، یعنی افتریتیت های غیر رسمی، لیدرهای محلی های غیر رسمی میگفتن. لیدرهای غیر رسمی می اومدن از حق مردم، از حق دولت دفاع میکردن، از قانون دفاع میکردن، از حق دولت دفاع میکردن. این پروکورورچه که می اومد حاضر همان ترتیب نظامی که در سال 92 تا 97 در سوخت جاری کردن. بله. از 97 شروع کرده آمدن در ختلان جاری کردن و 2010 به اون سو در بدخشان جاری کردنی شدن. همون نظام جاری کردن، نظامی که یعنی یک پروکورورچه میاد قرار 20 سال پیش حکومت فلان نویه رو درباره دادن قطعه زمین برای ساختمان فرض کردیم نقطه سودا برای سلیم مثال بیکار میکرد و از خود دوله میگرفت. همین این را تا باقر زنده بود در بدخشان میگرفتیم و جنگ هم محض به خاطر همین بود که همین صد راه را از بین بردارن و امروز شاهد آن شدیم که غیر قانونی و سازش های بین حکومتی را اونجا یک پروکورورچه نایبی یا شهری بیکار میکنند، سازمان های بین حکومتی را بیکار میکنند، غیر قانونی میکنند. حالا اینجا هم یک نفر در چی نوشته است، در کامنت نوشته است که این گپی علیم شیرزمان و حاضر عالی گشنه رحمان شنیدن در پامیر انرژی رو با مثل دیگر گیس های تاجیکستان به یک کرموش که آیلشان تبدیل میکنن. عینا همون فکری که حالی ما گفتیم. این کار رفتن دارد. همین از سال 2010 تا سال 2022 تمام تلاش برای همین بود، تمام تلاش در اروپا برای همین بود که صدی که پیش روی اونو است. یعنی ببینید در تاجیکستان، در کل تاجیکستان، من حاضر بازگت میزنم که شاید باعث ملال خاطر بسیاری ها می شود. یعنی ما روزنامه‌نگاران خیلی آزاداندیش داشتیم، یعنی با جرأت داشتیم. ما جامعه مدنی با جرأت داشتیم، آدم ها خیلی با جرأتانه می نوشتن، سخن می کردن، همین رو داشتیم و امروز همه اونها همون سابقه خود رو مثال می آورند، لیکن همهشون از یاد درشان نرود که وجود حزب نهضت اسلام همچون مخالفین در پارلمان و در فضای سیاسی کشور همین اجازت را میدن و با از بین بردن حزب نهضت همه این از بین رفت. در بدخشان وجود محمد باقر و برادران دیگر کفالت میداد که حق مردم دفاع شود و کفالت میداد جامعه مدنی بدخشان که در آنجا هم روزنامه‌نگار بود، هم حقوق شناس بود. یعنی در ما در سودهای ولایتی، در سودهایی که من خودم شخصا اشتراک کردم، در آنجا
پروکورور رنگ دیگر منطقه های تاجیکستان نبود که با ادوکات سخن کرد. پروکورور ما گپ زدن نمیمونیم، یعنی نه غیر قانونی، قانونی. من خودم در پرونده شرکت کردم با حیث ادوکات. پروکورور گنرال در مقابل من ششته بود. این خیلی اجازت به او نمیدادیم که او بیاید و کتگی کند و صدای بلند کند. یعنی همین تأمین میکرد محمد باقر و شریکانش. یعنی آنها در پس خود پشتیبانی از مردم میکردن و مردم هم از آنها پشتیبانی میکرد که آنها جرأت گپ زدن داشتن. بله حاضر جرأت گپ زدن گم شده است. همه رو کشتند آخه دیگر. بله متاسفانه این کار که علیم و به فکر من که آخرین نقطه که در تاجیکستان همین کار صادر شد رخ داد این در خود بدخشان بود. پیش از این البته این کارها با دیگر متد و با دیگر استیل ها گیم در دیگر ولایت های دیگر مناطق تاجیکستان رخ داده بود، در خصوص در ولایت سو. بله مثال همین جای زادگاه امام حاضر به هیچ فرقیت در سو رو داده بود. اما بنام چیز سوی قصد که به جان رحمانوف تشکیل کردن، بعد او چقدر مردم های به گفت مردم ما مردم های سره جوان های سره سوخت را زدند، کشتند، زندانی کردند. بله. و امروز میتونن برقش هم نتیان، پولش هم گیرن، سهمیه را مجبور میفروشانند، خلاص همه کار میکنن. یک نفر نیست برای حرف زند. و در اینجا ما فکر میکنیم مسئولیت من شما هست است که از نام همون مردم حرف زنیم، زبان مردم باشیم، گوش مردم باشیم، چشم مردم باشیم و حرف مردم رو برای مقامداران رسانیم. درست؟ بله. زنده باشد اکو علیم. اگر با یگان نفر در استودیو باشد مرحمت باید کنید، نباشد ما صحبت رو با اکو علیم دوام میتیم. خواهش این خطا نکنم. این نفر برادر عبدالله است. همین خیر؟ السلام علیکم. و علیکم السلام. برادر عبدالله گوش میکنیم. خلاص خوش آمدی به برنامه. سوال و تمام. پاسخ رو انتظار میشید. سوال و پاسخ رو انتظار میشید. بهوده ایزا و این خیلی سوال. مرحمت. خب شده است. من شما در سوالتون سلیم شو. بله سوال تید یا من یا اکو علیم جواب میتیم. بله سلیم شو. اول من تمام مسلمانای روی دنیا برای ماه شریف رمضان تبریک میکنم. عبدالله بپیش. تاجیکستان با پیش، تاجیکستان با پیش. سوال داری؟ صلح صفا دوستی. سلیم شو. سوال داری عبدالله؟ من میخواستم که قطعی رئیس پیمان ملی صحبت کنم. رئیس پیمان ملی امروز نیستم. دعوت میکرشه. خب انتظار باش، ما دعوت میکنیم. هر وقتی که وارد شدن خودتان وارد میشید. سلامت باشه که عبدالله. حالا در زل اجدان کمتر صبر کن که رئیس پیمان ملی وارد شدن وارد میشه، سوالات رو ارائه میکنیم. برادر بچه‌های استودیو عبدالله رو در زل اجدان نگاه دارید، بیرون نکنید. انمی خیلی گپ. خوش دوام موضوع. حاضر اکنون اینا بینید که علیم برق برای مردم نیست. دیگر منطقه تاجیکستان 1.5 ساعت سحر 1.5 ساعت بیگاه برق میگیرن. حرارت هوا معلوم، بناها طرز ساخته شدهش معلوم. همون کمپانی های بکسبور همون بناها رو ساختگیان که بیچاره دلیر امام علی در نوارهایش نشان میداد که چه خیلی ساخته شدن. حالا خنوک در اون خانه ها نه خانه را گرم کرده میشد، نه همون انگشت و همون پچکی بخوره را جا کرده میشد. مردم خاموش. مردم یعنی که حقش را از حکومت طلب نمیکند. با شکر خدا که چند نفر در همین افیرها میگویند، در شبکه‌های اجتماعی می نویسند. به نظر شما
همین مقامات البته که امنیت و دیگر تمام همین شبکه‌ها را نظارت میکنن. به یک لایک میموند یک نفر بعد از 5 سال پیدا میکنن و 5 سال روان زندان میکنن برای یک لایکش. حالا مردم دردش رو گفته ایستاده است. برای چی حکومت یگان پاسخ رسمی نمیدهد؟ رسما نمیگوید که مشکلی انین است. خیر، اگر گفتنی نداشته باشد او چی بگوید؟ یکم. دوم، اگر ببینید ما میگیم باز در همین رادیوی آزادی مدیریت سوال کردن. مدیریت یعنی مدیر کی مدیریت پروای مدیریتش رو دارد. یعنی مدیر مرا موندند فرض کردیم دیرکتور مکتب، من مدیر. خب من کی پروای مدیریتم رو دارم؟ چون حسابات به بالا است. یعنی شعبه معارف، وزارت معارف، حکومت شهر، این یک طرف، والدین از طرف دیگر. یعنی من به خاطر اون که همه امین پیش همه امین من جوابگر هستم و یک روز حتی یک پدر میتواند بیاید و از گریبانم بگیرد در همون کابینتم. من پروای مدیریتم رو دارم. من تلاش میکنم که مدیریتم موفق باشد، مردم از من راضی باشد یکم، و خب کارده هم از من راضی باشد. کارده تو مقامات محلی حکومت دولتی باشد یا شعبه معارف باشد، هر دو طرف از من راضی باشد و من به خاطر همین مدیریتم رو پروای مدیریتم رو دارم. میروم بیگه خانه یک چی میخونم، یک آمادگی میگیرم به کار، چون که من حسابات دهنده هم، چون که من میترسم. ببینید در تاجیکستان یگان مدیر بجز رحمانوف دیگر مدیریت نداریم. یعنی اگر برق تاجیک بگیری او یک مدیر مختار نیست. او نمیتواند تصمیم مستقل بگیرد که چقدر به افغانستان بفروشد یا نفروشد یا چیکار کند یا چقدر به آلومینی بتید یا نتید. چون زمستان خنک آمد، مردم خنک، او قسمت که به آلومینی میداد او را میبرد به مردم میتید. یعنی این مدیریت است. لیکن اگر این مدیر چنین حق را نداشته باشد، یگانه مدیر در ما رحمانوف است و رحمانوف حسابات دهنده کارده رحمانوف شهروندا هستند که انداز سپارنده انتخاب کننده و انداز سپارنده و ما کارده رحمانوف هستیم و رحمانوف یگانه حراسی که باید داشته باشد از کاردهش داشته باشد و در این حالت او میتواند مدیریت در پروای مدیریتش باشد. ولی اگر او پروای این رو نداشته باشد، یعنی او میفهمد که خودم شاه و طبعم وزیر، دیگر او پروای مدیریت ندارد و اگر پروای مدیریت نداشته باشد، باور کنید در دولت مترقی دموکراتی باشی، در دولت کمونیستی باشی، در دولت فاشیستی باشی، در دولت حتی اسلامی یعنی دینی، دولت دینی اسلامی داشته باشی، امید بستن به انصاف مدیر ساده لوحی اگر احمق نباشد. یعنی در یگان جا با انصاف وجدان آدم امید بستن و تمام حساب و کتاب را
وابسته به انصاف او کردن یا وابسته به وجدان یا ایمان همون شخص کردن، این ساده لوحی است اگر احمقی نباشد. بله. برای همین در دنیا ساختن نظام دولتداری، یعنی اون را سیستم میگن. در این سیستم همه چیز در جای خودش است. رئیس حکومت در جای خودش، رئیس جمهور در جای خودش، پارلمان در جای خودش و دیگرش در جای خودش. همه این ترازو می شود برای اون که مردم زندگی آروم و آسوده داشته باشد. ولی اگر همه این در دست یک انسان باشد و او اصلا پروای همان مردم رو نداشته باشد که یگانه فشنگ بالای او همان انتخاب کننده است، گویا که او از طریق انتخابات وکالت میگیرد. این که نباشد، باور کنید بله. پیغمبرزاده هم باشد، او میاید و البته یک خودکامه می شود و به چپ و راست پول همون خزینه را به چپ و راست مصرف میکنه. حاضر اکی علیم را بینید که در همین نشست آخرین مطبوعاتی در همین هر وزارت ها شده گذشت، وزیر انرژتیکا همون دلیر جمعیف که حالا در بالا گفته گذاشتیم، سببی به برقی یا که همین در بعضی منطقه ها لیمیت شدن، حال پیش از این برق کشتن در دوشنبه این حرفا شده بود، او بهانه آورد، یعنی همون پرابلم های گلوبالی اکولوژی و پرابلم های یک همون حرفای زد که با همون حرفای پریخای آب شدن امام رحمانوف رو رفت داشته. خلاص دیگر یگان گپ حرف زیادی که همچین یک وزیر باید زند نگفت. خب او وزیر در تاجیکستان وزیر نیست که وزیر باشد. وزیر اون وقت وزیر می شود که او در وزارتش یعنی چیز باشد، حاکم باشد، مدیر باشد و دستنگری کدام یک زنگ از بالا نباشد. ولی در تاجیکستان همین وزیرها همشان به ویژه اون وزیرایی که به خاطر منطقه شون وزیر شدن، همین دلیل جمعه به خاطر پامیری بودنش وزیر شده است. یگان ارزشی که وی دارد پامیری بودنش است. یعنی در مرکز باید یک وزیری از پامیر باشد، مثل سروزیر، نه برای همه شمول بودن حکومتش نشان داده. همه شمول بودن حکومتش باید یک لخته که با نام سروزیر از لینین آباد باشد. از لخته که میماند، سروزیر نامش نهاده، یگان وکالت در دستش نیست. یگان وکالت همین سروزیر، نه سرش معلوم است و نه وزیرش معلوم. بله. لیکن او باید از سخت باشد. رئیس پارلمان که در پارلمان یک قانون ایجاد نمی شود، فقط تصدیق قانونهای از حکومت آمده دست می بردارن، باید از غرم باشد. بله. یکی از وزیرها باید پامیری باشد. دلیر جمعه فرماندن او چی دارد بغیر پامیری بودنش؟ چی لیاقت دارد که در اینجا چی کرامت نشان داده است که تمام یگانه لیاقتش همین پامیری بودنش بود. حالا اینجا خبر میتونم در استودیو نفر دیگری هست، مرحمت وارد کنید. حالا اینو ببینید اکوی علیم در برنامه‌ای که یکم ماراتونی که یکم روز شده آغاز کردیم، رئیس پیمان ملی تاجیکستان دعوت کرد از مردم که در همین شرایط حاضره یک نمود اعتراض را، این هم باشد اعتراض مثل که حالا در کشورهای اروپا که ما و شما ساکن هستیم سکونت داریم، یعنی اعتراض با نوشتن
نوشتن در دیوارها، فرضاً برق نیست یا برق یا استعفا یا دیگر و دیگر، در ذهن شما فرضاً من همه روزها فکر میکنم، در جای کار هستم یا در سر چای نوشی هستم، فکر میکنم که مردم چقدر اعتراض کنند، مردم چقدر حرفش رو بیاید. باور دارم که شما هم همین فکر رو میکنید. آیا بگم خلاصه آمده که مردم چقدر اعتراضش رو بیان کنند؟ خود همه انسان رو شنیدیم یک نفر وارد شده است، بعد به این سوال جواب میدید. مرحمت. کنی برادر وارد شدید، نام و نسبتان و سوالتان. مرحمت. نام و نسب نپرسید بهتر. اما خب نام و نسبشان نمیپرسیم. مرحمت. سوالتان چی؟ کوتاه و عمیق و دقیق. برادر صدا نیست. سلام علیکم. و علیکم السلام. مرحمت. بخشش زیاد همجد یک سوال و همه خطوم خصوصیم یکمش من طرفداری ای رژیمی مثال امروزه ای ظالم نیستم. دیمش انقدر سوال من همینه که مدت 8 سال شد خطا نکنم اینه مبارزه بوده است، ناراضگی خطونا بیان کرده است، یگان فایده واردگی است. خب بهترین سوال آن سوالی که هر روز من خودم به خودم میتیم، همین سوال رو دادید. زنده باشید. با سوال داره؟ بله سوال دارم. همین سوال جواب تید بعد دیم سوال میتیم. مرحمت. اکی علیم چند سال گفتند؟ 8 سال گفتند. گفتن که مدت 8 سال شما مبارزه برده ایستادید. آیا همین یگان نتیجه داد؟ یگان من از 60 سال عمرم 40 سال در مبارزه هم، 40 بیشتر از 40 سال از صنف نو در یادم است که من در مبارزه هم و به نظر می رسد که با همین مبارزه تا آخر میرسد. انسان همیشه باید در مبارزه باشد. ببینید همون انسانی که تصور کنید که در همین در تاجیکستان زندگی نکنید، نه، در یک دولت فرض کردیم شویساریا، در کجای نباشد، من باید خانه نشوم با آن شرایط بهترینه که حکومت شویسریا یا شویساریا برای مردمش مهیا ساخته است. همان آدم باید خانه نشود با همانه. آدم است او، آدم مبارزه میبرد. آخر ما مبارزه برده ایستادیم، البته که نتیجه میتید، البته که نتیجه داد است و چندین بار میتید. امروز در همین برنامه های ما باور کنید باعث میشود که نیروی برق را بیشتر به تاجیکستانی ها خواهند فروخت از آنه که یعنی ما نیروی برق کافی تاجیکستان داریم، لیکن نیروی فروخته میشود. میکروفون سن کشه دیگر ما حداقل 50% اون رو به تاجیکستان برگردانیم. این هم موفقیت است و یک علیم یا یک سلیم و یک شما در حلایدگی باعث آن می شویم که اینها رو مجبور می سازیم تا حداقل 20% دیگر با همون قسمتی که بر مردم خود می فروشند زن شود. البته این می شود و ما چندین بار شاید همین حالت ها بودیم که با خاطر همون اینترنت رو در تاجیکستان گران کردنی بودند و همون تاجیک ها زنک های که در تاجیکستان اعتراض کردن باعث شد که از آن دست کشند و همیشه ما اگر کمی به تفا برگردیم و کمی به تاریخ نگریم، چندین بار چنین بوده است که از مبارزان نتیجه شده است. البته شده است. خب بنده در سال 2021 همون یکی از برادران ما را زندانی کردند و در زندان او را شکنجه شدید میکردند.
خب از شکنجه گفتم مجبور شدن او را زنده آوردن در پیش کامera او مرا بله. گپا گفت لیکن شکرانه کردیم که او زنده بود است او را مجبور کردیم که با کامera بیارن همین خیلی همین خوب. بله. بله. برادر سوالی که داده بودم میکروفونشون رو گریان کنید. سوال دوم دوستان وقتی که سوال رو داده شده خواهش میکروفونتون رو خاموش کنید تا صدام هست؟ بله گپ زنید. سوال دومتون برادر جان. یعنی که برادری بدخشانی از گپ زده گفتی که نتیجه بهترین یعنی که نتیجه داده است دیان گپ زدن در کار توری بله ای تمام ناحیه های مقصد تاجیکستان میگم اکثریت برادران میبرن ناراضگی خودشون بیان میکنن بر ضد رژیم ظالم برای چی که بدخشان نمیبرن این پامیر یگان کس نمیبره در بین این بچه ها چون که ظلم و ظالمی به حد زیاد چون دیگر ناحیه تاجیکستان در همین بدخشان مخصوص در پامیر برای چی نمیدرویم با برادرای مقصد تاجیکو همه تاجیکین نه که قطعی برادرو یک جایه نمیشن ناراضگی خودشون بیان کنم این همین سوال جواب چیه آن روزایی که مردم بدخشان ایستاده بودند و یگانه منطقه که در مقابل این رژیم ایستاده بود مردم دیگر منطقه کمترین حرکت را از خود نشان نداد که در مقابل در پالوی همین مردم باشد کمترین در سال 92 ما آمدیم میدان را ما شروع کردیم یعنی بدخشان شروع کرد میدان مبارزه برای استقلالیت دولتی تاجیکستان برای حرکت ملی آزادی خواهی تاجیکان بدخشان به میدان و قتل آن بدخشانی شد به خاطر بدخشانی بودنش یعنی ما بله و همسنگرای ما قتل می شدن لیکن آنها می توانستند خود را از دیگر منطقه یعنی شانس داشتند که اگر اکثر او را نشناسند که فلانی غرمی او شانس داشت که به گفت ما تاجیکا پتکولابی کسید کند یا دیگر لینین آبادی یا دیگرش لیکن بدخشانی شانس نداشت و تماما او را می گفتند 77 بگو و در پیشانش تیر می زدن این همش نتیجه داشت نوابسته از این صرف نظر از همه همین ما تا سال 2022 مجاهدای خود را توانستیم حفظ کردن از این رژیم تا سال 2022 حالا در اینجا حالا اکه علیم و برادر سوال دهنده عذر میپرسم که ما تمام رژیم با نشان داده با قرصک زنی های بعض برادران مخالفین بنا مخالفینه که نشان میدادن که چهارشنبه را بگیر ویدیو میکرد شما همه لایک میموندید او میگفت از آلمان استاده میگفت که چهارشنبه را قپید او چی میگه شما همه قرصک میزدید و چهارشنبه را قپیدن گرفتن متاسفانه چنین است اما این من همچون یک سیاستمدار میدانم که چقدر ظلم بالای کولابی است چقدر ظلم بالای سعودی است چقدر ظلم بالای غرمی است من این میدانم لیکن او بچه جوانه که اصلا از بدخشان برآمده راست برسیه یگان منطقه تاجیکستان را ندیده است یگان تاجیک را بغیر از بدخشانی ندیده است برای او همه تاجیک ها دشمن می شوند
چونکه تاجیک با زبان تاجیکی اومده قتل عام ما را کرد 3 بار قتل عام کرد با زبان تاجیکی حرف زده برای او سلیم و رحمانوف یکند بله او امروز اعتماد ندارد که من باز میبرایم همین خیل خود را بیرق کرده برایم او اینا باز پگاه دیگر اینا شانس دارند یعنی با لحجه کلابی گپ زد با لحجه اگر قاتلان خدای ناخواسته سعودیان بر اومدن او باز با لحجه سعودی هم میتواند بگردد این پامیری باز میماند که با یک حد نگفتنش باز قتل عام میشه اونا را فهمیدن در کار بله حالا ما همین خودم هم که یک سعودی گفتنی هم واقعا تصدیق میکنم گپای اکای علیم را که وقتی که همین مردم بدخشان خاروق و روشان فرازم میدان برآمدن چند تکلیف ها شد به مردم سوق و دیگر منطقه ها ما مثال همچون یک سعودی به مردم سوخت پیشنهاد کردیم تا مردم از مردم خاروق از مردم پامیری طرفداری کنید دستگیری کنید حاضر دقیقه های حساس ولی بعضی میگفتن یک سپیچ که در کار تا کار شود یا یک ایسکر برای دو تا مقصد با انقلاب و با تغییر دادن حکومت انجامد اما متاسفانه در همین منطقه ها در ولایت سوخت هم در شهر استرافشان هم ظفرآباد هم این کار یعنی جانبداری از مردم پامیر و بدخشان در عموم دیده نشد لیکن بودن نفرها چند نفرها بودن چند نفرها بعد از این حرفا زندان هم رفتن لیکن در کل مسئله پدش کرد یعنی طرفداری نشد برادر عزیز به فکرم که به سوال خود پاسخ یعنی خود دقیق گرفتید حالا نفر دیگر که با نوبت بچه‌ای که گروه تکنیک هر کسی که با نوبت وارد شد حالا ما اینجا نمیبینم نامش رو کسی که اول بسیار وارد شد باشد مرحمت میکروفونش گریان کنید سوالش تیاب سلام علیکم این با حرف ای لاتینی کی است نام نسبت برای من معلوم نه سلام علیکم و رحمت الله و برکاته و علیکم سلام و رحمت الله و برکاته برادر جان کمتر صداتون بلندتر کنید که پست است تشکر سلام خدا با کلی برادران مبارز میرسونم سلامت باشید موضوع امروزه ما باز همون برق است بله یا بله این موضوع برق طولی 32 سال است که برای ما اکتوالی است هیچ وقت غیر اکتوالی نبود چون که بله این دزدی برق سال اولی با سر حکومت آمدن این ظالما سر شده بود بنده روز اولی همین حکومت سر با سر حکومت آمدن این من در این حکومت فعالیت میکردم و میدیدم همه این کارا را چون که وقتی که سالهای اولی 96 خاموش کردن برق سر کردن این شروع فروختن آب اول آبانبارهای گیسو را فروخته می شدن با جمهوری از ما پایانتر بله سونی اینا گذاشتن با اکانوم کردنی قوای جریان برق که با جای 100 مگاوات 200 مگاوات 200 مگاوات 100 مگاوات روان میکردن از 100 مگاوات دیگه شون میفروختن چون در خطای بلند شدت قوای جریان نهایت پس میشد با جای 220 ولت با خونه ها 150 ولت می اومد ما بسیار همون دهم شب و روز با بسیار متخصصان این ساحه گفتگو میکردیم چون که ما فعالیت ما به واسطه از برق واسطه کلان از برق داشت ما به برق کار کردن نمیتونستیم فعالیت های خود پیش بردن نمیتونستیم چون سبباش هم میپرسیدیم سببا همین بود که برق اکانوم کرده میفروشند
оҳиста ино болотар рафтан гирифтан, болотар чун барқ зиёд чидан гирифт, иштиҳои иҳо боз зиёдтар шуд. имрӯз омад ки имрӯз барқа ба кӯлагӣ хомӯш мекунанд. новобаста ба доду фарёди мардум, новобаста ба ин ҳодисаҳои гузаштагӣ, барои инҳо ҳеҷ аҳамияте надорад ин мардум чӣ мегӯяд, чӣ кор мекунад. инҳо қиссаи худ барои ё манфиати шахсӣ ё ай ҳама болотар аз ҳамаи манфиатҳои миллату сарзамин аст. 100%. билохир инҳо ба ҷое расиданд ки ин барха ба кӯли фурӯхта истоданд. имрӯз ҳоли ҳозир таи 2-3 рӯз мешавад ки ман шахсан дар Русия қарор дорем, мо наметавонем ба хонаҳои худ дар алоқа шуда ин аҳволпурсӣ карда тавонем, чунки сабаб боз ҳамон барқ. ман хешу табора авлодо дар афғонистон зиндагӣ мекунанд. ман доим бо о дар алоқа ҳастам. тахмин 1-2 соат пеш ман ба онҳо гап задам. онҳо маро нишон доданд, гуфтанд ки бародар инамо 24 соат мо барқ дорем, ягон лаҳзаи барқ хомӯш намешид. дар давраи ҷангҳои шадиди дар Қундуз Бағлон мерафт, ман телефон мекардам, онҳо гап мезадам, мо барқ надоштем дар Тоҷикистон, онҳо дар онҷа барқ доштанд, ҳолиам барқ доранд. ягон дақиқа мегӯянд ки барқи мо хомӯш намешавад. ин шармандагист. ин шармандагист барои мо ки моро он чизи ҳаққи ҳалоли моро наметиҳанд. мо инҳоро асосан бигем мо худмон кардем. мо фақат чӣ проблемае мешавад, мо зора таволло мекунем, фалони илтимос кори моро буд ку. мо бояд илтимоса барвақт ай лексикони хумо дур мепартофтем. барои мо ягона роҳ монда мо кашида ҳаққи худмона бигирем. дигар роҳи дигар нест. ҳамаи роҳҳо тай карда шуданд, ҳамаи дипломатия ҳама роҳҳо гуфта шуд. дигар ҳеҷ чӣ намонда. ҳама зорию тавалло, гирияу нола, мотам ҳама рафт, ҳеҷ кора накард. фақат ягона роҳ монда. ман медонам бисёр аз сиёсатмадорои мухолифин рад мекунанд ба чунин ба таври ба шиддат ба ин ҳукумат муносибат кардана мехоҳанд ба ягон роҳи осоиштаи оромӣ, ягон сулҳомез, ягон дипломатия ба даъват кардан. лекин мутаассифона дигар ягон намуди даъват дар инҷа ҷоиз нест. инҷа фақат ба зурӣ ҳақта мегирӣ, дигар нагирӣ ту мурдӣ, тамом, миллат мурд. агар имрӯз ҳақша нагирад, миллат мурд. мо ояндаи набераҳои худ монда, фарзандои худ монда, мо чӣ мегузорем? ҳамин ғуломӣ ки мо дорем, ҳамира мо барои мо мероси ғуломӣ мегузорем. мо мероси вайронӣ мегузорем. мо ба чӣ мегузаронем? чӣ мегузорем ба мо? мо бояд аз зора нола ай даъват бояд бигзарем ба амалҳои нисбатан шадидтар. мо бояд тайёр бошем ба ҳама чиз, чунки то мо ҳаққи худа кашида нагирем, ҳеҷ ки ҳаққи моро наметиҳад. ина бояд мо бидонем. мо бояд бас кунем ки мо ай фалонҷем, мо ай фалонем, мо ай фалонем. мо ҳамамон як одамем, ҳамамон як инсонем, мо ҳамамон як мардуму як халқем. дуруст. 100% ман ҳарфи шумо қабул дорам. сухани ягон ҳарфи агар ноҷое гуфта бошем, агар ягон ҳарфи сахаре гуфта бошем, узр. зиндаву солим монед. худованд дар ин хати мубориза қуввату ба шумо қуввати зиёд диҳад, қавитар бошед дар ин мавқеи гирифтагии худтон. зиндаву солим монед. раҳмати калом бародар. саломат бошед акои гиромӣ. воқеан ҳарфое гуфтанд ки як инсони босавод як илоҷи амалро. акаи меҳрубони мо Акрам Мирзоев, хуш омадед. ва акаҷон, ин бародари мо ҳарфашонро гӯям, баъд навбат ба шумо, ба иҷозататон. хуб аст. саломат бошед бародари азиз. марҳамат, навбат ба шумо.
ما خیلی وقت ضعیفی هستیم. سلام و رحمت الله به همه بینندگان و اکای علیم شیرزمان و شما به این برادر گرامی که وزی در آمد خب سلام خود را عرضه میکنم. خب من چی گفتنی هستم؟ من دایر به همه ماراتونی که چند روز رفته شده است در قریب تقریبا در همه برنامه ها برآمد میکنم، میگم که مثال وقتی که دولت ما پرزیدنت ما غیر قانونی هست غیر قانونی هست، سود نداریم، قانون در تاجیکستان به طور شاید باید در عمل نیست، قانون شکنی می شود، سود نداریم، کادرها در جاهای مناسب خودشون انتخاب نمی شوند. پس ما چی انتظاریم از همه حکومتی که غاصب است غیر قانونی است؟ این فقط یک کار کرده میتونه، فقط میتونه که ملت رو وقتی که با اعتراض کرد ملت رو نکزت کنه، همین کار از دستش میبینه، کار خوبی نمیکنه. برای چی؟ برای که انسان وقتی که چاپلوس باشه، وقتی که بله گویک باشه نسبت مقامات، بله همه خواهشاش برآورده میکنه، نه که همه چاپلوس شده کنه میتونه. برای همین خب برادران هیچ انتظاری خوبی بهبودی از این حکومت غاصب در تا همین طوری که آمده بود همین نمود به زوالدان تاریخ ایرا باید که وای کرد، روی کرد. بله دیگر راه نیست، راه خوبی، راه مذاکره هیچ رایی نمیفهمه. از اون جمله خیلی که اکای علیم شیرزمان گفت، من خودم همون مجاهدای قوای مسلح نیروهای اتحادی مقصد سال 95 97 بودم. این فقط به زوری به قوای سلاح این میفهمنه که این فکر شخصی من در یگان حزب در حرکت ها داخل نیستم، این فکر شخصی من هسته. من همچون مجاهد پیشتره این زبان زور را میفهمه، این خوبی را نمیفهمه. اگر این خوب میشید ما امروز در این دولت ها در پراکنده نبودیم، ما از این حکومت باوری کردیم، به خاطر ملت سلاح ها نسپاریدیم، در دام این غلطیدیم، در دام این مکار غلطیدیم، یک به یک همه ما را گرفت، یک به یک گرفت، یا زندانی میکرد یا نابود میکرد یا که از وطن به وطن میکرد. خب برای همین برادرها هیچ بهبودی، هیچ اگر ای بخواهد با میگم که اگر ای بخواهد در همه پگاه برای این پول حاضر عین ممن مهم نیست، برای این فقط قدرت چه باید نشان بده بالای خلق. اگر بخواه همین فردا تمام تاجیکستان به قوای برق تأمین میکنه، نکی نمیخواه. برای چی؟ برای که مردم نمیخواهند که همه باشه در سر قدرت. وقتی که اینا میخواهند ملت که هوای نمیخواه و هم نمیخواه که ملت زندگیش خوب باشه. بعد مسئله دیوم رو میبرم، همین برادر که از پیشتره خیز گفت که مثال چرا از پامیر نیست، مثال با مخالفان پیوست نمیشوند. برادر جان اولا که این سوال خود سوال پرووکاسیونی بود. به خاطر چی؟ تو او وقتی که در تاجیکستان 10 میلیون اهالی است، اگر در بدخشان ما 300 چند هزار است یا که 400 هزار از اهالیش، هوای تقسیم کن، حاضر نگاه کن که مبارزا هستند. از اون جمله نام اکای علیم شیرزمان با چهره میبره. چرا که خودت با چهره نمیبره؟ همین سوال به همین برادر بتی، این خیلی سوالا داده نشود. وقتی که تو میبره با چهره بیا مردگاری تنشان بتی، بعد سوالتی عموما همین خیلی سوالا نتی که تو از غن چرا که هست است، از بدخشان چرا نیست است یا که از دیگر جا هست. ما هممون یک هستیم، ما هدف یک است برای سرنگونی. احسن. سلام علیکم و رحمت الله و برکاته. در برنامه‌های آینده ان شاء الله تعالی با حرکت میکنیم که اشتراک کنیم. و علیکم السلام و رحمت الله. برادر مجاهد واقعا در حرفم مجاهدی کردید، در حرفتون مجاهدی کردید. من دو دست با آباد باشه. سلام. اکو اکرام مرحمت اکو جان. سلام علیکم سلیم جان، سلام علیکم علیم جان، با هر دو سلام و با همه تماشابینان گرامی سلام. و دیدم که برادر من در افیر است علیم جان، گفتم که ممکن است که با بعضی سوالو ما توانم جواب دادن کمتر
سبک شود و به همین خاطر ما یک قرض ما دونستم که در وارد شم. خوش آمدید اکا. ما از دیدن شما چه که گفتم همه وقت خوشحال هستیم. رحمت سلامت باشید. تشکر. من اول یک دو سخن فکرم درباره برق میگم، بعد اگر اجازت باشد در مسائل عمومی که عذر برادر و یه برادر و برادری پیشتر حرف زد، یک دو سخن فکرهای خودم گفتم بیان کنم. در مسئله برق من همیشه گفتنی هستم که مردم بسیار میگن که برق دادن در کار همه برق هیچ نیست. همه باور کنید که همه حکومت همه فرسوده شده است که همه خیرگر همه استحصالات برق دهنده تاجیکستان فرسوده شده است. اینو نه اینکه برق را نمیدن، اینو برق دادن نمیتونن. همه پول و مالی که برای دگرگون کردن و از نو کردن تجهیزات های برقی باید که صرف میکردن، این پول ها هم رفتن و شرکت‌های افشاری به کیسه هاشون رفتن. اینا یگان چرا نه یگان استانسیا را پس استانسیا را یگان تا اینا را از نو نکردن. برای همه استحصالات فرسوده شده است. من در دوره پیش گفته بودم که دوشنبه یکی از شهرهای صنعتی بود، قریب 10-15 تا زواد داشت. من نمبر کرده بودم ایران که همه برق یک تا نورک فقط همه استحصالات تامین میکرد. من با نمیگم که ولایت سوخت باز استحصالات بسیارتر داشت. همه اینا را تامین میکرد، مردم را تامین میکرد، شهرها با آب گرم و با برق تامین بدن. امروز که استحصالات نیست، صنعت نیست، هیچی نیست. از دستاوردی 30 ساله امروزه ما فقط همو کتابخانه ساختگی است و همو پارک‌هایی که ساخته هستند، دیگر خانه‌هایی که است. استحصالات نیست، برق کجا میرد؟ با بالای این بغیر از نورک با 14 تا کیسی دیگر ساختن. یک 70% سنگتوده با عکسش به روسیه داخل دارد، به روسا داخل دارد. همین برق تاجیک در پیش همین روسا خودش قرضدار است. در پیش همین سنگتوده چندی میلیون قرضدار است برق تاجیک. نه اینکه از چی. به همین خاطر من میگم که این برق دادن نمیتوانند. اگر میتوانستن دادن ممکن بدین. البته که برق فروخته میشود، برق دادن میشود با دیگر دولت و این برق پول برق میرد با چیزهای افشاری. اگر کم و بیشش با بودجه تاجیکستان بیاید و صرف میشود فقط با وزارت‌های قدرتی، یعنی اون قدر بسیار از MVD و چیزهای قدرتی و ارمی که در تاجیکستان است در دوره شوروی قدر نبود. همین پول میرود به 3 تا نهاد، با امنیت، با وزارت و MVD میرود. برای که در اون منطقه‌ای که من زندگی میکنم، من با شما مثال میارم. در اونجا که من زندگی میکنم، در یک جماعت ما، در دو جماعت ما، یک اوچاسکوی بود در دوره سیوز، یک اوچاسکوی بود، یک تا زستاوا بود در سرحد افغانستان و چی در مادر پامیر، و یک زستاوا بود که یک ادلینی داشت، یک تا نشالنیک داشت، یک تا زنبوی داشت، یک تا سترشینا بود. امروز در دو سلسویت نمیگیرن، در یک سلسویت ما حساب کردیم 153 نفر پاگوندار ایستادگی هستند. هم یک زستاوای پگرانیچنی وایسکا، هم از اردوی ملی، هم الفاش، هم آمونش، همه اینمی پول، همه اینو بیکاره هستند. در یک جماعتی که 2,500 اهالی دارد، در 2,500 اهالی قریب 160 نفر همه اینمی کارگرای قدرتی کار میکن، هر کدامش از 2,000 سومی کم نمیگیرن، همش بیکاره خوابن روستا بگه. اینا برای چی می آوردن با پامیر؟ اینو همه امیرا پول مال صرف کرده است که معلم در مکتبی که ما درس میدید 700 سوم میگیرد. یک پرازیت تیار آخری که در یک پست ایستاده است، یک فقط شلاگباوم میکشد و 2,000 میگیرد. 3-4 کس در همون پست هر روز خوابن. این مردم ایران میبینن. برای همین این برقی که است، این برق همین خیلی پول برق میراد با نیازهای قدرتی، بیشترش اون چیزی که است میراد با کیسه‌های اونو با چیزهای افشاری. تجهیزات‌های برقی همش فرسوده شدن. انا عاقبتش همیشه میشود که به این دوره آورده میرساند و هرچی همین استحصالاتی که فرسوده شدگی است، همین خیلی که من گفتم دولت فرسوده شده است، هرچی با خودش عمر دارد.
هر دولت چیزه. این عمر این دولت هم به پایان رسیده است. اگر با دولت‌های دیکتاتوری آفریقای شمالی و خاور نزدیک نگاه بکنه و یا من خیلی از همه بسیار کدافی 40 سال حکومت کرد. حالا که و یا دولت‌های بسیار پیش قدم بودن. برای همین اینا هم حقلاشون فرسوده شده است، هم فکرهاشون فرسوده شده است، هم حکومت فرسوده شده است و هم تجهیزات‌های برقی در برابر همه اینا فرسوده شدگی رفتگی است. برای همین دیگر با اینا گفتن با اینا هیچ فایده ندارد. میگن که برگوش کسانی که ز دولت مستند آواز خر و نغمه داوود یکی است. برگوش اینا هیچ نمیدارد. اینا را دولت مست کردگی است. اینا مست شده هستند، هیچ کس گوش نمیکنند. خب در دویم مسئله که برادر سوال داد که پامیریا در قطار ما نیستند، من امیرا میخوام گفتن که نه من هم پامیریا این سالم رفت است. من موسفیش هستم، 60 ساله بودم. من هنوزم در مبارزه بودیم، از اول بودیم. من بسیار میگن که نیستم، ما تمام عمر در مبارزه بودیم. زن و مرد پامیری در مبارزه بود. باور کنید اگر همه کارهایی که در سوخ کردن، در غرم کردن، مثلا میرزا جگر را کشتن، هیچ کس یگان غرمی میبر اومد. البته که یک کسی دیگر در پهلوی میبر و دیگر کسا میبر اومدن. البته کاری که در کلوب کردن بود مردم کلوب میخیستن، هیچ که نخیست. یکی در بدخشان هر گوخری که کردن همه مردم زن و مرد همه میخیستیم. ما همه خیستگی بود، همه گپ میزدن. در تمام دنیا که بدخشانی بودن در پیش سفارت ها تظاهرات ها میکردن. همه شما معلوم است. و عاقبتی که آوردن این رو با خون و خاک و خون آغشته کردن. من بازم میگم که اون قدری که برادر گفت که 300 400 هزار، نه ما 230 هزاریم. در 230 هزار من سالهای جنگ 92 93 را نمیگم که مرده های غرمی ها و پامیری ها در کوچه های دوشنبه سگ ها میخوردن و یارا خاک کردن و یارا نمیماندن. بولدوزرها قطعی میبردن گور میکردن. من شاهدی کارا هستم. من اینو رو با چشمم دیدم. این یک است. دویمی که در 10 سال آخرون من گفتم که در 10 سال آخرون 90 نفر را کشتن. 300 نفر بدخشانی در چیا بیگناهند. ممکن در بین اینا گناه بود، ممکن گناهگار هم بود، کسی بود گناهگار، لیکن 99% این مردم ما همه بیگناهند. در یک ساعت و 2 ساعت در روشان 34 کس را کشتن. جوانای بیگناهی که 30 ساله هر یک همین فرزندای امینو 1200 نفر فرزند بی سر و پا بی پدر موندن، زنها بیوه موندن. بله. این بر سر اینی که بر سر ما این دولت بر سر ما آورد، بر سر دیگر منطقه ها به فکرم کمتر آورد. اگر آورده باشدن در اونجا که اهالی بسیار است اونقدر این نمایان نیست. لیکن در نسبت ما این نسل کشی است. این در 10 سال آخران هنوزم تعقیبات ها رفته ایستاده است. هنوزم امروز باز قریب 100 نفر زیاد بدخشانی های ما با در همه سپیسی که میدازان قرار دارند، در تعقیبات قرار دارند. هنه وای برادر جوابی که وای برادر که ما در مبارزه نبودیم، نه برادر، ما همه وقت در مبارزه بودیم. همه وقت همین دوام 30 سال ما هیچ وقتی حکومت راز نبودیم. همه وقت با هر طرف یا با قلم یا با درم یا با سخن ما مبارزه همون میبردیم. نو اونی که ما اگر مبارزه های ما رو فهمن که ما فقط برای چی فقط در شبکه‌های اجتماعی کم اشتراک میکنیم، این گپ در سر این نیست که ما در مبارزه در شبکه‌های اجتماعی کمتر گپ میزنیم. ما همون کمتر گپ میزنیم. اگر در کار شود ما همون پرکتیس همه کار رو میکنیم. برای همین برادرای اطمینان کامل داشته باشن که ما هممون در خدمت یکدیگر هستیم. ما این شکر مولا نمردیم، نه ما هر دمون ما و علی هنوزم بود در پیش بود در خب در بله هر دو همکاران زوده بدخشان حالا در همین شبکه‌های اجتماعی گفته در آقای اکرم یا خود به ذهنم همین ژورنالیستی ما ژورنالیست جسوری ما ولی یخجان میگیم انوار سرکارова دستشون در میکنه. با یک قلم یک حکومت رو میلرزونه. انا شجاعت، انا مهارت. کمی ژورنالیست های دیگر منطقه
غیر از بله بله گفتن و سرود خواندن و مشرافکا براندن و کتاب درباره امام رحمان نوشتن دیگر کنی. البته که نیستن، نمیگم، از دیگر منطقه ها هستن نویسنده ها، ژورنالیست ها، اما انوره سرکار و این دیگر از انوره است دیگر. همیشه یگان تشان نمیتوانم با او برابر شدن. نزد من در همین شرایط حاضره انوره سرکار و ژورنالیست رقم یکی تاجیکستان است. برابر یک رسانه کار میکند. مادرش در دست حکومت گروگان است اما او قلمش را نمیماند. این رو باید اعتراف کنم. حالا درباره همین برق، موضوع برق ما روید کنی یک بار جستجو کنید که کدام، به حال من به تماشابینا گفتید دادم و مردم روید جستجو کنید که کدام ژورنالیست درباره برق نوشته است. روید رسانه ها را کوبید و در آخر روید سراغ انوره سرکار. در کمترین قضیه هم اگر کسی وفات کرد، مثلا فرضاً یک عائله از دود وفات کرد، انوره همدردی سار میکند، در کمترین خرسندیشان میبالد و در کمترین غمشان در نسلشان غم شریک است. خود از همین سیمای انوره سرکار، و حالا که من در اینجا میگویم که اون زاده بدخشان است، من همین رو حس میکنم که ما در عموم چی غرمی، چی بدخشانی، چی سوختی، اما ما یک درد داریم. ما مثل یک تن هستیم، یک تن. من خود را بیگانه از فامیلی نمیدانم. ما اکی علیم خود روبرو شده صحبت کردیم، اکی اکرم و دیگر تماشابینان. من میگویم که یک آرزو دارم، روم در خاروق یک پال چای نوشم. حتی اکی علیم یک برادر دیگر را محساس هم که شیرچای میخویم، مثلا نوری دیدم. حتما که خداوند به همون روزها رساند. خداوند همون روزها رساند. و این برادر راست که سوال ها بعضا پرووکاسیونی است تا موضوع رو به دیگر سو برن، اما جواب و پاسخ خیلی قناعتمند از این برادر مجاهد و از خود شما و بودن هر دو شما به این سوال ها پاسخ داده شد. تماشابینان محترم، حالا ما در کانال پیمان لایف هستیم. آبونه شدن، شرح نوشتم و این را در دیگر جاها بازنشر کردم، فراموش نکنید. حالا در مهمانی ما هستم برادر عزیز ما اکرم مرزایی و معاون رئیس پیمان ملی توزیع علیم شیرزمان. چی سوال داشته باشید مرحمت. اکرم اگر با گفتنی داشته باشید بفرمایید. برای شما همه وقت داریم، ما باز همه وقت آماده ایم که گوش کنیم. سلیم جان، گفتنی ها بسیارن، گفتنی ها هیچ وقت کم نمیشن، گفتنی ها خیلی بسیارن و من به همین خاطر گفتم که برادرانی که ما را گوش میکنن و میبینن همه وقت بدونن که مردم پامیر هیچ وقت بی‌طرف نیستن. از ما مردم یک پوزیسیا داریم، ما یک مردم یک رویم. اگر گفتیم از این طرف، ما از این طرف میشیم، اگر گفتیم از اون طرف، از اون طرف میشیم. ما همه خیلی مردمیم. اگر نقض باشد، گنده باشد، ما یک طرف میگیریم. اون چیزی که امروز از نام حکومت و از نام رسانه های بدخشان نشون میدن و یک کس نیم کس رئیس حکومت میبرن، این مردم نیستن. این وایها انتخاب کردگی مردم هم نیستن در بدخشان. یک دویم که ویا ماندگی حکومتی بالا هستن و یا اینترس دولت و اینترس دولت نه اینترس همون عائله را حمایت میکنه، نه اینترس مردم، نه اینترس خلق را. امروز بدخشان ما اگر بگیم که ما با بدخشان ما بسیار چیزا کرده هستن، امروز بعضی ها میبرن میگن بسیار لاف میزنن که این خی کردن و خی کردن، اینش کردن که در بدخشان چی نکرده هستن. حکومت تاجیکستان چیزی که کرده است همه تشکیلات‌های بغیر خلقی و خزینه آخوان کرده است. گیس و ما خزینه آخوان ساخت. هر 5 کپرکی که در از بدخشان تا شروع بوده است اینا رو خزینه آخوان ساخت. تو حتی غذاهای مکتبی معلمان رو پول میدادن از خزینه آخوان که ما باید درس‌ها رو ترک نکنیم. اگر یک راه را امروز ساخته ایستادن، او را نیم کاله ساخته ایستادن، هنوزم به ونج نرسیده است، برای خودشون ساخته است. برای منفعت خودشون، که برای منفعت عائله که از خطای بار میکشونن. این برای مردم نیستین. هیچ کس همین برای مردم باشد که یک درشکاشی بخدم هر یک سفخوز 450,000 سر مال مایده داشت در راه سفخوز. سفخوزها همه تجهیزانیده شده بودن، همه تو پسلید فریزر نیستانوک، تکر نیستانوک بودن، همه را برباد دادن.
امروز در بدخشان یک جای کاری دیگه نیست. در خورو ژلزابتون کمبینات بود، میاس کمبینات بود، فابریکای دوزندگی بود، همه اینا گوش رفتن، هیچ نیست، سیسلات نیست. اگر اینا برای تئاتر ساختن و برای خانه نوی تازه ساختن یک زاودک در بدخشان می ساختن، میلش در دیگه جاش نیست، در خورو می ساختن. یک جای کاری برای مردم در دوام 30 سال مردم را در بدخشان تامین میکردن. البته مردم هم راضی بود. امروز نیست. امروز میگه بدخشان در داتاسیون دولتی است. بدخشان در داتاسیون دولتی نیست. بدخشان در داتاسیون فرزنداشون در خارج دست و پنجه میشکنن و پول روی میکنن و ایار سیر میکنن. در داتاسیون دولت فقط همه یمون حربیو و الفا و مالفا و آدم کشوی که در اونجا جمع کردن، انا وایو پولی که بدخشان میرد با وایو خرج میشه. اون همین قدر که در بدخشان میلیتاریزی رو کردگی بدخشان همین قدر در اونجا قشون در اونجا است که از اهالی بدخشان خودش بسیارتر است. همه همین پول به اینا خرج میشود. معلم بیچاره 1000 سوم میگیرد و از خاطر همسایه‌داری، از خاطر برادری، از خاطر وطنداری به همون کودک درس میدهد. اگر نه وای بسیاریشون همه پرت رفتن در روسیه کار میکنن. از همین خاطر وایو فرزنداشون در روسیه کار میکنن و همون معلم‌ها رو تامین میکنن و وایو به فرزندای دیگه درس میدن. انا این است سرنوشت ما مردم بدخشان و در اون که این است سرنوشت ما مردم. بله. مرحمت اگه جان چیزی یاردم یا اگه برادر دیگه سوال داشته باشه ما به همه سوالات تیار هستیم جواب دیم. چی سوالی که باشه در کار خواهی کرد. حقیقت حال رو بیان کرده. درد یک منطقه رو گفته. در تمام منطقه همین خیلی. اکوی علی مرحمت. سلامت باشد اکرم جان، بهترین سخنو کرد و خب خیلی خرسندم از دیدار این برادر و این برادر یکی از همون مبارزایی هستند که در اون روز و ساعتی که دیگر منطقه ها چیز میکردن، یعنی چی بگم، بعد شرطنامه صلح که وظیفه ها تقسیم شد و دیگر و همه از پای پول کارکنی بود، اکرم در مبارزه بود و در ناحیه اشکاشم چقدر مورد تعقیب و فشار قرار می گرفت و رئیس حزب ما در ناحیه اشکاشم بود و باید بگویم که از سال 99 تا سال 2015 در قلمرو جمهوری تاجیکستان حوزه 41 یکی انتخاباتی 41 که دپوتات رو انتخاب میکرد، یگانه حوزه بود که مخالفین در اینجا، یعنی نامزد مخالف به حکومت در اینجا همیشه غالب می آمد و همیشه آوازش رو می دزدیدند و در اینجا سهم همین اکرم با مانند اکرم او زیاده. یعنی ما در طول همین، یعنی از همان روزی که از 99 تا 2015 به ما امکانیت قانونی مبارزه دادن، ما قانونی مبارزه رو هم توانستیم از اینا یعنی برنده شویم و بسیار برادرانی که امروز در شبکه ها فعال هستند، در همین یعنی شبکه ها در یوتیوب فعال هستند و در همین کامنتاری فعال هستند، اینا بخبرند از اون که در داخل جمهوری تاجیکستان، در قلمرو تاجیکستان نیروهایی بودند که روشاد با روی خود، با چهره خود در مقابل این رژیم ایستاده بودند. یعنی حزب داشتن، در پارلمان در انتخابات ها چیز می رفتن. یعنی همان سخنهایی که اینها یعنی از طریق فیک میگویند و این روز طلب دارند که چرا شما پامیریا نمیگه، ما همان روزها با چهره خود به انتخابات می برآمدیم و
در 152 حوزه من 3 نفری چی داشتم؟ ناظر داشتم و همه اونها ریسک داشتن. بله. همه یعنی ناظران ریسک میکردن و نوابسته از این میرفتن چقدر قانون شکنی ها رو خودشون معین میکردن. حتی با اورنه سیار یک گروه جنایتکار رو قپیدن خودشون، جنایتکار حکومت که اورنه سیار قپید. سحر پیش از کشوده شدن حوزه اورنه سیار گم، اینا رفتن خونه به خونه و جمع کنیم. انا اونا را گرفتن آوردن به خوروق و به حوزه. همه این کارا را همین مردم میکرد. خیلی مبارزه بودن، در حالی که اگر چنین مبارزه یکی در همین حوزه 41 انتخاباتی اگر در اقلا 20 حوزه انتخاباتی تاجیکستان میشد، تاجیکستان امروز تماما رنگ دیگر داشت. نفهمید. همین شوروی رو هم که یکمین انتخابات پارلمانی شوروی رو دموکراتی اعلام کرده بود، باز هم همان دولت خدانظرف یکی از کمترین نامزدهای بود که در مقابل نامزد حزب کمونیست غالب آمد و آتاخان لطیفی خدا رحمتی چیزش بود، شخص با اعتمادش بود و در خوروق که آمدن در همون جلسه که پیشنهاد نامزد میشد، خدا رحمتی آتاخان لطیفی رو در جلسه داخل شدن نماندن و در بیرون ماند و اولین تظاهراتی که در دوره شوروی بعد از قزاقستان بعد از الماتا بود، این در خوروق بود که به طرفداری از دولت خدانظرف مردم به میدان آمد و طلب کرد که با او اجازه داده شود که نامزدیش رو پیش بری کند. یعنی این هنوز سال 1989 بود با فکرم. بله. 89 یا همین خیلی سال 89 نه 85 1985. خیلی خوب آقای علیم. حالا اینجا من و یکی از نماینده های حزب سوسیال دموکرات در گذشته، خلا نمیدونم در کدام موقع قرار دارن، خلاص آقای فرهاد خدایارف آمدن، شاید رئیسش شما دیدن و وارد شدن. نه خوش آمدید آقای فرهاد. سلام علیکم. و علیکم السلام. تمام بینندگان گرامی و با آقای علی و آقای اکرم و با شما سلیم جان تشکر زیاد. سلامت باشید. ما خیلی از شما رو انتظار بودیم. حالا من یک سوال میتونم آقای علی و آقای اکرم با هر دو شما و با همین من ماراتون رو با آقای فرهاد میسپارم. میرم و پیش از رفتنم میخواستم همین سوال رو ارائه کنم و تا جوابش رو گیرم. سوالم که یک چند دقیقه پیش با آقای علیم داده بودم، ولی این سوال میشد هم با آقای علیم هم با آقای اکرم. در شرایط امروزی تاجیکستان را شما خوب میشناسید، در تمام منطقه خوب میشناسید. حالا در همین شرایط کنونی وقتی که مردم از المنتر چیز، یعنی از نبودن برق در عذاب هستند، حقشان را گرفتن نمیتوانند، چی طور باید اعتراض کنند؟ اعتراض چی گونه باید باشد؟ با کدام راه؟ دیدگاه شما با همین اعتراض چی است؟ اصول اعتراض خیلی باید باشد. حالا دیروز رئیس پیمان گفت که با همون با دیوار نوشتن، با همون استناف که و چی نوشتن، خلاص هر چیزی که با همین اعتراضایی که در اروپا میکنن. حالا من دیروز در یک جا نوشتم که نوشته شده است که در همین فرانسه نوشته شده است که حکومت زبان زور و سطح رو میفهمد. یعنی همین خیلی با فرانسوی نوشته است که حکومت تنها زبان زور و سابوتاژ رو میفهمد. حالا شما گویید که در حکومت تاجیکستان کدام زبان رو میفهمد؟ مرحمت کی آقای اکرم از شما.
شرط‌های مبارزه در دوره کنونی راه‌های مختلف دارد. راه‌های مختلف، صدها راه‌های مختلف مبارزه هستند بدون جنگ و بدون سلاح هستند برای یافتن در کار. من یک سه نقطه را قید میکنم راه مبارزه را. راه مبارزه یا با قلم، یا با سخن، یا با درم. کسی توان قلم نویساندن دارد، نوشتن گیرد. کسی تواند سخن گفتن گیرد. کسی که با درهم میگن، کسی که پیسه و پول و مال و ثروت داشته باشد در این مبارزه ها باید گفته امروز ولاجیت کند. خب از همین سرمایه گذاری کند. انا این شرط های مبارزه هستند که امروز بسیاری حق قلم دارن نویساندن. شما مثلا انور سرکار و گفتید بسیاری خاموشن، نمیتونن نویساندن. خب بسیاری حق سخن گفتن و گپ زدن میتونن، هیرم نمیکنن. همه مبارزه ها هستن. همه وقت همه مبارزه عاقبت یک نقطه کلمیناسیونی دارد که به اون آورده میرساند. هیچ وقت رحمان و فمستون قیامت نیست. یه روز فردا میرود و اگر با واسطه سلاح و با واسطه چیه و از دور کردن هم نشود، خودش این حکومت تمام شدگی است. همه طرف تمام شدگی است. اینا فقط تحلیلگران داخلی بها میدین که گویا که این دولت بسیار اقتدار زیاد دارد، این دولت بسیار اقتصادیات زیاد دارد. همه دولت ها، هر یک دولت که است لکماتیو اساسی اقتصادیات این بانک است. سیستم بانکی در تاجیکستان فلج شدگی است. سیستم بانکی اگر به خاطر داشته باشه 4 بار اینو ریفرم پولی و بانکی گذراندن. در دوره اولش پول روسی را قبول کردن، بعد گشتن به تاجیکی مردم رفتن کیسه هاشونه چک سیستم کرده بودن، بعد از اون پول تاجیکی را وادید کردن، باز پول نیمش بیقرب شد، باز بین رفت، باز مردم غارت کردن، بعد از اون پول با قربش که پس شده دیگرش کردن کو کمتر خواستن قربش اساس کردن، باز مردم غارت کردن. همه خیلی آوردن تا آخر عذر که صدها هزار دلار اول خوب فریب کردن، مردم پول هاشون در بانک ها موندن. حاضر صدها هزار دلاری از مردم در گرفتن بانک های تپوسم اگرابانک و صادرات بانک گرفتن کردنشان سنی کردن، اینا را بانکروت، پول مردم با مردم غارت کردن. اینو نه این طرفی کشتار و نه این طرفی تعقیب و چی باشد، اینو همه طرفه همین مردم ها تجاوز کردن. همین کنستیتوسیه که خیلی کنستیتوسیه که من را گفتن نمیخوام گفتن، ولی کنستیتوسیه که همه جاش تجاوز شدگی است و حیف شد نامش هم کنستیتوسیه نیست. نو همین مردم همین را طاقت میکند. برای همین باید که همین مردم خطیه در داخل هستن و گفته برادر محیدین کبیری که باید برای نویسونن در چیزان. اگر یاد داشته باشید در دوره های سالهای 93 در طرف های کلینی در دوشنبه در همه جا درباره رضوان نویسندگی بود. رضوان گرای، رضوان قهرمان، رضوان انمی خیلی چیزا در دیوال ها نویسندگی بود سالهای 93 94 95. این هم یک نمودی مبارزه است. لیکن چرا که امروز مردم بسیاری خاموشند، چرا که امروز مردم حرف نمیزنن، این یکی معلوم است که این فشار است. این دولت همین خیلی که داعش را یک گروه دهشت افکن میگن، حکومت تاجیکستان یک حکومت دهشت افکن است. برای که کشت، قتل کرد، دزدید از خارجه در داخل مردم میترسن. یک حکومت و دولت دهشت افکن هستیم. یعنی برای همین مبارزه، راههای مبارزه هزارها رقم است. راههای مبارزه بغیر من گفتم که سلاح یکی در کار شاید و من باوری ندارم که یگان وقت یگان ریولوسیون به سلاح باشد. سلاح حتما استفاده برده می شود. که وقتی نباشد چقدر برخط نیامی گزارش یک قدرت به قدرت دیگه باشد که سلاح حتما استفاده برده می شود. لیکن امروز اگر از چیز تزیس‌های ریولوسیونی لنین
با خبر باشید یکی از وایو یکی تزیس‌های رولوشنیش که بود در کدام وضعیت قرار داشتند یکی همی بود که طبقه پایانی به طور کونه زندگی کردن نمیخواد و طبقه بالا به طور کونه راهبری کردن نمیتواند. این وضعیت رولوشنی به عمل آمدن وضعیت رولوشنی با یک دو سه تز دیگه دارد. همین یک وضعیت رولوشنی در تاجیکستان уже تیار پخته رسیده است. این مبارزه با برادران و خواهران که در همه طرف باید همه وقت از حقیقت نگاه بکنند، همه وقت باید با حقیقت نگاه بکنند. من یک داستایوفسکی یک چیز خوب دارد، از همه سخت‌ترین گفتن این حقیقت است و از همه آسانتر بیان کردن، از همه آسانتر در دنیا این چاپلوسی کردن است و از همه سخت‌ترین در دنیا این حقیقت را گفتن است. برای همین اگر همه برای آن حقیقت را گویند، هیچ دروغ نگن، هر چیزی که حق است انشالله حق به حقدار میرسد. بهترین اکرم زنده باشید، سلامت باشید. خیلی حرفای جالب، حرفای درکاری گفته، چه خیلی گفته برای حقیقت رو گفتن. این کاری از همه دشواری برای این جسارت درکار. ما از شما تنها همین درس جسارت میگیریم و از نصیحت‌های شما البته که استفاده میبریم. برای زحمت کشته به برنامه آمدنتون و اینقدر با تماشابین حرفای درکاری گفتنتون از شما میnnتدارم اکا جان. امیدوارم در برنامه آینده با صحبت رو خواهیم دوام داد. سلامت باشید. حتما. خب پناه به خدا. پناه به خدا کنید. اکی علیم بخشی زیاد این من دیگه جدیم تلفنم زرش کمتره. اگر اجازه هست چهار سخن بکنیم بعد با خارج میشیم. برای من خواستم این روز خیلی با شما باشم، با مردم باشم، ولی متاسفانه از خاطرم برای که شب بیارم، اما زرد مک تلفنم با من گفتم یک دو ساعت میکروفون دست شما میتونم که خیلی توکل با خدا گپ زنید کفارو. ما اومده گوش میکنیم. بار دیگر سلام علیکم به تمام بیننده کانال پیمانبر. من از این منبر اولا به حکومت تاجیکستان مراجعت کرده هستم که طول 32 سال نتوانست که ملت را با برق تامین کند و اینکه توانست و میتواند، حتما میتواند، ولی ملت را در یک چخیلی کمپیون میگویند مساعده کرده بگیم با یک تنگه زردک ساخته میکند مردم را. زیرا که بالای مردم با ظلم، با ستم، با دیگر راه ها توانسته است که چشم مردم را ترساند. ولی که من از مردم شرفمند تاجیکستان گفتنی هستم که به مردم اگر شما 100 سال دیگر اگر خاموش باشید، 100 سال دیگر اگر خاموش باشید، حتما به برق خواهید بود و شما کسی برق را نمیدهد. زیرا این برقی که امروز تولید می شود اما به خارج از کشور توسط همون کسی هزاره که سالهای تقریبا 2007 8 تا 10 11 12 اومد نک ساخته به استفاده دادن که حتی به پاکستان رفته میرسد همون کسی هزار. اگر چی گونه که شاعری بزرگوار لایق هم گفته در این موضوع که اگر صدها واقعا سال تاجیکستان بماند تاریکستان، همون تاریکستان میماند به خاطر اون که همه برق را به خارج از کشور میفروشند و حق مردم رو میفروشند، حق مردم رو به خارج از کشور میفروشند و مردم برای اینها یگان ارزشی ندارد. شما ملت عزیز و سربلند تاجیکستان تنها و تنها خودتون میتوانید وضعیت رو تغییر دهید به واسطه اعتراض کردن. در یگان جا اعتراض کردن، ناراضی بودن از حکومت یا که از یگان حق خود را طلب کردن، این جنایت نیست. اگر به شرطی که ما امروز از حق خود دفاع نکنیم و حق خود را طلب نکنیم، باور دارم که حالا 2 ساعت یا که 3 ساعت از برق تاجیکستان از همیشه محروم خواهید شد. زیرا که این
این رژیم و این امام رحمان که 33 سال شد بالای در قدرت است و علاکه رگ خوی مردم را علاکه یافته است، میدونه چی گوید و در اینجا سخنرانی کنه و چی گوید و چی نگوید. با همین ترساندن و با همین ظلم، با همین زوری، با همین جایش می شود که یک کاری میکند گویا که خیلی کاری خوب کرد و به همین خاطر ملت سربلند تاجیک و مردم تاجیکستان وابسته از ملت، از قومیت و یا از با شما من باز تکرار میکنم که شما خسته از حق خود دفاع کنید و این برقی که امروز حق شما هست. تاجیکستان چگونه که به همگان معلوم است در جای 8 میشه در دنیا از تولید برق اون خوردهش، ولی چرا ما امروز برق نداریم؟ چرا حتی در حدود شهر دوشنبه برق نیست؟ در داخل شهر دوشنبه برق نیست. سبب چی است؟ سبب خارج از کشور میفروشند برق را و پول این را به آفشورها روان میکنند. به بودجه دولت نمیرد این پول. این پول به بودجه دولت نمیرود مردم. اینها فریب میکنند ما رو. ما و شما 30 سال فریب کردن اینها. اگر با شرطی که ما و شما نخیزیم از حق خود دفاع نکنیم، کی از حق ما دفاع میکنه؟ مگر یکان خطایی ما در حق ما دفاع میکنه؟ یکان طالب ما در خیسته از حق ما دفاع میکنه؟ خیزید از حق خود دفاع کنید. با امید 4 مخالفی که میبرین در اینجا سخن میکنن با امید یا نشوید. شما برق ندارید. مخالفا که امروز از داخل آنها آواره شدن در خارج هستند، اینها در جای گرم در برق دارند، ولی من شخصا دیدم به شما میسوزه. ما دیدیم به شما میسوزه. این مردم عزیز، ما فقط میگوییم شما خسته از حق خود دفاع کنید. برق نداره برق، نه نداریم برق. خیزد نزد هیکل اسماعیل سامانی و کشی قصد پرزیدنت روید دعوا کنید طلب کنید چرا برق نیست؟ برای چی برق نیست برای ما؟ چی مگر ما انسان نیستیم؟ چرا با پول برق فروخته میشه به افغانستان، به پاکستان، به ازبکستان، به قرقیزستان؟ به ما برق را نمیفروشید. باید پاسخ این را گوید. وقتی شما خاموش شدید، ما خاموش شدیم، هیچ گاه به ما برق نمیدهید. اینها ما انسان، حتی انسان ما را انسان اعتراف نمیکنند. اگر این انسان اینا ما را اعتراف میکردن حتما به ما برق میدادن. چی مگر ما مردم تاجیکستان لیاقت نداریم، لایق نیستیم که برق داشته باشیم؟ دهان نیروگاه‌های برق خرد و بزرگ داریم. ما تنها و تنها فقط یک راه داریم. راه ما همین است: نزد قصر پرزیدنت و طلب برق. ما مالش نگوید که استعفا رحمان نگوید، به طرز نگوید، رفت بگوید که ما میخواهیم برق داشته باشیم. ما میخواهیم که برق داشته باشیم. برق ما را بتید، به ما برق بتید. و شما چی بودن میتوند؟ رحمان و دیگر این آنها هم رنگ ما و شما انسان هم. آنها را شاید از عثمان نچکیدن آنها. ما آنها هم انسان هم. آنها هم در همون دیار تولد شدن، اینها شما کلان شدن. اینها یکان شاق خدم زیادی ندارن که برق به افغانستان فروشن، پول در آفشورها رای کنن و ملت مادر تاجیک و مردم تاجیکستان در تاریکی لرزیده شینن. این حیله ها، این نیرنگ ها، این بازی هایی که در این طول 30 سال کرده است بر علیه مردم تاجیکستان، باید به این راه ندهید. شما مردم، ما و شما باید به این راه ندهیم. بس است دیگر. ظلم از این می شود که در عصر 21 در زمستان، در فصل زمستان برق داریم، بر همسایه میفروشیم ولی خانه خون برق ندارد.
مادر تاجیک، پدر تاجیک، موی سفید کمبیر تاجیک در بیبرکی می‌دارد میشه شکر کنید که خودی هم هستیم. او چی شکر کنید که ما اشمو؟ ای برای چی شکر کنید؟ ای برای چی؟ با کدوم خاطر ما شکر کنیم؟ با خاطر آنکه برق ندارن؟ با خاطر آنکه جای کار ندارن؟ با خاطر آنکه گرمی ندارن؟ با هم خاطر شکر کنیم. این ناشکری تو آخی بستیده مونده. ناشکر از شما برای این حکومت. اگر لعنت گویم از لعنت گویم دوستان شما 77 پیش شما از لعنت سیر شده است. از گفتن این مردم از روی راست و در غایب گفتنتان. آخر کمی فکر کنید، اندیشه کنید شما چیکار کرده شده؟ شما اصلا چیکار کرده شده؟ ما میدونیم خیلی میلش مردم ملت از شما میترسد. شما زور، شما امروز یراق دارید، شما امروز اسلحه دارید، شما امروز قدرت دارید، ولی شما همین مردم نباشد، همین مردم نباشد و انداز نسپارد. شما برای چی و برای چی کار میکنید؟ برای چی کار میکنید؟ شما باز میگن زور اینه، ولی همین برخی مردم بگید دوخی این ما زور ما یراق داریم بوده به همون خاطر شما مردم را اینقدر زور میکنید. مردم عزیز تاجیکستان، تکرار شاید باز میگویم که همه نزد اسماعیل هیکل اسماعیل سومانی میدونید 50 متر بر قصر پرزیدنت است. 10,000 خسر احتجاج کنید ما برق میخواهیم، در اگر 24 ساعت برق نشد گوید که شما یک فریبگر هستید. اینها زبان خوب چخیلی برادران گفتن نمیفهمند. اینها باید با تند و با حق خود طلب کردن و زور میفهمند، اینها با خوبی نمیفهمند. زیرا اینها برای مردم با انتخاب مردم در یک قدرت نیستند. اینها با روی سلاح آمدن و حکومت را صاحب شدن، یک حکومت غیر قانونی تشکیل دادن. این حکومت یک حکومت جنایتکار است، یک حکومت دزد است، یک حکومت شکل برادر اکرم گفت دهشت افکن است. این حکومت با مردم هیچ رحم و رحمت ندارد، نداشت و ندارد. این همون حکومتی است که 150,000 انسان از دست این حکومت کشته شده است. این همون حکومت است، دیگر نیست. این همون حکومت است که بالای سر مردم با سماجات ها و وطنات های ازبکستان و روسیه حمله کرد و بالای مردم ملکی به سلاح بمباران کرد مردم را. ما اسمان شخصا با چشان دیگه میزنی را. برای هم خاطر اینها را باید ما تنها طلبی برق را در یکون جا نه، در یکون من در تنها دیوار اینو نمیفهمم. فقط میخیزی میره پیش نزد اسماعیل سومانی میگی برادرو ما میخواهیم که برق داشته باشیم، برق محبتی نفروشه با افغانستان برق نفروش، با پاکستان برق نفروش. وقتی که ما خون میخریم برقه، این برقه ما میخریم شما به پلنتی مورا در فصل سرما $1 مشکل میگی برق مردم. این گناه نیست، این گناه نیست حکومتداری. این گناه حکومتداری را در هیچ دور و زمان هیچ کس کرده است که در عصر 21 تو خود محصولات داشته باشی، استحصالات داشته باشی و خارج کشور بفروشی ولی در داخل همه گرسنه باشه. کمی امام رحمانوف و اطرافیان آن کمی شرم باشم لازم به شما، شرم بر شما بود. نخواه که امروز یک چند اولیای تاجیک از بیبرکی در سردی از دود انگیش بمیرد. این عیب است. اگر در کشورهای مردم سالاری باشد، اگر در کشورهای مردم سالاری باشد چون این وضعیت رو بدهد، همان روز مردم به خیابان‌ها می‌ریزد، این گونه پرزیدنت رو به دار می‌آویزند، به دار می‌آویزند این گونه پرزیدنت رو. نخواه در عصر 21 در زمان تکنیک و تکنولوژی که شما لاف بزنید، عادی ترین چیز برق است و مردم دهید. در حال آنکه دارید برق رو در تابستان
وقتی آب زیاد می شود شما حکومتداران آب را مخصوصا به ازبکستان بدید. نیروگاه برقی آبی نولک رو پیش روی بکنه میره و به آب میفروشه تاجیکستان. زمستانش بهانه که آب برق نیست، آب نیست است، کمبودی آب است. این بهانه است، این فریب است. همون تاجیکستان است، همون برف است، همون باران است. دیگر گپی نیست در اینجا. تا به کشون ملت رو فریب بکنید. بس باشید فریب یک روز است، یک سال است، 2 سال، 10 سال است، 30 سال است، 33 سال شما ملت رو فریب دارید، مردم رو فریب دارید. بار دیگر مردم سربلند تاجیکستان نوابسته از آن که ازبک است، تاجیک است، قرغیز است، لقی است، خرلوق است، کسی هست نیست. هر ملت نباشه است، روس است، خیسته از حق خود دفاع کنید. از حق خود دفاع کنید. به نزدی هیکل اسماعیل سامانی 70 متر اوست دست راست چپ قصر پرزیدنت های قصر امامای رحمان، قصری که با پولی این ملت نوشته است در آنجا ایستاد شود 10-15 کیسه آدم کنه که جرأت کند که برق شما ندهد. فردا برق شما خواهد دادن. 24 ساعت خاموش نخواهد کرد. ولی اگر ما شما خاموش بستیم 100 سال دیگر به برق میمونیم. اینها این حیله و این نیرنگ را علاکه پسیکولوژی مردم را آموختند. ولی باید ما با این راه خود را ندهیم دیگر. باید ما راه ندهیم با این. سلامت باشید برادران. اگر باشد که ما کمی تند نگوییم اینها نمیفهمند دیگر. زبان خوب را نمیفهمند اینها. به خاطر اون است که ای مردم ای ملت ای مردم تاجیکستان شما از حق خود طلب کنید. ما از شما طلب دعوا نداریم که شما دعوا نداریم که شما خسته رفته امامای رحمان زور کشید. شما حق خود طلب بدید. ما میخواهیم برق داشته باشیم. همین جنایت هست مگر؟ این جنایت نیست. به همین خاطر باز دعوت میکنم، دعوت عمومی خسته نزد قصر پرزیدنت، نزد قصر امامای رحمان رفته حق خود را طلب کنید تا تمام گوشه تاجیکستان با برق تامین کرده شود. سلامت باشید. بهترین آقای فرهاد خیلی سخن آتشین و گفت روسوف تاچ کو بجای همین لازمش زدید. سلامت باشید آقای فرهاد. گم نیست تلفنتون ضریعش کم باشتم لیکن خودتون خیلی ضریعت داشتید. ماشاءالله. من سخن در این موضوع سخن بسیار دارم داشتم متاسفانه همین شد. ولی که است باز ادامه دارد این شما. البته ما هر وقتی با اعلانش نشر میکنیم شما رو خبردار میکنیم آقا. سلامت باشید برادران. سلام و شکریم و تماشاگران گرامی. فرهاد جان خیلی خوشروی سخنها کردی، خیلی عالی سخنها کردی. من قریب که با نزد قصر پرزیدنت روم خیسته همین خیلی دعوت های آتشین کردی که بشوخی این با جدیت میگویم که واقعا معلوم است که آدم دلش میسوزد برای ملت. واقعا این احساس میشود، دیده میشود. خب آقای فرهاد هزار رحمت که تکلیف ما رو قبول کردید آمدید. خداوند اجرتان دهد و امیدواریم که مردم شما رو خوب درک کرد و برای طلب حق حلال خودش کوشش و غیرت خواهد کرد. در پناه خدا باشید. میندار از سلامت باشید. آقای علیم نوبت به شما رو هم خیلی بسیار منتظر کردیم. معذرت میپرسم خیلی چند دقیقه شما سخن آخرین به شما و دیگر برادران که در افیر هستن اونها رو قبول میکنم. همین سوال در تاجیکستان بودم، رادیوی آزادی مخبرای خوب داشت در بدخشان. یکی از این مخبرها خیلی عذر نامش نگویم که شاید برای او باز مشکل
نشود. یکی از همین مخبرات چیز کرد، یک چی میگن گزارش کرد در همین چیز در فصل سرما گزارش کرد که در مکتب های بدخشان خودش رفت است چیز کرده است سنجیده است که حرارت سیمخانه ها از 13 گرادوس بالا نیست. طبق قانون جمهوری تاجیکستان از 18 گرادوس پایین اگر چیز باشد حرارت باشد باید درس گذرانده نشود و این را یکی از ناظران همین قانون همین چی میگن در ما سیسا چی میگن با تو جکی همین سانپیدمستانسه که هست سانپیدمستانسه حالی چی بود؟ بهداشت است شکل در خاطر برام خلاص میفهمیم. بله همینا مسئولن. خیلی بعد این برادر همین رپورتاژ کرد و همین رادیوی آزادی رفت در دیگر ولایت ها و شهرها هم سنجیدند و بعد یک گزارش خیلی جالب شد و روز دیگر از سانپیدمستانسه شهر با تمام مکتب های شهر چیز هیئت روان شد سنجیدن همین بله سنجیدن روان کردن و در مکتبی که من درس میدادم آمدن در یک سیمخانه او آفتابرویه بود یکمش دویمش خب یعنی از همه گرمترین سیمخانه رو یافتن و چیز کردن با اونا معرفی کردن اونا هم قدر چیز اواداری یافتنی صنف خنکتر نه بودن یعنی همشون همین خیلی که یک چیز کنن هست خدا کنند و تمام خیلی اومدن دمون چیز مدیر مکتب مدیر نه و معاون دیرکتور چیز کرد همون صنف نشان داد در اونجا 13 درجه برآمد اونا با دیگر صنف رفتن نرفتن یادم نیست و 13 گرادوس برآمد اونا برآمدند و که دیرکتور زنگ زد با همون زاویج زنگ زد میگد که چی شد او میگد که خیلی همین قدر گرادوس برآمد و دیرکتور میگد نتوانستی با یک صنف گرمتر اونو رو در یعنی این رسانه خبری خارجی با پول خارجی برای تو دیرکتور برای تو کودک های تو آمده است پرابلم برداشته است برایت یاردم میکنه تو میایی با جای او که اونا رو به صنف خنکترینش دراری که این به فایده تو فرزندات هست تو میگویی که نتوانستی به صنف گرمترش دراری من برای همین میگم که هر کس در جای خودش در مسئولیت خود رو اگر در سطحی شهروند اجرا کند همون دیرکتور نگوید که به صنف گرمتر بر میگفت که به صنف از همه خنکترش بر که بدانند که عالمون چی هست بله یعنی امروز هم همین قانون جاری است امروز هم در مکتب ها صنفخانه ها زندان هستند و شما بیایید و هر یک در جای خود مسئولیت خود رو صمیمانه اجرا کنید و همون دیرکتور مکتب به خاطر کودکاش همون والدین او سال یاد دارد روز افطار روز مبارک فطر روزه را به خاطر لنتبوری رستم امام علی چی کرده بودند روز کوری اعلام کرده بودند بله سال گذشته بود یا سال پیرو شد این مسئولیت هر یک والدین است من در تاجیکستان بودم
دخترم رو یگم بار برای پیشواز یگم مسئول نه به مصرف که موندهمون نه به پیشواز و من اما کودکان رو در روز رمضان عید رمضان به مکتب نمیموندم. این یک اعتراض به خطر. من اون روزا در فیسبوک هم دعوت کردم که یک به اعتراض به خطر پروست نمونید کودکان رو به مکتب که این عید است، قانون است، کنستیتوسی است. هیچ کس حق ندارد شما را به مکتب از امین تعطیل محروم کند. انا امین حقی والدین، حقی معلم، حقی دیرکتور، حق نه وظیفه، هر یک وظیفه خود را صمیمانه اجرا کند در جای خود. و ما انشالله حتی نمیگویم که همین برادری که به انقلاب دعوت کرد من جانب دارم، هیچگاه من ضد نبودم، لیکن حتی نمیگویم که انقلاب باعثی چی میشد. امروز اگر ما و شما همین گفته های ما و شما باور کنید تاثیر میرساند، پگاه چند کیلومتر دیگر زیادی برق میتیند، چند ساعت دیگر زیادی به مردم میتیند، البته میتیند. لیکن اگر ما همه کسا اون چیزی که من گویم در جای خود اعتراض آرام کودکم به مکتب نمی رود چون که در آنجا 13 گراد است. بله. کودکم به مکتب نمی رود چون که در آنجا حاجتخانه نیست. کودکم به مکتب نمی رود چون که در آنجا آب برای نوشیدن نیست، یعنی ودپروان نیست. و به همین مکتب کودکم نمی رود. و همین است اعتراض خاموش. و همین باعث می شود که حتی همین رژیم خودکامه را با همین برنامه هایمان حتی مجبور می کنیم که نیروی برق را به مردم خود بفروشد نه به خارج. بهترین زنده باشید دکتر علیم و تکلیف ما را قبول کرده آمدید. اینقدر وقتتون ما گرفتیم، عذر میخوام، لیکن به هر حال خوش آمدید دکتر. خیلی گفتنی خوب بود از جانب شما، خیلی مردمم و یک حرفی ضروری برای خودش گرفت. به نظرم خوش آمدید. هزار رحمت دکتر. خدا حافظ. خدا حافظ. همین بود دوستان برادران. حالا در افیر ما داریم برادر عزیز ما محمد تقای. بفرما اکا. سلام علیکم و رحمت الله و برکاته. و علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. برادر محمد خیلی شما سلامتی نه در حالا خوب از پنجکین شریف چی گپو؟ الحمدلله خوبیم. شما چه خیلی چال دارید؟ پنجکین برق نیست. برق نیست یا برف نیست؟ برف هست، برق نیست، سوید نیست. فهمو. این مردم بعضی از مردم نه، بعضی از نفران که خیلی همین چاپلوسای سخت هستند، فقط همین تعریف میکنن همین روزا خیلی که یا تلفنشان ضریت ندارد یا دیگر که در کانال ها نمینمون. و از بچه پنجکین در نظر دارم. آنها تاریکی با نشسته آزی پیشوی دعای بد دارن. اله آمین. یعنی چی هم داره؟ چی گپ کارو؟ گپ کارو هم کارای پیشتره سلیم جان. وای من گفتنی هم که هم شما ما گوش کردوسم 1 ساعت زیاد شد. بله. این مردم اگر اعتراض هم کنن رحمانوف برق نمیده. خب رحمانوف 47,000 آدم با تروریست اعلام کرد همین روز. نمیدونم شنیدیتون نشنیدیتون؟ نه نشوندم. 4 نفر 5 نفر آدمای دهشت انگیز بود از همین طرفای اروپا با اینای اعلام کرد که باید اینای نابود کنن. گفته رحمانوف هم خیلی دعوت کرده است همین روز. در کجا اینو نشر شد؟ ببین در همین فیسبوک من خواندم.
بله سایت ولی میرزا با سلیمپور بود. آها مسنجر و پارت تا میرزا سلیمپور باشد خودم میخونم میو گاب نیست همه خیلی بعد این من آدمای گفتنیم برق که دیگه بوده که همش این عادی همه چند هزاری گفتگی تان همه آدمایی که برق پرسیده بودن همین ها بودگی هم این مردمی که میخوان که رحمان فرواد مردم میخوان که به وطن برگردن در نزد پدر و مادر و زن و فرزنداشون باشن آنجا جای کار پیدا کنن انا همین مردم ها تروریست گفته این لعنت کرده الله اعلان کردگی است بعد من گفتنی هم که این فکری من است مردم قبول میکنن نمیکنن من فکر من میگم اکو فکر من همین که رحمانوف جمع این مردم تروریست اکستریمیست اعلان کرد صدها نفر بازداشت شدن و به گناه بودند گشته جواب شدن تمام جهان میداند که امروز این مردم این کارا نیستند مردم توجیک مردم مظلومند اکنون باید اپوزیسیون توجیک آشکارا اعلان کنند که نبراد ما این خیل آدم نیستیم تروریستا در حکومت ما حضور دارند ما اکنون میخوایم که خیلی که آنها ما را گناهگار دارند که ما تروریست گفته آبروی ما را پس دارند در نزد دیگر ملت ها ما میخوایم که آشکار دعوت کنیم که میخوایم که همین ظالمایی که مردم ما را نیست دارن و مردم ما را آبروشان پس دارن و هر گناه های ناشایان به گناهگار دارن و دیگر مردم ها دیگر دولت ها میدونن که مردم توجیک این خیل نیستن باید آشکارا اعلان کرد که ما میخواهیم که اینها نرفتن اینها به خوبی نرفتن ما 10 سال بازو دعوت داریم رحمانوف هیچ کس پسند نمیکند آشکار باید در جهان اعلان کرد که باید این تروریست ها را با ضرب یراق و اسلحه یکباره کرده مردم مظلوم توجیک رها کرد اینا آشکار گفتن کار تمام دولت ها قبول میکنند همون دولت ها فهمیدن که اپوزیسیون تروریست نیست اکستریمیست نیست اکنون باید اپوزیسیون آشکار گوید که نه ما این خیل انسان نیستیم ولی اینها رو ما همه خیل میروانیم اینا با یراق آمدن هم تو میروند انا همه خیل باید اعلان کردن کار همین زلنسکی میرود خودتون یک شاهد هستید برای سرزمینش پوتین غصب نکرد میرد خواهش میکند که یراق و اسلحه پوتین ما با هجوم دارد انا خیلی یک توده افباش بالای سری مردم توجیک به امروز همه ظلم دارن همه ترور دارن همه قتل دارن و این گناه در گردن مخالفان بار کردستان تمام همه حقوق بشر رو هم دانست که رحمان و جنایتکار یا تروریست است 100% حاضر دیروز در یک جلسه بودیم حاضر ما اول اکا الهام جا خوش آمدید گیم اکا الهام جا خوش آمدید برای استودیو با وارشتن به این ماراتون چند وقت است شما رو انتظار بودیم فهمیدم در سفر هستید و یک خبر آمد که در همین طرفای ما هم بودید یک پیاله چای ندار آمدید ما کمتر خفا السلام علیکم برادران عزیز و تماشابینان گرامی واقعا در سفر بودیم نه حالا همین فرصت های نزدیک به خانه رسیدیم و اولین اقدامی که کردیم وارد برنامه شما شدیم چون در سفر واقعا خیلی دشوار بود در میکروفون مردمی وارد شدن اصلا گناه است که در این میکروفون مردمی یا مارافون مردمی اشتراک نکردن و حرف خود را نگفتن یک برای ما برای مخالفا برای آزاداندیشان برای آنهایی که واقعا برای وطن و برای سرزمینشان دلشان در تپش است و میسوزد در این میکروفون مردمی در این مارافون مردمی وارد شدن و حرف گفتن حیف است یعنی که گناه است و باید هر نفری آزاداندیش و هر نفری آنی که سرزمین خودش را دوست می‌دارد حرف خودش را در این میکروفون مردمی بگوید چون این مردمی است و اعلان شده است که این مردمی است و اون مشکلات هایی که واقعا برای برق است گفته شود واقعا در جاهای شما هم و در کشورهای دیگر هم بودیم و از شما هم عذر می‌پرسیم که وارد خانه شما یا مهمانی برادرانه شدیم چون
اون دیگر وظیفه و بعضی اهداف‌های دیگر بود که آنها را انجام دادیم و امروز صحت سلامت به خانه و منزل خود وارد شدم و تشکر از همه شما میگویم که در دوام چند روز است که این ماراتون مردمی رو آغاز بخشیدید و مردم در دل خودش رو گفته ایستاده است و من هم انشاءالله حرکت میکنم که چند حرفای خودم رو بگویم. برادر محمد تقایف خیلی خوب سخنها گفتید. ما این حرفا رو خود چند روز در این ماراتون ها از مردم های گوناگون شنیده ایستادیم، ولی برای شما یک گپ گفتنی هستم. برادر محمد جان دیروز در یک جلسه بودیم، در یک جلسه هم یک وخوری تشکیلات اوید با دفاع از حقوق زنها بود. دین روز 8 مارس بود، ولی از این فرصت استفاده بود تمام مادران، بانوان، خواهران، دختران تاجیک را که در این روزها مبارزه می‌برند برای حق و حقوق خودشان، آنها را تبریک میگویم و از آنها خیلی می‌ندارم که در برای برقرار کردن حق و حقوق خود همیشه تلاش میکنند. اما از آنها از این حرکت‌هایشان قدردانی میکنیم و الهام هم میگیریم. خلاص در همون واقعی از من پرسیدن که تو مثال از شهروندی کدام کشوری و چه. خلاص من گفتم از تاجیکستان هم، البته چند نفر از تاجیکستان رو نمیدونست، آشنا کردیم تاجیکستان رو. بعد گفتن تاجیکستان چه خیلی کشور است، چی مشکلات است که تو اینجا آمده. من گفتم یگان مشکلات رو حال حرف نمیزنم، یک جمله میگم بعد تصمیم رو خودتون میگیرید. گفتن چی میگی؟ من گفتم 32 سال است که یک نفر پرزیدنت است. برای فرانسوی این مثل یک بمب است. وقتی که گفتم یک 32 سال یک نفر پرزیدنت است، گفتن تمام دیگر ما درباره همین تاجیکستان تمام معلومات را اکنون داریم. وقتی که یک نفر 32 سال پرزیدنت است، این معلوم است که در آنجا نه قانون نقش بازی میکند نه عدالت هست، برعکس ظلم است، ستم است و تمام قانون های بین المللی و داخلی پایمال شده است و مخالفانی که با هر نام از آن کشور بیرون شدن و حکومت آنها را گاه خائن میگوید و تروریست میگوید دیگر است، آنها واقعا یک مبارز هستند که ضد یک حکومت 32 ساله فرسوده پاره‌خور فساد زده مبارزه میکنند. همین است حرف من و پاسخ من و برادر محمد تقایف. ان شاء الله این حرفای شما امیدوارم که به مردم تاثیر میکند و مخالفان هم، راهبر مخالفان هم تصمیم خودشان خواهند گرفت. از شما میندارم که بر این شب تاریک در این زمستان خنک در بر مردم هستید. واقعا برادر محمد تقایف یکی از مبارزان صف اول است. برادر محمد خوش آمدید، هزار رحمت. باز اکایل همجان سخن رو به شما میتم. اکایل همجان سلام علیکم برادر عزیز. بله اکایل همجان، شما موضوع برق با در موضوع همین ماراتون مردمی حرف میخواسته باشید گوید، ما یک دم من بیرون میشم. اکایل همجان سلام علیکم. صدا تو نیست؟ بله این صدا هم چی بوده است؟ درست. و علیکم السلام محمد جان، شما خوب کارتون است؟ همه تینج؟ الحمدلله خوبم. خیلی خوشحال شدم شما دیده. من همیشه از دیدن شما، از حرفای شما خیلی خرسند هستم و هم تو الهام هم میگیرم و بسیار در اینجا هم حرفای خوب شما را من شنیدم و انشاءالله اون مقصد و اون هدفهایی که ما یکی است، انشاءالله به زودی به این هدفهای نیک ما خواهیم رسید. همیشه حق به باطل کروز خواهد شد و ما در راه حق هستیم. انشاءالله در این راه حق همیشه باقی خواهیم موند اگرچه به شهادت میرسیم. تشکر جان. من گپی آخرانو میزنم، میبرم به شما با حضور گپ زنید. گپ زنید شما شاید خوب. همین یک نوار نشر کردم، دیروز بود در سنت پترزبورگ مادرای تاجیک سطر دارن، میلیسای روسیه مجبور در کتفای زنی که نامحرم است کپیده درون ماشین میشنونن. اگر رحمانوف ننگ و ناموس میداشت میبرامد، همون بعد همین نوار نشر شدن با حکومتش میبرامد میگفت که شما چیکار کرده ایستاده این. و همین خاطر رحمانوف نه مادر این ملت به رحم دارد، نه پدر این ملت به، نه مستفید این ملت به، نه کودک این ملت به رحم دارد. باید اکا اینها را انا همین خیلی که من فهموندم، انا خیلی رواندن در کار دیگه علاج نیست. اگر ما خاموش استیم و 5 سال 10 سال دیگه دعوت کنیم
سرزمین ما والله قسم از دست میتیم اکو جان. فهمیده؟ همه بله. فروختن. برای همین مردم شریف تاجیک باید بیدار شوند، باید این کارا را جدی به گردن گیرن. اکنون کسی که شهید شد به خاطر سرزمینش، نه اینکه به خاطر دربدری خاک بسری و در ترم دری دیگه آدما رفته رنگ سگ و رنگی و یا مردن سرزمینت را خلاص کردن و اگر شهید شوی در نزد الله سرت بلند است. من سخن از شما ایتم اکا جان، الله حفظتان کند، صحبت کنید. مردم تاجیک شما را گوش دارند در امان الله. شما باشید با در همین افیر، شاید که برای شما مردم سوال دارد، با اگر سوال دارد پاسخ دهید. خب آقا جان، غم نیست، من امان اونجا کسی گپ داشته باشم من جواب میدم. تشکر. بسم الله الرحمن الرحیم. واقعا که مسئله ما مسئله برق است و یک مسئله خیلی مهم است برای تاجیک و تاجیکستانیان، اگرچه یک چیز عادی است، چون در یگان کشور دنیا دیده نخواهد شد که یک ملت، یک کشور همیشه تقریبا 30 سال در یک بی برقی زندگی کند. اون که مثلا 4 ساعت یا 5 ساعت برق میکرد، اون بی برقی حساب میشه. تماما وجود نداشتنی برق رو معین خواهد کرد. یعنی یگان ملت، یگان کشور رو شما نخواهید یافت که مثل تاجیکستان در لیمیت بی برقی زندگی کند دوام 30 سال. اگر 1 سال می بود، 2 سال می بود، خوب این مردم صبر میکرد. ولی خیلی که شما میدونید از سال 1996 این مردم و ملت تاجیک بی برقی در یک بی برقی زندگی دارد. اما همیشه مخالفا و همیشه من هم این گپ را تکرار میکنم و بیشتر مردم هم میدونند و هر کسی که نمیدوند این را باید بداند که اگر رحمانوف میخواست برق را سرتاسری میکرد. اگر میخواست، یعنی که او نمیخواهد که او نمیخواهد که مردم امروز برق داشته باشد. او نمیخواهد که امروز لیمیت از بین برداشته شود. نفس بدی او نمیخواهد، خیانت‌های او نمیخواهد، خاراکتر و اخلاق و آداب او نمیخواهد که مردم با برق با یک زندگی آسایشته، با یک زندگی کرامت زندگی کند. واقعا شما باور کنید همین آدم نمیخواهد، همین رحمان نمیخواهد که اگر میخواست باور کنید برق سرتاسری نه در زمستان کشته میشد، یعنی لیمیت جاری میشد، نه در تابستان، یعنی که 24 ساعت مردم برق می داشت. یعنی همین نمیخواهد. ببینید که امروز تاجیکستان 22 میلیارد کیلووات ساعت برق استحصال میکند و خراجاتی که مردم و اون زواد و فابریکایی که در تاجیکستان هست همگی 19 میلیارد خراجات دارد. یعنی 22 میلیارد ما استحصال میکنیم تاجیکستان و 19 میلیارد خراجات دارد. یعنی این استفاده میشود. اون ببینید که این برق میرسد، اما این رحمانوف نمیخواهد که برق به تاجیکستان به مردم برسد و این برق تاجیک به خارجه فروخته میشود. به خصوص چیزی که همه شما میدونید مردم عزیز، به همون طالبان یا طالبان افغانستان یا حکومت افغانستان، هر چی که شما میخواهید بگویید، یعنی به همین کشور فروخته میشود. اما اگر این رحمانوف میخواست فروختن این برق را هم اصلا فروختن اگر از مردم اضافه باشد هیچ گناهی ندارد و این پول دزدیده نشود هیچ گناهی ندارد. برعکس این یک کار خوب است، برعکس این درآمد برای تاجیکستان است. اما ببینید که خوب دی تاجیکستان وطن من شما همین 22 میلیارد که ما استحصال میکنیم این پتانسیلی همگی 5 یا 6% است. اون تاجیکستان کشوری ما که سیرابترین یک کشور حساب می شود، سیرابترین کشور حساب می شود، همگی 5 یا 6% ما آن را استفاده میبریم. خلاص ما میتوانیم که در یک سال 528 میلیارد کیلووات ساعت استحصال کنیم، در وقتی که اگر یک سیاستی درست می بود، در وقتی که یک منیجرهای خوب می بود و این گیس هایی که در سلسله رودهای خانه های وحش ساخته می شود، باور کنید در یک سال ما 528 میلیارد کیلووات ساعت استحصال میکردیم. چرا رحمانوف در این 10 سال و 15 سال تمام این امکانات های استفاده نبرد؟ به خاطر آنکه اون سواد ندارد، عقل ندارد. اون عقل او تنها برای دزدیدن، فروختن و جیب خودش را از مردم از دزدیدن پر کردن است. اگر واقعا او یک منیجر خوب می بود، یک رئیس یا رهبر خوب می بود، او حتما از این پتانسیلی که تاجیکستان دارد استفاده می برد، برای مردم هم می رسید، برای بودجت هم
فروخته بودجه رو پر میکرد. اما این همگی اون 5-6 پاییزه که در دوره اتحادیه شوروی این گس ها ساخته شده است و بعضی آنها که در استقلالت مثلا مثل سنگدود 1 و سنگدود 2 ساخته شد و این هم با یک شرطنامه های خیلی وزنین که سهمیه هاش در دست خارجی ها هست، با همین شرط ها ساخته شده است. چون خارجی ها میدونند که این رحمانوف یک بی‌سواد است، بی‌عقل است، با همین یک شرطنامه وزمین این سنگدوده ها رو ساخته است و این برقی که سنگدود 1 و سنگدود 2 استحصال میکند تقریبا 80-90% او به مردم تعلق ندارد. حتی آن شرکت هایی که در خارجی هایی که آن را ساخته است به منفعت خود استفاده میبرد. برای همین این پتانسیلی که ما 5 یا 6% که میگوییم تاجیکستان استحصال کرده ایستاده است، این هم در اتحادیه شوروی ساخته شده است. اون گس ها و رحمانوف این را حتی میدزدد. برای همین وقتی که یک حکومت نو، یک رهبری با عقل و با استعداد میبیاید، حتما این پتانسیل تاجیکستان را استفاده خواهد کرد. برای همین مردم تاجیک و ملت تاجیک باید بفهمد که امروز یگانه سبب اساسی و یگانه سبب این خود رحمانوف است که امروز نمیخواهد که برق برای مردم سرتاسری شود، در خانه های مردم چراغ و برق باشد. اگر رحمانوف میخواست واقعا این کار رو انجام میداد و مردم از این عذاب و درد و رنج خلاصی پیدا میکرد. برای همین اعتراض من شما هم به خاطر همین که رحمانوف به خود بیا، رحمانوف تو میتوانی و تنها نمیخواهی که مردم برق داشته باشد و برای همین ما از رحمانوف خیلی که همه طلب دارد، من هم طلب دارم که برای مردم برق خودش رو، برق حلال خودش رو، برق تاجیکی خودش رو به مردم برساند. واقعا این خیانت است که مردم با صبر، مردم با تحمل که تو رو بر همین قدر 30 سال و 32 سال صبر کرده است، اون صبر اون لبریز است. البته واقعا از این نباید سوء استفاده برد و این برق را به مردم رسانیدن لازم است. من باید یک جمله دیگر خواهم گفت که یا من همیشه فکر میکنم که رحمانوف با این درد و رنجی که به مردم میرساند، به مثل برق ندادن، دزدیدن، میخواهد که صبر مردم رو بسنجد و میخواهد که یک شورش مایده‌ای که به وجود بیاید که اون سرتاسری مردم رو بکشد و سالها باز قدرت خود را دوام دهد. ولی همین حادثه‌ای که سال 2015 شد، این به خاطر آن بود که باز هم در منصب سالها، یعنی سال خودش را برای منصب دراز کند، قدرت خودش را باز هم درازتر کند، مردم را بترساند. و از همین یکی از سبب‌های برق نداشتن هم من فکر میکنم که آن نفرانی که صبر را از دست میدهند یا اعتراض میکنند یا شورش برداشته میشود، او آماده است که چند نفر مردم را بکشد و باز هم در سر قدرت بیشتر بماند. اما این من باور دارم که وقتی که مردم اعتراض میکند، مردم سرتاسری میخیزد، انشالله این سر رحمانوف رو نابود خواهد کرد. سلامت باشد الهام. خیلی حرفای خوب، حرفای گفتی خدا میگه جاندار، حرفتون جان داشت. حالا در اینجا 2 نفر دیگر از تماشابینان ما وارد استودیو شدن، اینجا خواهر هستند و یک نفر دیگر به عکس. کنون از چی استفاده برده؟ من خواهر را مرحمت میگم برای افیر میکروفونشون رو گریان کنید. البته که این خواهر را من در افیرها بسیار دیدگی هم میشناسم، همچی یک خواهری مبارز و باور کنید یک از نشانه همین مادران خواهران تاجیک است که برای حقش تلاش میکنند. مرحمت خواهر، شما حرف زنید. علیکم برادرات، خواهرات، پدرها، اکاها و مردم تاجیکستانیا. من همه قدرت چند سال باز 4 سال 5 سال باز مبارزه میبرم برای آن که حق حقوقی خودم یکم اوچره، بعد حق حقوقی یک دختر دارم حالا خودم ندیدم 6 ماهگی بود که در بغل من کشیده گرفتگی بود، حالا من ندیدم. حق حقوق آن من برام دیگه، من که رنگ من با این عذاب نکشد. بله. هر یک در، هر یک خواهر، هر یک اپا
کی باشد، پدر میشد می اکا میشد می دادر میشد می فرق ندارد. ما چی میگد هر خل ملت داریم تاجیکستان با ازبک هم هست، لقای هم هست، لبوی هر خل همین نسیه داریم. ما باید یک موش شویم، یک انسان شویم، یک تن شویم، یک جان شویم، یک برادر شویم، یک انسان شویم. برای اون که همین وقت ما پیروزی به میرسیم. یک همسایه را یک چیز کرد می رفته حق حقوقش ما حمایت کنیم. همین ممت درد همسایه درد ما شود، درد یک برادر درد من شود، درد یک مخالف خود کی باشد نباشد درد خودم شود. گفته خیز کردن در کار که همین ممت ما پیروزی را انتخاب میکنیم. نباشد نه ما یک طرف حکومتی گویم، یک طرف امنیت گویم، یک طرف مبارز گویم، این طرف که هیچی ما هیچ شده نمیتونه. همجم شدن در کار، همجم شدن در کار، مردم یک جای شدن در کار. نگوید این چاپلیس های، این چاپلیس مادرش های، نگوید. هر یک ما انسان هستیم، می تاجیک هستیم، خون ما در تاجیک هستیم. فرق ندارد این چاپلیس های کیه چیه، اینم خیز کردن در کار های. ما نمیدانیم این بیچاره سرشان به چیز مصیبت میبیارد. حکومت تاجیکستان همین ظالمه که در سرشان چی مصیبت میبیارد که این مجبور میشود که میبراید حقارش شپر میکند یا تحقیر میکند یا اون چی میگد. خودش نمیگد. اینایم ما تک مبارز خیز کردن ما در کار هستیم. جدا کردن در کار نیسته، جدا نکنیم. باید ما خیز کرد چی میگد فهمیدن ما در کار هسته. حکومتی های هم خورسند نیسته، بسیارشان اکثران خورسند نیسته. من رفتم تاجیکستان، بودم تاجیکستان به نزدیکی یک گانتش نمیگد، میگد که ما طرفی شما به هستیم، ما مجبور هستیم، دینری چی نداریم، علاج نداریم. میگد ما پدر داریم، مادر داریم، خیش توار داریم، ما علاج نداریم. میگد ما میخواهیم شما را حمایت کنیم. میگد علاج نداریم. سری ماده میگد آمدگی که همین مصیبت میبیارن، میگد هیچ کار کردن نمیتونیم. فقط میگد شما را ما دعا میکنیم. میگد شما میگد مردم میگد بیدار کنین. میگد همین خیال کنین که مردم شاید یک جای شود. میگد حق حقوق همین مسئله خواهر حاضر همین مسئله برق و حاضر حکومت تاجیکستان برق افغانستان فروخته شده است. نظر شما چه کاری درست میکنند یا نادرست؟ کاری ندرسته. یک طرف نگاه کنید ندرسته. برای آنکه ما خاموش هستیم نباید کار میکند. مردم نیسته نگوید مخالف نباشه محمد اقبال گروه 24 دیگه نگوید بخیزت روید پیش همین قصر همین ملت. میگد به چی میگد روید بگد من به برق بده. پس نمیدونم گوش کنید خواهر گوش کنید سوالم. حاضر یعنی حکومت تاجیکستان برق دارد به ملتش نمیتید، ندادی است دیروزیم که نیست. اما طالبان حکومت افغانستان برق ندارد اما از تاجیکستان برق خریده به خلقش دادی است. پس کی برای مردمش غمخوارتر، رحمان امام علی رحمان یا طالبان؟ طالبان مهربان تره نبارد. برای مردمش مهربان است واقعا، برای مردمش خدمت کراست. اون هیچ کی اعتراف نمیکند اما پول پیدا کرده، راهش پیدا کرده، برق یافته است برای ملتش. برای من شما برای انسان ها برق یافته است. امام علی رحمان خودش پیشوای ملت اعلان کرده است اما برای تاجیک ها برق نیست. برای آنکه ما خاموش هستیم، خاموش را ما اختیار کردیم. میدانید ما جسارت دادن نتونست. حالا خواهر همینجا ایستید، یک نفر دیگر که در استودیو هست از آنها سوال کنیم وارد شوید. شما خواهر ایستید اینجا نروید. مرحمت برادر، نامتون ما خوانده نتونستم، خواهم به شما.
با حرف ت السلام وارد علیکم و تدریک یا رحمت الله و برکاته. و علیکم السلام مردم و رحمت الله و برکاته. مردم تاجیک اول سلام گرم جوشانی من نگیرید. بعد من بسیار خرسندم که شما روز از روز شور میشوید و از سلامت باشید. طلب خود رو دارید. یکم من در مسئله برق تاجیک همین گفتم که اگر برق تاجیک نه بلکه برای چراغان کردن بلکه برای استحصالات تاجیک هم استفاده برده شود، یک کلولگر، یک کاسب، یک کارگر عادی از همون برق استفاده برده همین سیریا میگویند یا محصولات خام را اشیاء کار خام کرده میبرویند که اشیاء خام را کار همین کرد. فایده تاجیکستان است. دویم همین که ماها بچه ها ما بسواد شد، اقلا اینترنت استفاده میبرند، در مکتب ها درس کلی میخونند و یک قدر سوادناک میشن. از سوادناک شوی من شما این حکومت فایده ندارد، لیکن این حکومت از سبب دیوانه بودنش همین فکر نمیکند که مردم تاجیک این از 7-8 میلیون اگر گویم گروه 3-4 میلیونش برآمده خدمتگار دیگر مرد، لیکن خدمتگار خودی تاجیک نیستند. اگر در حدود همین تاجیکستان کار کنند چی قدر درآمد برای تاجیکستان میمونه. یعنی اینکه یک لباس پختگین رو ما پختگین تازه رو در حدود تاجیکستان کار کرده میبرایم، یک لباس خیتایی نگرفته نمیپوشیم. فرزندهای ما هم کسالمند نمیشوند، هم ما یک محصولات به کار برده به پیش میبریم. بچه های ما سوادناک میشوند، یک علم تکنیک را به پیش میبرند. برق ما 8م جا را در تمام جهان میگیریم که برای تاجیکستان رواج و رونق داشتن، برای پیش بردن برق برای خود تاجیک لازم، نه اینکه چی. بعد بعضی مردم میگن که امام علی برق به تاجیک ده. درست، امام علی را حاضر شما طلب میکنید و برق دادن که و راهبری کردن نمیتوند. گاوی بیشیر آوازش بلند فهمیده گیره. برای ما نسل نورس برای آن که به کار آید، ما اول سریع به مردم تازه کنیم. مردمی که از امام علی دستگیری میکنند این مردمی ترسانچک. یکم شما فکر کنید در امنیت کار کنیدم، در کارکنی همین دولت باشیدم، اگر فرزندهای شما ممکن رنگ ما یک بیسواد میشه، بچه های شما جبر میکشن، با رنگ من در همون مهاجرت روزش میگذرونم. بچه های خودتون حمایت کردنی باشد، اگر گنرال هم باشد از مردم دفاع کنید، نه اینکه از همون حکمران. شما آن مردمی که بردید اسیر گرفتید، محبوس کردید، محبوس های سیاسی را اول اینکه خلاص کنید، علم تاجیک به پیش برید، برق برای علمدارها استفاده برید، کتابخانه های تاجیک کشوید. بعد این کار میشد. بعد خیلی که خواهری من گفت سرجم باید که باشه. پراکنده اسکر ناید به کار، 100 مرد جنگی به از 100,000. ما باید که در همه خیلی که همین خواهرم گفت ازبک، تاجیک، قرغیز و قیپچاق در حدود تاجیکستان باور کنید بعضی مردم زنی ازبک دارند، بعضیش ازبک ها زنی تاجیک گرفتگی. ما همه یک در یک کشتی روانه، در یک چی روانه. او داملاهایی که مثال بعضی هاشون میگردن از حکومت تینجی امانی همین که من با اینم مصلحت به خود امام علی رحمانوف خون مردم نریزد. یکم برای آنکه خون مردم نریزد، من هنرمند، من یک رقاص نباشم در مابین مردم برآمده رقصیدنی من شرط نه. سیکن برآمده از همون معرکه باید کی روم. امام علی التماس من همین که بحث
خونی مردم توجیک ریختی، مردم توجیک قتل آورده شدی همون قدر. اگر مردم حال تا همین دوره خونی خودشون دفاع میکردن ممکن که همون قدر خونی مردم نمیریخت. اکنون مردم روز از روز هوشیار میشن. تو هوشیار باش. امروز اگر آزادانه بر اومده روی مردم تاجیک تو خونش نمیریزونی. اگر آزادانه نروی مردم روز از روز جبری کردگی تو زیاد میشود و به جلالت میبیند و ممکن که و کوشش تو یگان و عمل نبیاد. چونکه مردم این سفر فهمیدند که تو فریبگری آدمی باید یک آدمی که یک مرتبه گپ دروغ زد و از باوری میبراید. تو بشیر مادرت در وقتش قسم خوردی، تو مادری عزیزت حرمت نکردی. 32 سال این مردم فریبکاری کاری کردگی تو از باوری تماما برآمدگی. برای انا همین تو به خودت باور نکن، به خوشینت باور نکن، مردم بیچاره را سرسون نکن. اون مردمایی که سرشون کمتر دیگر طرف هست هوشیار شوید. شما هم در قطار همونید. شما اگر به مقابل مردمتون اگر یراق بردارید شما خون تاجیک میریزید. فردا فرزندهای شما خون خودشون میتیند و همین دولت تینچ کردن نمیتونن. حاضر انام قوشیندارا از حمایت مردم گذارید. شما اینقدر حمایتی وای نکنید. فرزند مردم همین بیوه بیچاره اول حمایت کنید. مردم عادی تربیت کنید. بعد میشود کاری تاجیک به پیش. وقتی که تاجیکستان آباد میشود ما آبروی تاجیکی پیدا میکنیم. آبروی تاجیکی را مردم مخالف نریزاندند. خودی مردمی که در حدود و مردم جبر میکنند آبروی تاجیک ریزاندند. و همین این مسئولیت من به تمام مردم به امام علی این علاهیده. فهمیدید؟ مردم تاجیک نترسید، یک جای شوید، گرد یک دیگر بیایید، یک جای به ما لازم نه این دولت دار. دولت ما باید ناف کنیم، کادر باید ناف کنیم، کارهای آزادانه کنیم، نترسیم. گروه مخالف در همون دولت آینده هم باید که باشد و اعتراض هر یک مردم دیده برآمده شود. آن شخصی که دروغ میگوید برای دروغش جریمه یا وای کرده شود، محبوس کرده شود. محبوس خانه ها باید که به کار تامین کرده شود که به نفع مردم شود. محبوس خانه ها هم اینقدر محبوس خانه های بیهوده برده محبوس نکنند. سوم پاره میداده، یکم آن شخصی که پاره میدهد باید که محکم کنند. دویم آن شخصی که پاره میگیرد این هم محکم کرده شود. همین وقت میشه برق تاجیک به تاجیکا تا پختش کار کند، تا یک کلالگر کلالگریش کند، یک تکنیکش سازد و مردم کار کند. سلامت باشید پیریکار. واقعا حرفای از دل مردم به دیگه حرفا رو گفتید. حالا اینجا اکایلام جان به فکرم حالا شما به حضور هستید. با همین گفته های پیریکار چی گفتنی هستید؟ ما شما میدونم که از سفر آمدید اینجا، یک نفر دیگر با نام صبوری وارد شدگی هم. حالا اکایلام جان صحبت میگیریم، بعد نوبت به صبوری و خواهر. میکروفون تو کشتگی اکایلام. واقعا همین نفری که حاضر صحبت کرد و نامشان از یادم برد، واقعا درد دل مردم گفتند، مغز گپ هم گفتند. واقعا این رحمانوف دروغگو است. وقتی که یک کس دروغگو میشد اون اصلا مثلا منطقاً با هر شکلی که نباشد باید راهبر دولت نباشد. راهبر دولت هیچ وقت دروغ نمیگوید. وقتی راهبر دولت دروغ میگوید اون اصلا راهبر در کار نیست. اون پیشواگیش و اساسگذار و فلان و بسمدان اون چقدر دروغگو است.
اون مایلش اون درباره خیانتش اون دروغش واقعا همه دیده است، همه شنیده است. همیشه دروغ میگه. در انتخابات 2010 گفت که انتخابات باید شفاف و دموکراتیک برگزار شود. یگان انتخابات شفاف و دموکراتیک یگان مراتب برگزار نشده است. در همه انتخابات ها گپ دروغ میگوید. همین مسئله برق به هم چند مراتب وعده داد، چند مراتب مثلا حرف گفت که مثلا اون برق سرتاسری میشود. من یاد دارم سال 2009 در همون کاخ رودکی که در شهر خوجند یک تئاتر بود، بعد اون رو به کاخ رودکی برگردانیدند و وقتی که لنتپوری آمد در اونجا تمام گویا که فعالان جامعه شهروندی، فعالان مثلا حکومت ولایت سوخت رو جمع آوری کرد. در همونجا وعده داد که این بعد از همین سال 2009 یعنی که سال 2010 برق سرتاسری می شود. اون مردم ولایت سوخت میدونند، اون دیگه مردم تاجیکستان میدونند. خلاصه این مغز گپ این است که واقعا تو دروغگوی رحمانوف، واقعا اینا همه میدونند. باید التماس اون برادر التماس کرد، من کاملا التماس اون رحمانوف نه، باید این طلب مردم است. طلب مردم است که تو باید از کار بروی. این 32 سال در این 32 سال با دهان گفتن آسان است، ولی این 32 سال یک نفری که 32 سال عمر داشت همیشه این چهره مثلا تو رو میبیند. باید از این کنار بروی. واقعا اون برادر ما گفت که در جهان اقتدار تاجیکستان در جای هشتم ایستاد. در آسیا که ما در قطعه آسیا زندگی میکنیم در جای چهارم است. واقعا پس از روسیه، پس از چین، پس از هندوستان، تاجیکستان نام تاجیکستان است که اقتدار ما، اقتدار استحصال برق ما در قطعه آسیا چهارم جا است. پس از کشورهای ابدقدرت ما ابدقدرت ترین کشور برای استحصال برق هستیم. چه که ما گفتیم واقعا شرمندگی است که در جای چهارم باشی و لیکن مردم ملت برق نداشته باشد. واقعا این شرمندگی است. این یعنی که گواه آن است که همین رحمانوف نوعهده‌برار است، نوعهده‌برار است. این از هیچ کار غیر از چیزی که گفتیم و هم تکرار میکنند، غیر از دروغ گفتن، غیر از خیانت کردن، غیر از غارت کردن، غیر از مردم رو ترسانیدن، غیر از آزانه که مردم رو به قتل رسانیدن، زندان کردن، از دست این هیچ کار نمیآید. برای همین طلب مردم این است که باید این نفر از حکومت از منصب خود استفاده. تشکر. اون برادر و خواهرای ما زیاد هستن. من از چهره خواهرم خیلی خرسند شدم. چند بارم فکر کرده بودم که این خواهری ما در کجا باشد، چون در بعضی اون میدیدم چند وقت ندیدم. خیلی از چهره دیدن این خواهری ما خرسند شدم. خدا عمر شما برکت دهد، حرف شما برکت دهد، دیگر مردم تاجیک هم عمر دراز و حرفی با برکت و اون حرفای دل دلشان در این برنامه ها ما بگویم. تشکر سلیم جان. من اینجا هستم. میبخشید من دفاعی امام علی رحمانوف التماس نکردم. التماس کردم که خون مردم نریزد. برایت رود. خون مردم نباید که ریزد. وای برایت رود. ما باور نداریم به شیر مردم. به شیر مادر که قسم خورد باید که گپش نگرفت. برایت رود. من حرفای شما رو 100% نه 1000% دستگیری میکنم. واقعا شما حرفای درست گفتید. اون با شیر مادرش هم قسم خورد، با شیر ملت هم قسم میخورد، با قرآن هم قسم خوردگی، با سرقانون هم قسم خوردگی. اون یک دروغگو است. اون یک دروغگویی که با هر چی قسم خورد مردم به قسم اون دیگر باور نمیکنند. واقعا ما التماس میکنیم، طلب میکنیم، هر چی که میکنیم این رحمانوف باید از این حکومت دفع شود. گفتی همون مردم جنوب دفع شود. محمد بوشتان هر دوتان اکو الهام جان و این پیری کار مالش شما نکن برای برنامه به اشتراک کردگی تو خیلی منت داریم. حالا این برادر صبوری. سلام و درود به تمام شما، به تمام مردمی که شما رو دارن وقت براشون جدا میکنن و گوش میکنن و قدر و احترام میذارد. اولین درجه در این فرارسی ماه شریف رمضان تمام مردم شرفمند تاجیکستان تبریک و تهنیت و خوشی های دنیا و آخرت رو تمنا دارم. آرزو دارم که بگذار این ماه بهتر باشد و انجام این ماه سبب انقلاب مردم تاجیک باشد که غالب برایم در این شخصیتی که ناعدلی که دارد حدود 30 سال از حکمیت میکند. من حتما باوری دارم که
مردم مهاجر هنوز نشسته سر جای نماز را دعا میکند و راه پیروزی را میکوبند و شما هم که تشکر از اون چیزی که شما واقعا برای ملت برنامه ریزی میکنین و وقتتون میذارین و آگاهی برای ملت میذارین، این یک به نهایت قابل قدر است. زمانی بود یک شعر خوانده بودم، در عکس احمد شاه مسعود بود، قهرمان ملی کنونی افغانستان. بگید که پیاله اگر شود خالی جهان ویرانه میگردد، و وقت تنگ دستی رفیق بیگانه میگردد. مشو هم صحبت نامرد که کامت تلخ میگردد، مصیبت میشود مردی که به نامرد میگردد. واقعیت همه پیاله مردم امروز خالی شدگی است که اون نفرانی که با همه حکومت رحمان و فعالیت کاری میکنن این بدبختی ها چاره شدن. من همه آخران قضیه هایی که دیده بودم، همه پدر و فرزندانی که از دنیا گذاشتن از ببرقی، این واقعیت یک درد سنگین است. در دیگه منطقه کشور می رفت می گفته خیلی نباید این قضیه کاملا نباید رخ بدهد، اما وقتی در مرکز شهر کمبود برق و با این حادثه ها رخ میدهد، یک کشوری اگر واقعا دموکراسی سالم می بود، یک کشوری واقعا از مردمی می بود، اون شخصیت حتما از وظیفه خودش استعفا میداد و میره. بله. اما متاسفانه اینا برای که ولی من با گروه تکنیکی مراجعه دارم. میکروفون دیگر برادرانی که حرف نمیزنن آنها رو حالا پشت ایستاد با نوبت گریه میکنید. دوام چه برادر؟ اما متاسفانه در کشور ما نه بوی دموکراسی است، نه آزادی بیان است، نه انسانیت قدر از جانب حکومت می شود. مردم به این فلاکت دوچار می شود. رستم میبراید اعلان میکند که شهر برید. این چه معنا دارد؟ این معنا را خاکزنی برای چشم مردم بود. چرا قضیه این در شبکه‌های مجازی رستم تعزیه بیان نکرد به خانواده اونها؟ چرا این چیزها را، اگر این چیزها را بیان میکرد پس مردم آگاه تر میشدن که حکومت چگونه هست. پس رستم مخصوص این را برادر عذر زیاد یه لحظه اجازت بتین در خنکی سادگیم برادر یخ کدم. بفرمایید. شما برادر مرحمت بفرمایید، در خنکی ساده باشید. السلام علیکم برادر، امیدوارم خوب هستید. و علیکم السلام و رحمت الله. الحمدلله. والله که یک ساعت در بیرون یخ کدگیم برادر، عذر زیاد سخنتون قطع کردم. سه درخواست دارم. اولا درخواستم با مخالفا برادر که از طرف رحمانوف هر کسی که داخل می شود التماس هر یک چوپانه و هر یک خیلی مقصد دهخانه و قبول نکنین. سه کارگر دولت قبول کنین. از طرف رحمانوف التماس کارگر سود برادر در امنیت کار میکنن. این دویم کارگرایی که مقصد چی میکنن که برادرها بانیسه در کار میکنن، دکتر هستن. دویم ویا را قبول کنین برادر. سوم معلم را که فساد کن. همین سه دسته خب باشد دوامش فساد دولت تاجیکستان همین های هم برادر. خوب شدن. آواز ما خوب میرود؟ صداتون خیلی خوب است، خوب فهمیدیم. حالا از تاجیکستان چی خبر دارید؟ آیا مثال نبینیدم در دیگر برنامه ها نماینده همین چاپلوسا و کارگرای که بعد از حکومت طرفداری میکنن میبراندن یکم نوبت چی همین برق نشان میدادن، روشنایی نشان میدادن. من روشنایی هست بودم. خود کنی همونا چرا نیستن نمیبراین که من روشنایی رو نشان دهم؟ بله برادر پروست عذر زیادم ما در زیستان تیسیز قد بس دیسته. الله مهربان نگهبانت باشه. مخالفا و پیش رحمان انشالله ما میایم به سر تاجیکستان، انشالله میایم. امروز یک ویدیو را دیدم برادر،
زنی توجیک کشا کده به زمین میبره گلکش غلطیده. انشالله حکومت اینا و امومد ما دعوا میکنم که اویله رحمانوفا مدینوشا فقط زن و مرد مردوشا نیست زن و صدا قطع شد برادر. صدای این برادر قطع نمیگردم شد. برادر. خب هر جای هستی برادر صدات قطع میشه. خوش این برادر صداش قطع شد. اگر نفر دیگری نباشد برادر صبوری شما سخنتون با آخر رسانید، با دیگر برادر هستن واردش کنید. تشکر زیاد. امیدوارم برادر خوب است. در این سرده اولین در جای احتیاط کنید که سلامتیت خوب باشد و جای گرمی را انتخاب کن برای صحبت، اینم خوب است. اما اینم یک مبارزه است که نگاه نکرده به هوا اینگونه جوانهای ما میبرایند نظر شرمنده‌شان را بیان میکنند. این واقعا باعث افتخار است، باعث افتخار است. من دیشب بود که فیلم شورش واسه را تماشا کردم. من توصیه میتونم بچه‌هایی که شاید اطلاعات نداشته باشن نفهمن از یک شورش واسه را تماشا کنین. زیاد چیزهایی است که انسانیت با یک شجاعت قوی بودن و در نظریت خود ایستادن خیلی محکم می‌دارد. تبلیغ شورش واسه را میکنم که مثلا بریم بچه ها تماشا کنین دستوب نه. اما چی است؟ با زبان تاجیکی هم هست، با زبان روسی هم هست. زبان تاجیکی ساده و عادی با لهجه همون محلی صحبت میکنن. خیلی جالب است. اینو میکنم. حتما که تماشا کنین. حتما تماشا کنین. اگر امکانیت باشد یگان برنامه تون دست سیلکش نپارتین رکلامش کنین. این یک شجاعت مردم جلو قوی میکند. یک لهجه ساده تاجیکانه صحبت میکند. واقعیت قابل قدر است. چی گفتنی هستم؟ برادرم بین حرف داد زد. باقی در امان الله. خدا نگهبانتان باشد. در هر کجای باشین موفقیت سربلند بگذار. پیروزی مال مردم باشد. هر کسی که بر خاک سرزمین تاجیکستان و مقدسات تاجیکستان و ملت شرفمند تاجیکستان وقتی خیانت و دروغ و فریب نیرنگ کردگی هست، انشاءالله این مردم زمانش میرسد که حکم اینا را میبرارد و جایگاهشان حتما مردم مشخص میکنند کجا بشینند. امیدوارم که این روز دیرم نیست، نزدیک هم هستش. از هر وقتی که نماز هم میخوانند، بچه‌ای که نماز هم میخوانند در نمازاتون والله قسم خودم دعا میکنم، میگم پروردگارا یه روزی برسان که با چشمانم ببینم چگونه ما رحمان گسیل میکنیم. انشاءالله باوری دارم موفقیت سربلندی. اگر از جانب بنده یگان احترامی شده باشد پوزش عذر میخوام. خدا نگهدارتون. سلامت باشید برادر صبوری. واقعا من یک چیز را باید صادقانه و صمیمی گویم که انسان گناهگون میشد. هر نفری که در همین کانال ها وارد میشن حرف میزنن، طرز مدنیت و فرهنگشون از دیگر البته که فرق میکند، 5 برابر نیست. اما واقعا مدنیت شما، فرهنگ شما جای تحسین و شایسته احترام است. باور کنید خیلی از روی ادب و از روی با یک نشان دادن فرهنگی بالا صحبت میکنید. برای من صحبت های شما خیلی جالب است. واقعا در کدام کانالی که صحبت نکنید من یک از شنونده های شما هستم. کانال ما هم برای شما همیشه آماده است که نوبت بدهید، افیر دهید. ما تشریح حرفای برادران و افراد مثل شما هستیم. سلامت باشید برادر. تشکر برادر عزیز، سپاسگزارم. خدا نگهدار. خداوند نگهبانتان باشد. خوش برادر، این چی است با حرفی سه در زمستان در کوچه؟ مرحمت. علی نامم. عذر زیاد برادر، تماس شد، قطع شد تلفنم. خدا بودی در زمستان در کوچه ماندگی گپ زن برادر. بله یک ساعت به خدا قسم یک ساعت یخ کردگیم دارم بره نوای کار اومدگیم. خداوند من همون سخنم بود نشده قد واسه تلفنم. ما گفتنیم که همین یک ویدیو دیدم
نه پیشتر یا ویدیو دیدم در کانال سلیمان برادر اگر خطا نکنم زنی توجیک شاته زده میبرن گلک در زمین غلطیده زنی توجیک هر یک مسلمانه که الحمدلله میگن ما توجیکیم الحمدلله میگن ما مسلمانیم والله که اگر کامنت نکنین در همین ویدیو اگر که یک کار اجرا نکنین والله که نرین مسجد نرین نماز نخونین نرین روزه نگیرین دیگه نکنین این کارو را نگین ما مسلمانیم اگر که همین کار یا عروس نشان بده که والله قسم دلش چوم خیلی میشود همین عروسی خودشون در نشان بده همین کاری که همیا کردن در ملت توجیک نرین نماز نخونین اگر کامنت نکنین در همین ویدیو این سخن اولم دویم سخنم همیه که روز از روزها حکومت نو میآید هر کارگری که ظلم میکرده کارگر دولت در ملت تاجیک در سر تاجیک ظلم کرده ما تا روز جان دارم مبارزه از برزید نوی حکومت همه برم که زن دختر ویا را برده در افریقا زکس کرده در افریقا نه تینکو تا مردن ما مبارزه همه برم من 6 سال چی در روسیه خون جگر خوردیدم نه مرگ مادر در رفتگیم نه مرگ پدر نه مرگ برادر در 4 برادرم میبره در تاجیکستان 4 برادرم میبره ما حتی نرفتم مالی این همه برادر او یک ماه نشده برادر 4م مرده سایوجه ای چی مرده سای ای کسلی در همی روسیه آمده خنکی در کار کردگیان در همیجا کسل شده رفتگی تاجیکستان در کار زندگی کردن عمر دراز ندیدن در 40 سالگی 30 سالگی در مرده سنوزه برادر ما 4 تاش بله متاسفانه این مهاجرت و کار در خنوکی و در سختی بی تاثیر نمیماند نه تنها بر انسان بلکه با ملت هم تاثیر میکند خداوند با خدا برادر عزیز و مشکلات آسان کردم اون نوار ما تماشا کردم واقعا یک وضع امروزی تاجیک در روسیه همون است که دیدیم نه زنش قدر دارد نه کودکش قدر دارد نه خودش قدر دارد مردش ولی پیشنهاد میکنید ترک روسیه کنید تاجیکستان بیایید دوشنبه بیایید برای چی شما نمیبایید در تاجیکستان از رحمان حقتون طلب کنید بله برادر پیش گپ تا برادر ما وقتی زیاد ندارم در خنکیم ما 6 سالچی در روسیه ما 6 سالچی در روسیه ما چهره قدی برآمده گپ زدگیم مرا لبوش تاتیا زدگیم ما در روسیه نمیتونم رفته برادرای که چهره تا قلفای نکنین کار برین تاجیکستان هیچ که نمرده یکیش نگیره هیچ که نمرده افغانستان 50 سال شد 60 سال شد جنگ رفته سن نمرده نه مردگیش میمره زندگیش زنده میمونه همو اگر که بگی اگیش نگیره میمرم در همین روسیه میمری در هم تاجیکستان هم میمری التماس برین چهره تا قلفای برین تاجیکستان طلب کنین برادرها همون مادری که ظلم کردن بالای سرش شاید مادر ما و تو باشه شاید مادر یا تایته باشه التماس هر یک بنده که همون ویدیو را میبینه اگر الحمدلله میگم من تاجیک من مسلمانم اگر کمی نکنه یا کاری نکنه کو در چی حکومت رحمان فی ظلم یا کاری نکنه کو والله که نگین الحمدلله ما مسلمانم نرین اینا با نزدیکی روزه نگیرین روزه نماز نخونین این نماز خونی و روزه گیری نه تنها الحمدلله میگم این مسلمانگری نه تنها در نماز خونی و در روزه گیری ای ما که او اسلامی خواندگی نیستمونه که الحمدلله خود مسلمانگری نه در نماز نیست یا خود تولکا در روزگیری نیست این مادر تاجیک مسلمان یا عروس زنش در همون تاجیکستان هم تاریک میدانی چی کارتون میکنن اینجا از که برادر ما برای همین کار یک کار کردن آمدن همین مهاجرها باید در تاجیکستان رفته قدر خودشون در آنجا باید گذرانند بله برادر در وطنش قدر داشته باشد حالا زن اونجا رفته در زیر عذاب این عیب حکومت تاجیکستان است که همون زن را حیات شایسته در تاجیکستان در خانهش در پیش دیگر پدر و مادر و فرزندش تامین کردن نتوانید عیب کی است عیب پوتین نیست در اینجا عیب حکومت روسیه نیست در اینجا عیب حکومت تاجیکستان بله همون زن مجبور شده است تاجیکستان را ترک کند اگر ما خواهیم که به همون زن به همون کودک به همون مهاجرانی که زیر لغت
پلیس روسیه قرار میگیرن کمک کنیم، ما باید ضد رحمانوف کاری کرده باشیم. باید از رحمانوف هیچ نباشه در حاضر فرصت برق رو طلب کنیم. باید همون زن از بی‌برقی از خونگی رفته باشد. کی میدونه؟ بله کنیشنا برادر. همین هست. سلامت باش برادر. خودت را احتیاط کن در این زمستان خنک. با دیگر دوستان و برادرانی که هستند در افیر آنها باید وارد شوند. برای خودت خیلی می‌دارم. اون سخنانی که الله مهربان ما را موفق ما قبول داریم. سلامت باشی برادر. الله مهربان ما را موفق بگرد. الله مهربان ما را موفق بگردونه. آمین. من همین سخنام گفتم هر کسی که مسلمانه خودش فکر کنه، کلش کار بفرمونه فکر کنه. الله نگهبانتون برادر. الله نگهبانت باشد برادر عزیز. کنی انا همین دیدتان برادر چی حال و وضعیت. من این در امروزه افیر با مردم از همون درد و غم خودش گفتی ایستاده است. خوش آمده برادر ما محمد رجب. سلام و درود به شما سلیم جان. دوستان عزیز تماشاگران محترم، من برادر محمد رجب را همتون خوب میشناسید. یکی از مبارزان صف پیش از شهر باستانی پنجکند هستم، حالا مقیم اروپا. این برادر شریک ما هستند در این برنامه. ما حالا برنامه را مجریگیشه به دست این برادر میسپارم و با شما خیر و منظور میکنم. در همین جا یک بار دیگر میگویم برای حق حلال خود دوستان باید مبارزه بود. نان خود را از دهان شیر باید گرفت وگرنه هیچ کس به آن شما رحم نمیکند. باقی خداوند نگهبانتان. به این کانال ابونه شدن و بازنشر کردن را فراموش نکنید. بهترین سخنها انشاءالله در همین افیر میشود. خداوند نگهبانتان. تشکر زیاد برادر سلیم جان. این ماراتون آنلاینی که برای طلب استعفا یا طلب برق دائمی رحمانوف برگزار شده است از طرف پیمان ملی تاجیکستان، اینک از دست برادر سلیم جان قبول میکنیم و اگر حالا بهتر یا که زیادتر میخواهیم که از دیگر دوستا و برادرها سخن بشنویم، شکایت ها رو از داخل و از خارج بشنویم. حالا به نظر می رسد برادر جمشید در اکران نمودار هستند. بفرمایید برادر جمشید. سلام علیکم و رحمت الله و برکاته. و علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. سلام علیکم مردمی که در داخل و در خارج ما را میبینین میشنوین. امیدوارم که هر کدام روی خوب داشته باشین. سربلندی و آزادی برای هر یک شهروند جمهوری تاجیکستان و سرنگونی ظالم رحمانوف. امین. مسئله برق برادران امروز همو سر قور پدری یا مادر رحمانوف ابرای مینین همونجا برق میسوزه. آخه شیر مادر خورده ای نمیدونم پدری به ناموس داره میگوی، پدری نمیدونم وطندار داره میگوی، فرزندی حلال داره میگوی. آخه همو زهر بودم شیر مادر بر طور جان مرد. حدی اقل کسافت کسرت کسی که تی امروز خطب پیشوای اعلان کردی مردم میگفتی امروز آینده ملت تفتی برداشت میگیرم. حدی اقل همون سویت خچ در خودش بود. او سویت نمیدونم عزیزه که نو کمپیر مدرک در یکم جو آوردگیش نیست و تولدش کاگی نیست. همین پول همین ملت های زحمت همین ملت های باید در همین زندگی همین ملت سرخ شود. مردم خاموش نشنیم بنویسیم بروین گپ زنیم پیدا کنیم روی آزادی و روی مشکلی خطونه. تو که من زندگیم خوب یه برادر خوب. شما مردستین، شما همون زهر همه انگیش مردستین، شما دیگه چی مردستین، ما نه. اما در برابر هم زندگی من الحمدلله خوب بودن. ما میبریم همون حق یخل دیوس بیناموسای تاجیکستانی و تاجیک دفاع میکنیم. و میمرم بخیزین این پیشوتون اپرسن که حداقل سوید مونه بته. نمی رئیس کمیته امنیت وزیر کارا داخله رحمانوف خود پروکراتور سود اوخی یک اساس یک گپ بزنه تروریست اکستریمیست هزار ستاره میزنی در ویس جون میکویشگو که آدم خطرناکه. اوخی تو پدرنا آدم خطرناک نیست که برای ایده است همون سویت مردم برق مردم خاموش کنه میشه و چند قدم مرده سای جنایت کار با جوش ترما باشه رحمانوف حتما سرنگون میشه. بعدا میره از زندان این ملت وطنش آزاد میکنن. باقی برادر عزیز در کانال برادر دستگیری کنیم. برادر عزیز کامنتاری خوب نویسین، پادلی سکنیم برادرها در بر برادر باشین. خدا نگهبان همت با امید آزادی سرنگونی رحمانوف. آباد باشید. سلامت باشی برادر شرینر. خدا نگهدارت باشد.
بسیار خوش شدم. برادر عبدالخلیل در اکران نمودار هستم. بفرمایید برادر. سلام علیکم. منم امروز نخواستم به طرف باشم، میخواستم که فکر نظری خدمت بگم. در ناحیه ما یک 4 روسید فقط بگاهی ها نیم ساعتی سوید میتین خلاص دیگه سحر کی نیست. یک هفته زیاد چی. من یک چیز نمیفهمم ده حکمت داره وقتی ما برق طلب میکنیم سبب در چیه که شما نمیتی یا که ما طلب کردیم شما اسپیڅیال نمی کار داره که مردم به سوید بمونه. با خدا همین روز یک نفر از تاجیکستان زنگ زد میگه همین حاضی محل خیستن انقلاب بین ما تیاره. واقعا مردم تاجیکستان تیاره. این مردم راست کو یک آدم اینا میخوان که همین بگیم که آدمایی که چهرهاشون معروف است میخوان که در همین تاجیکستان باشه که من گفتم خیلی گپ نیست. من گفتم اگر او شانس او چیز من داشته باشم یکم آدمی که اروپا گفتم میاد من خلیدار باشه راهی باشه که من برم من یکم آدمی هستم که اروپا میرم. نه که استویت شما نداره زندگی پست شما داره. من الحمدلله شرایطم خوبه سوید دارم خونم گرمه. من دلم برای شما میسوزه میبرم هر چی میگم. برای طلب کنی سهمیاتون در دستون برای پیش اداره برق بگه که ما را یا که برق ما نبته یا که سوم نبگردون بته. اگر دیده که این خیلی نمیشوه برای که یا برق یا استعفا رحمانوف تمام مردم اگر در هر شهر و ناحیه ها 100 نفری بخیزن من شما را باوری کامل قطعی میگم که رحمانوف یک صورت در فیسبوک دیدم در بالا سمالیات سونکا بستگی رحمانوف هم که سونکاش بار میکنه و میگریزه سامونه ایران. بله به همین خاطر مردم من طلب دارم که یک بار ما مردم مخالفین چی میخوایم من مردم شما یک مرتبه بخیزه که همین رحمانوف چیکار میکنه. درست. اگر یکون کار کرد بعد با یک پلانی دیگه شما میگیریم. خواهش همینه که یک مرتبه بخیزه حق و حقوقتون طلب کنی. این روز دوشنبه رمضان نشوه که ساعت 4 شب خیزه علاوه بکنی برای خوراک تیار کردن. نخود طلب بکنه که در همین رمضان سوید نمونده. مردم کوهستان اگر شرایط علاوه انگشت کردن داشته باشند مردم شهر در کجای شرایط دارن که در مثلا در رمضان بخیزن در مثلا برای سرخوری برای افسری ساعت 2 یا ساعت 3 ساعت 4 مثلا علاوه کنن طعام گرم کنن یا که چای جوشونن واقعا برای مردم یک چیز گفتید یادم زد آدمای شهر گفتید یک شناسم ای شهر قشلاق اومده گفتم برای چی اومدی گفت اونجا بلکه گرمی نبود سوید نبود قشلاق اومدم که اینجا با یک چی علاوه میکنی آدمای شهر قشلاق رفته است. رحمان گفتی من شنبه را با مثل دبی پاریس و مثل چون گجا میکنم. رحمان واقعا هم دوشنبه را با مثل دنغره کرد که امروز نه آب داره نه سوید داره یگان چی. من خواهش میکنم مردم شریف تاجیکستان کسانی که ما را میشنوی خواهش همینه که یک مرتبه شما بسم الله بگه ایجاتون بخیزه استعفا رحمانوف بگه یا که برق یا استعفا. اگر رحمانوف یگان کار کرد همین یک روز 2 روز وقت من همین اروپا رفتم من میون با شما تماشا کنه که چی گپ میشوه. اگر رحمان شما را او میشپه اگر رحمان شما را نمیتونه میبره محکم میکنه میپرونه یگان کارتون میکنه بوجا پلانی به هم هست. ما دیگه نمیتونیم که یا امر همین بگیم که رحمانوف برا نمیشه واقعی یکم میگم برا نمیره بعد خیلی که خودت طلب کردگی کو میگوی که من با چیز اومدگیم با همون چیز میرم و با همون چیز ما بسر تمیویم یگان مشکلی نیست اگر سمی خیلی بخویی با همون ستیل خودت با همون پریام خودت گپ میزنیم گیدا. بله با همین خاطر سخن بسیار نمیکنیم دیگران هم وقت نتیم برادرای عزیز. تشکر زیاد برادر عبدالخلیل. که مردم باید ما سرجم باشیم باید کار بکنیم که این رژیم سرنگون بشه و دولت بسازیم که مردم سالار باشه در فکری مردمش باشه. امروز رحمانوف در فکری کیه کو یک نفر برای طرفدار یا حکمتدار برای سبب در چیه که از سویتی خدای جونی را ما را نمیتی
چیه یعنی سببش چیه پل نمیتونن مردم چیه من همین نمیفهمم ما برعکس مردم یکم در کارتا پیش ما پرداخت میکنن. میگذرونیم بعد همون شادا بگیم که سوید میوه یکم شما پیشکی پل میگیری اینه که ما برق استفاده بریم بعد پل شبتیم میوه سوید های مردم هم یک شی ما در دولت های زندگی داریم که بخدود این سوید قد چیزی نیست این سوید ما در مکتب من رفتم همین گفتن که چی گپ همین در برنامه های من تماشا میکنن او این برنامه برای چی بود من گفتم برای سوید خندیدم باور میکنی که عراقی ها بودن سوریگی ها بودن نمیدونم اوکراینس ها بودن خندیدن که در تاجیکستان در عصر 21 سوید نیست یه بچه میگن این سوید این چیزی نیست که شما برای قیمتی میگه گپ زنی شما برای بیکاری گپ زنی شما برای یکم چیز دیگه نه خب برای سوید هیچ یکم درجه که باید سطح زندگی مردم خوب کنی اگر باید سوید داشته باشن مردم اگر سوید باشه مثلا جای کار میشه زوادها کار میکنن نمیدونم کارخونه ها کار میکنن میگه شما سوید نداره بخد و خندیدن یعنی حیات و ممات مردم به همین آب و گاز و برق وابسته است اگر همین چیزا نتی و دیگه چی کار میکنن مردم چی طلب داره دیگه چی توقع داره از مردم دیگه بله که کار کنن یا که زواد سازن فابریکا سازن که اصلا نه زواد داریم نه فابریکا داریم نه یعنی استحصالات داریم نه تاجیکستان بله باقی خدا نگهبانتون تشکر زیاد برادر عبدالخلیل خدا خیرتان بده دیروز هم برنامه ماراتونی چی داشتید درباره برق روسیگا ما کمتر مشغول بودیم انشالله در آینده هم انشالله این کانال در خدمت تمام هموطنان از در خدمت تمام دوستا و برادران و امثال شما برادرای مبارز خوش آمدید نور دیده تاجی سر سلامت باشه برادر تشکر زیاد باز کی است در استودیو اگر برادرای تکنیک نگاه کنن با یک بار دیگه تشکر میکنم از دوستا و برادران و مهمانای برنامه بیننده‌های برنامه که تا این زمان ما رو پیگیری کردن یا که تماشا کردن و میخواهیم که بسیارتر از داخل یا که از روسیه از دیگر کشورها وارد شوند چون در این اروپا مسئله آب برق گاز این چیزا خیلی که برادر عبدالخلیل ذکر کردن یک چیزی که هر یک مخالف هر یک مؤید هر یک حکومتی غیر حکومتی مخالف غیر مخالف هر نفر باید از این چیز 100% حق و حقوق استفاده دارد و اگر برای نیم ساعت برای یک ساعت اگر یک مثلا یک کوچه یا که یک شاهراه یا یک مثلا یک زواد یک فابریکه گازش یا برقش یا چش قطع میکنن چند روز پیش اعلام میکنن که مثلا در کدام در همین کوچه یا که در همین مترو در همین شبکه مترو یا که در همین شبکه تراموای مثلا هر چیزی باشد برق نمیشود ریمونت میشود چیزی میشود 12 ساعت 24 ساعت 48 ساعت میگیرن درست میکنن همون از نوسازی میکنن اصلاحات میگذارن باز مردم صاحب برق صاحب آب صاحب گاز صاحب همه چیز ولی متاسفانه همچنین که برادر عبدالخلیل حالا ذکر کرد که حالا چنانه که برق افسانه شده ایستاده است میترسیم که خدا نگه بدارد که گاز هم آب هم دیگر شرایط معیشی شهروندا هم لیمیت شود و افسانه شود رود و بسیار میخواستم از این فرصت مناسب استفاده کرده از همه بینندهایی که در این پخش مستقیم ما را تماشا دارند یا که بعدا ما را میبینند یا که دوستا و همدیار و هموطنانی که بعدا ما را در کانال یوتیوبی در شبکه‌های اجتماعی پیگیری میکنن خواهش میکنم که به این کانال پیمان لایف ابونه شوند و هر چقدر که ابونه بیننده و لایک زیاد شد یوتیوب یا که همین شبکه‌های اجتماعی برنامه رو در جای اول میگذارد که دیگر همه میبینند و همه خبردار میشوند. حالا اگر کسی از استودیو باشد بشنویم برادرای تکنیک.
اگر نباشند صحبت را دوام میتیم تو دیگر از دوستا بیننده ها یا که اشتراکچی که پیدا شدند و داخل استودیو شدند. متاسفانه این واقعا یک جوی در این هوای خنک در این چند روز پس ماه شریف رمضان، ماه مبارک رمضان و حالا نمیدونم شاید مجری های سابق، مهمان های سابق مردمی ملت تاجیکستان رو، ملت تاجیک و تاجیکستانی رو و این ماه مبارک تبریک و مبارک بود کردند. یعنی من از این فرصت مناسب استفاده کرده، از این پخش مستقیم استفاده کرده تمام دوستان، برادران، همدیاران، هموطنان تبریک و مبارک بود میگم. و دیروز که روزی بین المللی حقوق زن یا که 8 مارس بود، برای آن هم تمام زنان، مادران، بانوانی که زیر ظلم قرار گرفته هستند، در زندان هستند، در هجرت هستند، در دوشنبه و مسکو و دبی و استانبول کوچه‌روی میکنند. واقعا برای ما مردها، برای دولت مردها، برای مردای مخالف، برای هم یک مردی مسلمانی تاجیک جای ننگ است، جای عیب است که زنی تاجیک، زنی مسلمانی تاجیک و تاجیکستانی در کوچه های دوشنبه، در کوچه های مسکو، در کوچه های دبی و استانبول کوچه روی کند یا کارهای پست و تازگی چی کند. البته تازه کار کردن، محنت کردن شرف است، ولیکن 100% مطمئن هستیم که این خواری ذلیلی حقوق مادر، بانو، خواهر تاجیک رو پس زدن، این به سبب همین رژیم، به سبب همین ناعدالتی سیاسی، ناعدالتی اقتصادی، ناعدالتی اجتماعی با وجود آمده است. اگر یک مادر، یک خواهر، یک کسب، یک علم، یک دانش آموخت و کار کرد، خوش به حالش، ما هم کمک میکنیم، ما دستگیریش میکنیم، طرفداریش میکنیم، ولیکن از ناعلاجی برای شوهر بیمارش، برای فرزند بیمارش یا در داخل تاجیکستان یا از تاجیکستان خارج میشود، کار میکنند، مردیکاری میکنند. این واقعا برای مردای تاجیکستان باید عیب باشد، باید ناموس این باید جای ننگ باشد. هم دولت مردای تاجیک، هم دولت مخالفای مرد تاجیک باید که از این روز عیبشان باید بیاد، شرمشان، ننگشان باید بیاد که یعنی از زن تاجیک مجبور میشود برای شاید 1% مثلا 5-10% مرد با کاری پس دست زدن، با کوچه‌روی دست زدن مادر تاجیک، بانوی تاجیک، زنی تاجیک، همین بی آبی و بی گزی و بی برقی باشد. 100% اگر همین اکسپرت ها یا که همون محلل ها، تحلیلگرها اگر تحلیل کرده بودن، حتما همون بانو، همون مادر، همون خواهر تاجیک پرسید که تو برای چی در کوچه دوشنبه، در کوچه مسکو، در کوچه دبی، در کوچه استانبول کار میکنی؟ البته که میگوید که من باید پول آب بتم، پول گاز، پول برق، پول فرزندام، پول اینم، پول وام. یکی از شرایطی که همین مادر تاجر رو مجبور کرده است، این مطمئن هستم که همین یک بریدن اونو همین پول آب و گاز سوید باشد که با همین برق هم، همین گاز هم، همین آب هم به لیمیت و بگیریم که بریجه. یا برادر اینجا در استودیو هستن، در نزد من نمودار نیستن، حرفی تا بفرمایید برادر. من سلام علیکم. بعضی سخنان گفتمان مسئله برق، در مسئله برق با همین گفتنی هم که همون بیماری بیچاره هم که یک داروری میگیرد باید که در یخدان نگه دارد. این بیمارهای تاجیکو یخدان که نداشته باشند، خیلی وای داروری ها به درمان آنها میشود، نگهداری میشود داروها. این چیزها به جناب عالی نرسد. جناب عالی اینقدر دانشمند که باشد و در تاجیکستان وقتی که سحر خیزی تاریکستان باشد به کار رفتن نتونی، در کوچه ها چراغان نباشد، جایی که کار میکنی یک دستگاه کار نکند، وای دستگاه که کار نکرد وای مبلغ نتید، از وای مبلغ به دولت
یعنی اینکه مبلغ درآمد نکند. یک آدم برای یک انسان، برای یک کودکی که مکتب میخواند تعلیمات نشود، برای معلم درس نشود، بعد پیشروی تاجیکستان نگویم که از یک محصولاتی که میبراریم، از آموزش همون علم همون قدر جبر باشد. بعد خیلی من میگویم که این پیشوای تاجیکستان دانشمند است، این تو دانشمندی نیست. بعد برادرای تاجیک، انا حاضر من مخصوص در آمده همون برادر گفت، همون مادر تاجیک کشواله میکنند و فرزندش هم درجه از دستش میغلطد. یکم من پیر شدم، من 70 ساله شدم، برای من بریگادیرم نمیشم، برای من نه اینکه پرزیدنتی بریگادیرم نمیشم. رحم به آینده تاجیک کنید، یک جای جمع آید و به همدیگر یک مصلحت کنید. در سری حکومت یک قوه، یک اقتدار آورد که همین تاجیکستان بعد از سری من قلم روشن باشد. همون مردم تاجیک گرد یکدیگر آمده، فرزندهای همین به علمی من، یعنی اینکه دیوانه من به چراغ نموند، دیوانه که از همین گذشتی من آینده می آید، همون یک عذاب نکشد. لیکن حاضر در همین سری حاکمیت ایستاده شما فخر نکنید که شما سوم دارید. جای شما همین 2 مترکک امرای من میره در تگی خاک میشه. قصر پاشایی هم کنید، همین مردم دزدی کرده چقدر طلای هم جمع نکنید، جای شما همین 2 متر. رحم آینده را کنید. آینده این بچه ها را نام تاجیک ابدی باید ماند که در با ما فخر کنند که پدر و مادر گذشته ما تاجیک بودند. بعد از سری من فرزندای من لعنت به من خواند و یک جای نیکی ندارد. او بکسبورش، او اماملیش که بود و دیگریش که بود، برای فرزندای من یگان اهمیت ندارد. پخته استحصال میکنی، پخته را میفروشی به نرخ طلایی، تو فایده میکنی. نه، این فایده نه. اگر همون پخته در استحصال کردگی کار کرده شود، همین زنی تاجیک در روی برف کشال پشتور نمیشد. برای چی تو دفاع نمیکنی از مردمت و روسیه دعوا نمیکنی که برای چی تو زنی تاجیک همینقدر جبر میکنی، کشال پشتور میکنی و دوبینکه ها میزنی؟ اینه هیچ کس بترسی تو. اگر یک روس محکم کنن در تاجیکستان، تمام روسیه به سر میخیزن. برای پیش گپتان پدرجان، سالی چند بود یک چند لیوچکی تو روسا گرفته بودن؟ دیدید چند ها ده ها صدها هزارات تاجیکا دیپورت کردند و بازداشت کردند. همین لیوچکای تاجیکا محکم کردن برای اون که برای نارکوتیک رفتند، گفتن همین خیلی وای کردن، محکم کردن. چقدر مردم تاجیک جبر کرد، لیکن از همون تاجیکای جبر دیده دفاع نکرد. حاضر عیناً انا همین چیز. اگر تو حاکم باشی، برای چی مردمت سرسون میکنی؟ تو برقی ندادی. یک کلالگر، همین من مثال عادی ترین میارم. اگر یک چرخگر در همین تاجیکستان 4 کارده خودش از خطایی نخره، خودش از همین یک متال کار کند برارد، یعنی اینکه محصولات از خطای درآمد نمیشد. همین متریالی که خطایی ها به سوم خریده برده در خطای استحصال کرده و گردونده آورده به تاجیکا سوم به سوم فروخته، یعنی اینکه در تاجیکستان استحصال میشه. یک چرخگر یک کارت میسازد، میفروشد از همین مبلغ، یعنی اینکه همون نالوگش میسپارد، یعنی اینکه درآمد به بودجه تاجیکستان میشه. یا یک محصولاتی که دیگر من نگفتم زواد یا دیگر بلای بدتر، یگان این عادی ترین کارگر
یک چیزی عادی سازد، کلالگر 4 پیاله سازد یا کوزه سازد، همین درآمد از گل می سازد، برای تاجیکستان میشد. من نگفتم که پخته هم در خدا ما هست، اگر همین پخته چند باید که کارکرد شود تا که یک لباس شود یا یک این پرستین گویم یا دیگر بلای بدتر. همین کار در تاجیکستان پیشتر در دوره سویتی در یک قشلاق هم قالین بافی بود، هم چی دوزندگی بود. در تاجیکستان فابریکه پای افزال بود که در دوشنبه در یکی از فابریکه های بهترین بود. حاضر گاو میکشند، حاضر گاوخوری همینقدر گوشتخوری در تاجیکستان بسیار شدگی، گوشتی گاو میخورند، پوستای گاو بیکاره کیرما میخورند، خطایی ها جمع میکنند میبرند. نه یک پای افزال میشد، یک کارکرد میشد، انا همین چیزا. این مصرف برای انا همین کار کنه. این اقتدار برق به تاجیک های لازم است، برای کوری تاجیک هم لازم است، برای دانشمند تاجیک هم. من دانشمندم میگویم در اینستیتوت درس میگویم، داد چی میکنن؟ خشامتگویی میکنن. شما طلب کنید همون پروفسوری که در همونجا کار میکند، همون کارکنی امنیت، همون کارکنی پروکراتور، برای انا همین کارو من سود باید کنم. هر یکی اگر من کارکنی سود باشم، برای مصارف بیهوده باید که من همون راهبرا را باید سود کنم. لیکن از دروغگویی شما یگان کار به انجام نآمد. مردم ما را تا که شما بیسواد میکنید، بیسواد میدونید. سوادمند هست لیکن کار کردن نمیمونید. برای ویها شما هم قدر مبلغ های بسیار نلاک میبندید که یک کار کرده نمیرسونه. برای ویها برق نمیتید، یک دستگاهش کار فرما. یختانی پرستای ندارد تاجیکای مو. یختانا 2 روز یختان کار میفرمایی تمام سوراخ میشود. برای چی؟ امروز یخ کرد پگه آب شد، امروز یخ میکند پگه. او بیچاره موسفیده که 2 کیلو گوشت آورده بود، نیم کیلو گوشت نخورده، باقی مونده گوشت باقی موندهش همش بو میگیرد. این صرف نیست، این مبلغ مردم نیست. شما یک همین تین به تین حساب کنید چقدر به مردم جبر کرده استاده. این خائنی شما، این مبلغ مردم پایمال کردن شما، برای این باید شما سود کرده شود. قانون انا انمی وقت در انمی روسیه هم در دیگر مملکت هایی که چی 1 ساعت اگر سویت کشته موند، کارگر کار نکند، مبلغ همین کارگر هم همون الکتریکی باید که بیهوده کار رفت. در شما چی طلب کردن در کار؟ از مردم بیچاره سوم طلب میکنید، از کارکنی در لازمی یک سیم ندارند که یک ستالبه نمی بردارند که تاجیکستان آباد شود. بعد میگن ما تاجیکستان آباد کرده استیم. نه، تاجیکستان از دوره سویتی تا این دوره 20% با از 120% نه 2 مراتبه با 50 کم شد. همه چیز دوز دیدن، همه چیز نیز نابود کردن. به جای اون که آباد کنیم یک چیزی دیگر همراه کنیم. مردم خیزید یک جایه سرجم شوید، خیزید دفع کنید. این چیره تمام سخنی من. تشکر زیاد برادر جان. واقعا چند نکته زیبایی از ذکر کردن پیش از آن که برادر نوشته شدن در اکران. حالا نوبت همون نفر است. 1-2 نکته بسیار نکته جالب ذکر کردن. واقعا همه اگر اهمیت داده باشه 90 شاید که 100% دورها در همون به زبان انگلیسی، روسی یا به هر زبانی که باشد نوشته شده است که این دورو در جای خنک و در جای خشک نگهداری کرده شود. ببینید اگر برق نباشد، اگر یخدان و یخچال و این چیزا اگر کار نکند، واقعا نه تنها همین مثلا حقوق روشنایی مردم یعنی
پایمال می شود، بلکه ده ها صدها حق و حقوق مردم پایمال می شود که همین نفری که حاضر گفتن، یعنی خیلی مثالای خوب زدن که مردم با امید یک 2 کیلو گوشت می بیاره در مثلا یخدانش ماند، یا که یک دوروی می بیاره در یخدانش ماند. وقتی که برق اگر لیمیت دادید حتما که این تکنیکا دیگه همین یک 2-3 بار یخ کند و آب شاید یخ کند و آب شاید دیگه از کار میموند. این تکنیکایی که مثلا هست استفاده میکنیم. واقعا جای مصیبت است. مردم باید که حق و حقوقش طلب کند. یک مقوله عربی هست که میگه که حق داده می شود، حق گرفته نمی شود. حق یعنی حق داده نمی شود، حق گرفته می شود. با زور و با مجبور شما حقتون نمیگیرید. اینجا یک نفر پیش از برادر اسلام الدین و برادر سنت الله 2 نفر دیگه در استودیو بودن. با اجازت شما دوستا این 2 برادر رو میشنویم، بعداً با ان شاء الله که نوبت به دامنای اسلام الدین و برادر سنت الله دولتزاده. برادر ا در اکران من ا نوشته شده است. بفرمایید میکروفونتون رو باز کنید. ظاهرا ما رو نمیشنوند. دویم برادر که با حرف S3 نوشته شده است. تکنیکا شاید که بفرمایید برادر. السلام علیکم. و علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. تنجه خوبه؟ سلامت باشید برادر جان. درباره برق ماراتون آنلاینی، ماراتون مردمی هست برای برق دائمی، برای یا برق دائمی یا استعفای رحمان. شما چی گفتنی هستید در رابطه با این موضوع؟ نمیتونم برای مبارزه شما برده استی برق نمیتونم. خلاص بهترین این هم یک انتقاد زیبا برادر جان. شما چی راهی خوب، یک راهی مثلا تطبیق شونده، یک راهی حل برای پیشنهاد میکردید لطفا؟ ما اگر تا وقتی که مبارزه در بین خود عدالت جاری نکنن، یگان پیشروی کردن نمیتونه، نکرده توضیح را کرده هم نمیتونه. درست. این شاید یک فکر باشد، یک فکری نظر شما باشد برادر جان. یک فکر نیست، هیچ خیلی که یک فکر نیست، هیچ خیلی که 8 سال شد مبارزه برده استه، همین داخل همین سایتو شدگی مبارزه برده استه، یگان بهبودی نکرده. این من یک تشمنم طرفداری من این رژیم ظالم نمیکنم، نکردم نمیکنم. یک دیمش ناعدالتی که دیده میشه در بین خودش ما بین هم دیگر توری نمیگیره. یک سوال در همجا اولی کانال برمدیم، سردار یعنی کانال دادیم و با یک کسی دیگه بوده برادر دیگه بدخشان اومدن مثل چاپلوسا، مثل همون چوری ای سالی 91 92 نخون کردن که ما اخیل بدیم، ما اخیل بدیم. و چی در کره همی با عقیب زدن با سالی 93 94 در یاد آوردن. یک سوال دادم که برای چی که مردم بدخشان داخلی همی سید نمیشوند، ای چهارشنبه و پنجشنبه ای که بر ضد تاجیک برمد گپ زد، تاجیک قدری تاجیک پس کرد، برمد ای یک چارش کلون دفاع کرده، گپ تا دادن گذشت بر دیگه نموندن که دیم سیم سوال بتیم آشکار صحبت کنیم. میفهمه؟ این یک ناعدالتیه، این محلگراییه. سوالی که من دادم والله قسمه سوال جیوی سوال بود، چه خیلی که هست دیده میشه. اینجا برمدن گفتن سوال پروکاسیونیه. شما یک مایده بسته فکر کنید برای چی و یا بین برادرای مبارز داخل نمیشن، در قبط برادرای مبارز نمیستن. برادر حالا من نفهمیدم قضیه چهارشنبه گفته است که من توجیه نیستم. یک دقیقه وقتی که اخیر همی دیده میشه و ای همه نویای تاجیکستان بچه ها میبرن ناروزگی شد بیان میکنن، نیستن همی پامیری بدخشانی نیسته، وجود نداره. چی و یا ویشی نبیس چی و یا ویشی سرخشون ایسا میکنن. یا تاجیکستانی افترای تریتی سورت های نفهمیدیم، یکم سورت های چی های دانسته بگیرن که تاجیکستان وقت شید به تاجیک
یگان کار کردن نمیتونه او بدخشان او پامیری اگر ای توجیک دوری به جوه ای توجیک بگریزه همون خیلی کرده است دیان اوخی ما میبینیم شو جیوی آشکار دیده استیم شو. برادر جان شما فکر نمیکنید که همین مثلا ناعدالتی ها ظلم و قتل و کشتار همین رحمانوف سبب شده باشد که مردمی بدخشان شاید میگم من خیلی که فکر شما را واقعا از اول تا آخر شنیدم و این شاید که فکر باشد اینم فکر است اینم فکر است شما فکر نمیکنید که شاید که همین جنایت های رحمانوف سبب شده باشد که همین مردم یک کمی از احتیاط کار بگیرن یک کمی بگیریم که از چی یگان احتیاط کار بگیرن احتیاط وقتی که میبروین گم میزنن چی بچهای کوهستانی بچهای طرف رشت برو مدن 91 سال میگه که ما تشکیل کردیم همون 91 یا 92 اومد بچه بین یعنی مسئله در گذاشت بر رفت همون خیل کردگی بودن برو ما تشکیل کردن از خوابی گران خیز گفته خلق پامیر خلقی ای وای اینش اخیر کی کاین موند اخیر کی را اومدن از چرنیت کردن پس دادن خلقی غرم خیست همه گرفتن غرم امروز نازاتی امروز تروریستی فهمیدی که هم کانکریت نگاب زدن در کورایتا زیگزاگ تول دادن در کور نیسته رنگی تو باید کانکریت نگاب زنیم چی نه برادر جان این اخته اشکار کردی یک دقیقه برادر جان یک دقیقه حالا من نفهمیدم این نه موضوع من در این مسئله واقعا نمیخواستم یکمش گپ زنم وقتی دیمش از سال 93 و 92 اومدن خشون هم تفاوت کردن از چورس پاش ناخون کردن وقتی سوالی ما واقعا مقصدم دیگه بود که برای چی حاضر داخل نمیشون توش تو بود گذشت بود نبود ای پروشلی اوجه در کار نبود جرا دیو دوردن حاضیره مثلا حاضیره این عدالتی های حاضیره برنامه مختص هست یعنی دقیقا درباره برق هست دقیقا درباره ماراتون آنلاینی مردمی هست که آخی مردم بله درباره برق همه کتو میگون که امیدم نکنه به این مبارزه ای که میبره شما به این ناعدالتی هایی که حتی در بین یعنی ما و شما دیده میشه و یگان چی به مقصد نمیرسیم یگان چی تا وقتی که ای صدقی دل اتفاق. تشکر برادر ما فکر شما فهمیده شد رسیده شد انشالله ما در نظر میگیریم در آینده برای اصلاح این وضعیت. حالا نفر بعدی تشکر زیاد برای فکرتون برای نظرتون اگر چندی که با موضوع ربطی مستقیم نداشت ولیکن تشکر بازم برای فکرتون فهمیده. یک برادر با حرف آ نوشته شده است در اکران بفرمایید این برادر بشنویم ثانیاً میگذاریم با برادر سنت الله یا که برادر عزیز ما دامنه اسلام دین. اگر ما را نمیشنوند پس مگر جای خالی کنن نوبت به دیگر برادرایی که منتظر هستند در استودیو یا که در زال اجدانی. برادر میشنوید ما را؟ مادامی که نشنیدند از تکنیکای محترم خواهش میکنم که بیرون کنند برادر. حالا خوش آمدید برادر سنت الله و برادر دامنه اسلام دین. اگر نکته سوالی یا که خطابی به مردم به مبارزین به دولت به ملت باشد بفرمایید. منبر از شما میکروفون از شما بلندگوی از شما بفرمایید برادر. درود و سلام برادر عزیز محمد رجب و برادر عزیز اسلامی دین. امیدوارم خوب هستین صحت سلامت هستین. تشکر زیاد سلامت باشید شما خوب باشید شما و دیگر بینندگان و شنوندگان خوب باشید. اجازت هست؟ بفرمایید. ما راستی از اول ماراتون که اولین ماراتون در کانال پیمان لایف شد بگیم روزی پنجم یعنی که اشکار آمده حقیقت مطلب کردستم سخن ما دراز کردنی نیستم یا چیز بسیار میخوام که همین کسایی که مقصد دارم خیلی همین گونه برنامه‌ای که ما این برنامه را ما اشکار میگم تون ما همین ماراتون هدفمندانه کردگیم هدف در جا داخل نشین سال 91 92 93 منطقه غرب منطقه بدخشان نیورین پرووکاسیا نکنین. شخصا برای ما همچون جوان کلوبی
یا صدای زیادتی میآید. درست. برای ما را شخصا جوان کلابی هم ناخونی چهارشنبه بالاتر همین شما برای این کسایی که با فیک هستین اصلا میان داخل میشین سوالای عجیب و غریب میتین. تا چند تا برادر بدخشانی را میشناسی و همراهشون صحبت میکنی میدونی که باید اون مبارزه نیستن. یک از کجا میدونی که ما در بین خودمون ناعدالتی میکنیم؟ از کجا میدونی؟ از پیش خطانی خیلی نه ما را بهانه نتین. ما ناعدالتیم، عدالتناکیم، بیا قطعمون زندگی که بعد میبینی حیات فعالیت ما را بعد یه تحلیل کردن میتونی. بعدا من از هر دوتون یک سوال دارم خیلی جدی میخوام آشکار جواب دین. آشکار. من شخصا خودم سال تولدم 1990 از روزی که بگم تولد شدگیم نمیدونم میرم همون فکی انتخاب کردگی کی آوردگی شد. من نه با فرانت خالقش کار دارم نه فرانت خالقش خش اولیا گرفتم میتونم نه بگیم کسایی که جنگ انداختن جنگ کردن بگیم رفت. من جوانی که واقعا آزاد میخوام عدالت برقرار کنم در زندگی امروزه خودم و مردمی داخل تاجیکستان. میخوام واقعا شخصا. اما چی سبب میشوه که وقتی که ما میخوایم عدالت طلب کنیم آزادی را طلب کنیم یگان کس ما را برای با زبان خوب یعنی که برای خش کسایی که مخصوصا در نظام امروزه رحمان کار فعالیت میکنن قبول ندارن. ما فقط با واسطه همین فیسبوک با واسطه یوتیوب میبریم میگیم آزادی عدالت تمام. ما را برای با زبان خوب با یک روی بولیده قبول ندارن. چی سبب میشوه؟ آیا ما یگان گناهکاریم یگان جنایتکاریم نمیدونیم یگان خیانت کردیم به وطن به ملت نمیدونیم یگان قسمی وطن سودا کردیم یا دست ما در یگان قتل کشتار خوشای. درست برادر میگوید که اگر یعنی سخن حق گویید معنی این رو دارد که تمام انسانیت تمام بشریت به تو دشمن باشند. یعنی وقتی که سخن حق گفتن از شروع کرده بدون که همه دشمنی تو همه ضد تو میخیزن. این واقعا یعنی خیلی یعنی دشوار هست. من شما رو میفهمم دوستان برادرم سنت الله که وقتی از ناعدالتی سیاسی ناعدالتی اقتصادی ناعدالتی سودی و اجتماعی گپ زنی بود ما رو همه دوست دارن این خیلی یعنی غیر امکان هست. یعنی تا اون دمی که همین عدالت ها برقرار شود ما یعنی هم نظری هم تطبیقی هم در میدان عمل هم یعنی روحی روانی فیزیکی نشون بدیم که عدالت سودی عدالت سیاسی عدالت اقتصادی این خیلی می شود این گونه می شود اینجور می شود گفته نشون ندیم. اگر مردم نه باور میکنن نه بگیریم که در اول دستگیری میکنن تا یک جایی البته تا یک مدتی تا یک مهلتی. تشکر زیاد برادر جان. ان شاء الله همینجا باشید در این استودیو شاید که فکرهای خوب اندیشه‌های خوب سوالای خوب در فکر و در ذهنتون میبیاد. حالا برادر عزیز ما دوملای سندین اگر چیزی گفتنی باشن تا کسی وارد شدنش به استودیو بفرمایید. به نام خداوند بخشنده مهربان. سلام علیکم هموطنان. صدای ما خوب است محمد جان؟ صدای شما خوب بفرمایید. سر اول تشکر میکنم از آن برادرانی که این اقدام را روی دست گرفتن و ماراتونی چند روزه که دوام دارد اون هم به خاطر وضعیتی امروزه که در کشور مردم بیچاره ما گرفتار هستند از برقی. واقعا این برق نداشتن مردم در این عصر واقعا یک مسخره هست. اگرچه وقتی که در رابطه با برق صحبت میکنیم واقعا خیلی یک در نظر مردمانی که در این کشورهایی که ما زندگی داریم و این وضعیت برای اونها گفته میشه در تاجیکستان چون یک وضعیت حکم فرما هست واقعا اینا حیران میشن. همان گونه که از جانب حکومت بعضی نفرها پیدا میشوند در صحبت ها و از یعنی مشکل بودن تامین مشکلات یعنی مشکل بودن تامین برق یعنی ادعا میکنن که این مشکلات هست و نمیشود مردم را با برق همیشه که تامین کرد. واقعا ما تعجب میکنیم در اینجا که چگونه در تمام دنیا این مشکلی رفع شده است. در خود منطقه‌ای که ما زندگی داریم در خود منطقه‌ای که تاجیکستان در اونجا قرار دارد
در همه کشورهایی که هم مرز او هستن همه برق دارن بجز تاجیکستان. و حالا اون که تاجیکستان یکی از صادر کننده های نیروی برق و بیرون هست. واقعا این یک خیلی چیزی عجیب هست و همیشه تلاش میکنن طرز این همه اشتباهاتی حکومت رو، این همه کمبودیایی که از جانب رژیم رحمانوف سر میزند باید شکل اونها را بپوشانند. واقعا این خیلی جای افسوس هست، جای نگرانی هست، چون وقتی میخوان یک فاجعه که مردم ما در این مدت 30 سال حکومت رحمانوف گرفتار هستن اون را یک کمبودی برای مردم بگویند. این بی‌برقی، این مشکلات بی‌برقی واقعا کمبودی نیست، این یک فاجعه هست، یکی از مصیبت هست، عمده مردم ما هست، چون در صورت نبودن برق در کشور این خودش هزارها مشکل دیگر را تولید میکند که واقعا امروز ما داریم این را میبینیم. برای همین این اقدام واقعا یک اقدام ستودنی هست و امیدوار هستیم که این اقدام دوام کند به هر شکلی که نباشد، چون مدت 4 روز می شود که با شکل ماراتون ادامه دارد، شاید در آینده با شکل دیگر، ولی نباید این مشکلی کم گرفته شود. این فاجعه‌ای که امروز مردم ما گرفتار هستند در یک روز 1-2 ساعت برق داشتن، این نباید همچون کمبودی معرفی شود، همچون یک مشکلی زمانی معرفی شود. واقعا این باید یک فاجعه معرفی شود برای مردم و مردم هم آهسته آهسته باید اینو درک کنند. خب طوری 30 سال شد مردم صبر دارن و منتظر هستن که رژیم رحمانوف برای اونا بهبودی میارد و با اطمینان کامل گفتم میتوانم که این رژیم هیچگاه برای این ملت بهبودی آورده نمیتواند، چون در صحبت برادرانی که قبلا گوش داشتیم در اینجا صحبت کردن واقعا خیلی تحلیل جوری بود. یعنی حکومت رحمانوف رژیم امروزه از همه جهت ناکام هست. یعنی بگویم که دیگر از همه مانده است به قول ما غربی ها، یعنی دیگر همه سیستم های این رژیم بیکاره شده است و نمیتواند توانی دادن برق به مردم را ندارد. و از زمانی که من هم یاد دارم زمانی که در تاجیکستان بودم تمام مشکلاتی در ساحه برق را چی از سیم چوب ها باشد، چی از کشیدن سیم ها باشد، چی از ترانسفورماتور ها باشد، همه به دوش مردم بود. همه این کارو مردم انجام میدادن. مردم پول جمع میکردند، حالا هم مردم انجام میدهند، هم از جهت فیزیکی کار و هم از جهت مبلغ گذاری بر دوش مردم و حالا هم چنین هست و در آینده هم با وجود این رژیم این چیز خواهد بود. و یک واقعا چیزی که مردم ما رو تا این حد آورده است، حالا هم مردم امید دارن که رحمانوف و این رژیم امروزه میتواند در آینده برای این مردم بهبودی بیارد. مطمئن باشن مردم ما که در هیچ ساحه رژیم رحمانوف نمیتواند برای مردم بهبودی بیارد و یکی از اون ساحه هایی که از اون بخش ها این نبودن برق در کشور هست و به هیچ وجه حکومت رحمانوف این کارا کرده نمیتواند، این کارا انجام داده نمیتواند و حتی شاید نخواهد انجام بدهد، چون وقتی که این حکومت واقعا رژیم رحمانوف رژیم امروزه از مردم وابسته نیست، مردم برای اون هیچ ارزشی ندارن و شاید تلاش هم نکند برای اینکه این کار انجام بدهد. و واقعا من تایید میکنم سخن برادرانی که گفتن همه سیستم برقی در کشور فرسوده شده است. واقعا این حرف جا دارد. تمام این سیستم ها فرسوده شدن و در طول این 30 سال یگان بار ما شاهد نیستیم که بازسازی شده باشند از جانب حکومت رحمانوف و باید حکومت امروز این رژیم این ناعهده برای خود اعتراف کند و دیگر مردم هم باید دیگر حکومت اعتراف نمیکند این رژیم رحمانوف، چون این طبیعت حکومت های دیکتاتوری است که به هیچ وجه خود را گناهگار، خود را مقصر در پیش مردم نمیدونن و همیشه مردم را گناهگار میکنن. ولی مردم باید بدونن که مردم باید درک کنن که این حکومت دیگه فرسوده شده است، این رژیم پیر شده است، این رژیم باید برود. اگر زندگی خوب میخواهند، اگر واقعا یک زندگی شایسته میخواهند، در تاجیکستان ما بهترین زندگی را میتوان ساخت برای شهروندان کشور تاجیکستان در اندکترین مدت، در مدت 5 تا 6 سال
یعنی یک زندگی پیشرفته رو برای کشور ما میتوان ساخت در صورتی که این حکومت مردمی باشد، استقلال واقعی رو این کشور به دست بیارد و در این صورت در مدتی نه کمتر از 4-5 سال یک زندگی خوبه برای مردم میشه تامین کرد. چون تمام شرایط برای اینکه یک کشور پیشرفته داشته باشیم، یک زندگی شایسته داشته باشیم در کشور وجود دارد و نباید دیگر مردم به افسانه های این رژیم گوش بدهند، باور کنند و واقعا مردم ما شایسته یک زندگی 10 برابر حتی 20 تا 30 برابر این زندگی امروزه رو دارن. وقتی که زندگی تاجیکستان رو واقعا با زندگی که ما امروز در اینجا داریم مقایسه میکنیم، واقعا آدم خیلی زیغ میشود، خیلی افسوس میخورد که چرا یک ملتی سربلند با داشتن این همه فرهنگ غنی و بای این زندگی پس رو داشته باشد، این همه شرایط پس رو داشته باشد. ما از دیگر ملت ها چی که میداریم؟ واقعا برای من این خیلی سوال است. ما از دیگر ملت ها چی که میدونیم که نتوانیم از زندگی شایسته رو برای خود تامین کرده باشیم؟ چرا دیگر ملت ها دیگر کشورها توانند و ما نتوانیم؟ و 2 روز بود، روزی گذشته بود، یک سوال عجیبی از جانب یک حکومتدار مطرح شد که خب برادر گفته باشد که وقتی من حکومت رو به دست بگیرم برای هر نفر کودکی در خانواده 500 پیروز میدیم، 500 خب سومانی تحفه میکنم. اون حیران شده از اون نفر حکومتی که این از کجا این مبلغ شما دریافت میکنه؟ دریافت کردن این مبلغ کار نیست، این مبلغ در بودجه حکومت هست، این مبلغ رو حکومت دارد، ولی باید باشد این مبلغ وجود دارد در حکومت. خب از حساب پرداخت خود مردم این برای مردم بازگردانیده می شود. این چیزی است که ما مشاهده میکنیم در اینجا هست و این رو می شود کرد برای ملت، می توان برای ملت این رو انجام داد. این محال نیست، این هیچ مشکلی نداره، فقط نیاز به یک حکومت مردمی نیاز داریم در کشور که یک استقلال واقعی داشته باشیم، مردم بتوانند خودشان حکومتشان رو انتخاب کنند. این چیزها رو اونقدر چیزهای نمیدونم خیلی محال نمیشدنی تصور نکنید شهروندان عزیز، همه این کارها شدنی هست و بالاتر از اینها می شود در تاجیکستان کرد، بالاتر از این همه چیزها رو میتوان در تاجیکستان کرد، چون چیزهایی رو ما در این کشورهای پیشرفته مشاهده میکنیم که واقعا خیلی عجیب است و فکر میکنیم که چرا ملت ما چنین یک زندگی خوبی نداشته باشد، چرا زنان و مادران ما چنین یک زندگی خوب نداشته باشند، چرا ما تاجیکستانیان همیشه در بیرون باشیم، چرا تاجیکستانیان ما شهروندان تاجیکستان همیشه تحقیر بشنویم، چرا تحقیر شویم؟ یعنی این همه سوال ها برای ما در اینجا پیش می آید و ما وقت زندگی خوب این همه زندگی شایسته رو در این کشورها میبینیم، میخوایم که مردم ما رو چنین زندگی داشته باشن، اما اون حکومتداران امروزه ما و اون دولتداران ما، اون رژیم امروزه فرسوده شده است و چیز جز خودش، خانواده اش، اون چند اهل و اولادش، چند نفری که اطراف اون هست چاپلوس و نمیدونم خوش آمدگویی که اونها هم راضی هستن با اون اندازه زندگی که این رژیم برای اونها مهیا کرده است، دیگر چیزی را نمیبینن. مردم شهروندان کشور ما، هموطنان عزیز، باید بیدار شوند، باید یک همت بلند داشته باشند، نباید وقتی که برق برای ما داده نمی شود، یعنی برق یک چیزی از ضروریات اولیه زندگی مثلا انسان های امروزه است، از ضروریات اولیه است در همه جا، یا شهرک حیات از بید مثل آب، مثل آب و گاز. مردم ما از چیزهای از ضروریات اولی خود محروم هستند، دیگر از این حکومت، از این رژیم چی امید دارن؟ واقعا خیلی جای تعجب هست. همین است که دیگر مردم باید به این نتیجه برسن که یگانه راهی زندگی شایسته داشتن، زندگی خوب داشتن، خب زندگی شرافتمندانه داشتن، این خلاص شدن از این رژیم هست. تا وقتی که این رژیم هست، تا وقتی که این حکومت هست، تا وقتی دیکتاتور در کشور هست، ما نه به استقلال واقعی میرسیم، نه به زندگی شایسته میرسیم، نه با خب اون شرافت و کرامتی که یک انسان، یک شهروند در این طول زندگی دارد، در این زمان، در این عصر دارد. برای همین وقتی که مطرح میکنن بعضی سوال ها رو از داخل حکومتداران، وقتی که در
پخش‌های مستقیم میشنویم واقعا انسان خیلی تعجب میکند که اینها در کجا زندگی دارند، در کدام عصر زندگی میکنند. واقعا انسان تعجب میکند که برای برق نداشتن برق، یعنی با وجود این که برق ندارند، با وجود این که این همه مشکلات دارند، باز هم میآیند و تلاش میکنند که این همه فاجعه رو، این همه بدبختی ملت رو به شکل بپوشانند و حکومت رو سفید کنند. تشکر زیاد برادر دامن اسلام‌الدین، خیلی نکته ها، اشاره های خوب. حالا اگر برادر سنت الله یا اون کس اگر در استودیو نباشد، برادر سنت الله هم شاید که ضمن سخنرانی صحبتی دامن اسلام‌الدین چیزی هم به یادشون آمد. این واقعا مصیبت است. من یک نکته میگم پیش از برادر سنت الله یگان نکته اشاره کردنشون. حتی من یک همچون شاهد زنده در کشورهای افریقایی یا که مثلا عربی کار کردیم، فعالیت کردیم، درس خواندیم، تحصیل کردیم، باور میکنید همین شرمندگی رسوگی که لیمیت برق و لیمیت آب و لیمیت گازی که در تاجیکستان هست در همون کشورهای افریقایی نیست، در کشورهای عربی نیست. با وجودی که همین مثلا کشورهای پیشرفته دائما نگرانی میکنن که در همون مثلا قطعه افریقا یا که در همین کشورهای عرب زبان آزادی نیست، دموکراسی نیست، آزادی بیان نیست، آزادی نیست. نیکی با وجود همین خدمت‌های اولیه، همین که آب، برق، گاز، همین چیزایی که یعنی شاهراه حیات است، همین یک بگیریم که شریان شاهراه حیات هست، همین چیزا باور کنید به همین حتی مثلا یک هفته و یک ماه نبودیم، شاید که در بعضی کشورهاش 1.5 سال، 2 سال، 3 سالی زندگی کردیم، کار کردیم، تحصیل کردیم، همین مشکلات رو باور کنید دچار نشدیم، مشاهده نکردیم. بفرمایید برادر سنت الله اگر چیزی باشد یا که یگان برادر در استودیو باشند اگر. یک برادر ایسا سه با سلمان باشد یا سه در اکران من حرف سلام علیکم. و علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. باز یک بار دیگه به همه برادران دوستان اینجا سلام خدمت میرسونیم. امروز نه چند روز است که در شبکه‌ها بسیار یک موضوع خوب، موضوع داغ و موضوع روزه گذاشتن، اینم مسئله برق. خب برق هم من در یک موضوعی که این برادر اسلام الدین به فکر اسمشون باشه بسیار یک چیزی خوب تاکید کردن. منم همون گپی که اون حکمتدار گفت که مثلا اون الماس یعنی میخواه که میگه من اگر پرزیدنت شوم 500 سومون از تا سن 18 ساله را میتیم از بودجه دولت جدا میکنم. بله اون نفر حکومتی میگفت که این پول از کجا میاره، برای او خیلی تعجب آور بود و اگر یه نفری هم در حکومت کار کنه واقعا هم برای شرم بود که او نفهمه که مثلا یک نفر این پول از کجا میاره. من یک مثال برای همین که این برادر این چیز با گوشرس کرده من یک مثال میارم. چند سال پیش یک نمیدونم سالش در یادم نیست، رئیس جمهوری چین در یک گزارش خبری شاید پرس کانفرنس یا بود چی بود در اونجا گزارش میتیه که میگه همون سال که بود اصلا همون سال میگه که ما 2 میلیارد و 200 میلیون دلار صادرات به کشور تاجیکستان داشتیم. یعنی 2 میلیارد و 200 میلیون دلار صادرات کشور چین به کشور تاجیکستان بوده است. و خود همون سال باز گزارشی آقای جناب رحمانوف در نزد خبرنگارا بود یا که در کدام جمع آمدش بود، امام علی رحمانوف میگفت که امسال ما همون سالی که دقیقاً گپی را که رئیس جمهوری چین میگفت این هم در همون سال یک اون ماه شاید فرق داشته باشه. رئیس جمهوری تاجیکستان میگه که ما امسال از جمهوری چین 800 میلیون دلار واردات داشتیم. شما ببینید که 1 میلیارد و 400 میلیون دلار از چین صادر شده است به تاجیکستان و باج گمرکی را ندادن.
همین 1,400,000,000 دلار شاید حدودی نه کمتر از 200 میلیون دلار باید باج گمرکی به بودجه کشور ما میشه. ما همون حکومتیه که اگر میخواست که مثل الماس یا کسای دیگه که وعده میتین که مثلا من اگر به جای الماس باشم بگم 500 نه، حداقل از به ارز مثلا به حدود 100 دلار باشه. شما تصور کنید فقط یک کشوری 1000 سومانه 1100 سومان. بله برای یک کشور چین، از یک کشور چین ما نه تنها از کشور چین و کشور ما مال وارد میشه و مثلا مثل روسیه، کشور افغانستان و حتی از طریق مال هند و پاکستان از طریق افغانستان وارد میشه و فقط از یک درآمدگاه گمرکی که 1,400,000,000 دلار به برج گمرکی وارد کشور ما میشه و شاید همون پولی که از چی گمرک میتین حدود 200 میلیون دلار باشه. این چی است؟ این خودی خانواده، شاید این باری خانواده است که به مثلا ثبت در درآمدگاه های گمرکی کشور ما میشود. پس ببینید که چقدر مبلغ ها مثلا کجا میشوند و اونه که در داخل حکومت هست بعد تعجب میکنه که مثلا آقای رحمانوف نمیتیه و این نفر میگه که من میتونم مثلا 500 سومان برای او را تعجب زده است. اگر شما همین 500 سومان رو در کشورهای پیشرفته بگه که ما میخوایم یک نفر بیاید، برای اینو خنده است. مثلا حدودی 45 دلار میشوه. همون خام شوه یا نشوه. بعدش یک چیز دیگر هم باید گفتنیم که مثلا در مسئله برق شما گفته همین نفرایی که در اینجا میگن که دیگه بله همین دستگاه ها یا همون ترانسفورماتورها یا که همون ایستگاه های تقسیم برق در تاجیکستان کلان در تاجیکستان فرسوده و غیر قابل قبول کارشون. شما نگاه کنید خود شهر دوشنبه در شهر دوشنبه سلسله گیس ها هستند. این گیسی ورزوب گیسی ودناساس، گیسی نزدیک مسجد حاجی یعقوب. 3 سلسله گیس ما داریم فقط در شهر دوشنبه. بجز این باز این کارخانه آبگرمکنی که چینی ها ساختند همونش هم در طرف ودناساس این هم استحصال برق میکنه. همین دوشنبه هیچ وابستگی شاید به نارک و براغون نداشته باشه، چون این سلسله گیس ها و او گیسی که مثلا حرارتی هستن اینا شهر دوشنبه را تامین کردن میتوانند، ولی سبب نرسیدن برق خود در پایتخت نبودن یا که فرسوده شدن همون زیر ایستگاه های برقی هستند. واقعا هم از زمان شوروی اینا دیگر روی تعمیر هرگز ندیدن. ما شاهد زنده بودیم در اون پایتخت زندگی میکنیم و هیچ ندیدیم که یگان استالبه نمیدونم یگان سیم چوب یک جا سیمی برق عوض شوه، مثلا ترانسفورماتورها عوض شوند. همون چیزی که بود همون هسته. بعد دیم چیزش اینه که تا سال 1990 دوشنبه همگی 500,000 اهالی داشت و این زیر ایستگاه های برقی اینا فقط برای همون اهالی 500,000 نفره هستند. باید در این دوام یک برابری همون زیر ایستگاه ها نه تنها نو تعمیر میشد، از باز اضافه ساخته میشد. باز یک برابر همین شرایطی که حالی مثلا شهر دوشنبه دوره باید یک برابر دیگه همون زیر ایستگاه ها ساخته میشدن و یک حالی این برق هم که شاید باز دردی بخیر هم که گرمی شوه و برق زیاد شوه شاید تعمیر کنن باید نیم کلا مردم برق بتن شهر دوشنبه را و شهر دوشنبه را در نزدیکی ها یک فاجعه بزرگ دیگه با انتظار است. این فاجعه آب کوره است، یعنی همون کانالیزاسیون ها که تمام این مثلا بله دام خانه های بلندوشونه که چقدر زیاد میسازن همیش عیناً همون مسئله کانالیزاسیون هم مثل همین برق که ما زمانی که شوروی شهر دوشنبه را مثلا سالهای 90 که برای مثلا جمعیت 500 میلیونی خدمت میکرد و این کانالیزاسیون هم ساخت مثلا نصفشون شاید سال 70 باشه
70 سال میشوند اینو. انا ببین که این وزنه که امروز شاید در شهر دوشنبه از میلیون بالا باشه، چون تمام مردم دیگه همینجا برق همه دیدن، کوشش میکردن که در همین شهر دوشنبه زندگی کنن، یک جای کار داشته باشن یا یک لقمه نان پیدا کنن. و فاجعه ها بعدی این شروع فاجعه ها هست، برای که تمامی زیر ایستگاه ها و تمامی اون چی میگن اینفراستراکچوری که در پایتخت ما هست همش فرسوده هستن، چی مسئله آبش باشه، چی مسئله برقش باشه، حتی اگر همون گاز هم که اگر از یگان جا به کشور ما بتن همورم عیناً همین پرابلم را داره. ما دیگه از این پرابلم ها خالی نیستیم. درست، تشکر زیاد برادر. یگانه راه همین میمونه که نباید که ما فقط اینو دیگه زیاد میشوند. ما کل تاجیکستان غوطه‌ور در مشکلات شده است. یگانه راه باید حکومت عوض شود. نفرانی بیاین که قابلیت کاری داشته باشند، درک داشته باشند، احساس داشته باشند و حس مسئولیت کرده بتونن در نزد خلق ملتشون. و آنچه که بعضی برادران میگن که ما اگر کشور تاجیکستان یک حکومتی نو بیایم که 5 سال 10 سال برنامه میکنن، برادر عزیز این خیلی نیست. کشور تاجیکستان ما یک نفری که واقعا هم احساس مسئولیت بیاید به سر قدرت، من باور دارم که در 5 سال نه این که ما از برق و از اون چیزی که مشکلات مردم را حل میکنه کشور ما میتوانیم کشور تاجیکستان را به یک کشور مهاجرپذیر تبدیل بکنیم. نه اینکه ما خودمون مهاجرت کنیم، بلکه میتوانیم در یک بسیار مدتی کوتاه کشورمون به یک کشور مهاجرپذیر که از دیگه کشورها بیاین در کشور ما هم برای مهاجرت و برای کار، برای یافتن توریست بیاید و هم مهمان بیاد و مثلا مسئله توریست این اونقدر در این مسئله من چی ندارم زیاد، ولی در مسئله این که ما پتانسیل اقتصادی بسیار بزرگ داریم، مثل این که مثال بعضی کشورهای خلیج فارس یا کشورهای عربی کشور هستن که مثلا اونا را نفت امروز تا حدی رسوند است که شما مثلا تصور کنید قطر یک کشوری است که او را در خریطه باید بر رقم بکوبی، ولی در دنیا در بعضی مسائل ها برای که انرژی همو گاز و نفتش زیاده حرف اول میزنه و کشور ما هم خداوند یک نعمتی خدادادی برای ملت ما همین آب داده است و این دریاهایی که در هر 100 قدم یا در هر 10 کیلومترش بشود که دستگاهی تولید برق نصب کنی. یعنی هم یک نعمتی بی‌بهایی که در آینده باز یک چیزی دیگر هم اگر وقت داشته باشه من یک چیز دیگر هم برای بعضی دوستا بگم. یک نفره که وقتی که مسئله را مثلا خیزوندن گفتن که چرا مثلا کشور تاجیکستان خودش برق نداره و مثلا برق به افغانستان میفروشه و این هم یکی از همون طرفدارای حکومت یعنی کارمند حکومت بود یقینا میگه که وقتی که ما اگر این برق به افغانستان نمیدادیم ازبکستان و ترکمنستان آماده بودن که به جای ما برق بتین. کنکورنسیا. بله آخه شما ببینید وقتی که اول در همون زبان تاجیکی هم میگن اول بخیش و بدرویش. ما که برق به افغانستان اگر زیادتی باشه فروشه هرگز و هرگز هیچ تاجیک حتی مثلا شاید خرسند هم شود و نگران نیستیم که ما برق به شما با جو میفروشه، چون با بودجه کشور ما باید پول وارد شود، ولی اول خانه خود باید ما روشن کنیم. امروز ببین برادر عزیز وقتی که برق نباشه روشنی نباشه کتاب خواندن نمیشود، درس نیست، اینترنت نیست. ما در عصر 21 عصر هستیم که تمامی چیز دیگه وابسته به اینترنت است. با برق و اینترنت ما اگر هرچی همین مشکلات ادامه بیاوه باور میکنه من در 130 کیلومتری شهر دوشنبه تولد شدم و زندگی میکردم. از سالهای 1960 ما برق داشتیم. چند ساله برادر؟ من خودم 57 ساله پیش از تولد من برق بود. دوام. بعد ببین همون زمان ما برق داشتیم. از زمانی که جناب مثلا آقای رحمانو به سر قدرت اومده ما هر سال
کشور ما یک سال به قفا می رود. ما حاضر سالهای 1958 یا 59 عصر گذشته داریم. شما باور کنید اگر همین کسایی که حال هم یکون امید داشته باشند باید باور که منم مثلا تا همین روزه در یگان شبکه چیزی نمیگفتم. منم امید به همین داشتم که شاید چون منم متخصص بعضی مثلا در مسئله بقیه کمی دانش دارم فکر میکردم که راغون یعنی این چیزایی میگن واقعا صرف و خراجات همین راه میشه و آهسته آهسته ما شاید به یک پیشرفت کنیم در سالهای نزدیک از این پرابلم ها برویم. ولی معلوم شد که اینجا دیگه اگر ما راغون هم بسازیم و همین مثل راغون تمام دریای سرخاب و خنگاب و نمیدونم تا دریای سیردریا و دریای زرافشان اگر از بندهای برق پر کنیم برق به خود ملت ما نمیرسیده است. بله زنده باشه. اجازه دست سلامت باشید برادر. تشکر زیاد برادر جان. اگر یک کمی طول هم کشیده باشد فکروی خوب فکروی اولی جناب در یعنی در رابطه با موضوع. حالا اگر کسی در استودیو نباشد دومالا اسلام دین چیزی گفتنی هستن فرمایید. اول تشکر کنم از این برادر واقعا یک صحبت‌های جالب کردن در رابطه با مشکلات برق و نکته اساسی که داشتن اشاره کردن برای این که مشکل در این که ما نداریم نیروگاه‌های برقی نیست. مشکل در این که ما شرایطی با وجود آوردن یک زندگی خوب را نداریم در این نیست. مشکل در این است که یک حکومتی نوعهده برای در کشور ما در وطن ما هست و همه چیز را مونوپول کرده است و فضا را تنگ کرده است که این همه مشکلات با وجود آمده است و برای بهتر کردن زندگی مردم خوب کردن شرایط زندگی مردم برادران حتی یک حکومت لازم که فضا را برای مردم آماده کند. یعنی که فضای در همه ساحه فضا آماده باشد. مردم خودش میسازد وطنش رو. مردم خودش کشورش رو میسازد. دیگر همین چیز در کشور ما نمیرسد چون یک کشور یک حکومت یک رژیم داریم که واقعا همه چیز رو محدود کرده است. یعنی ببینید یعنی با اندک انتقاد با اندک گفتن سخنی یک نمیدونم اعتراض نسبت این حکومت علاقه حکومت اون نفر و تروریستی که اکستریمیست اعلان میکند و یا زندان میگیرد یا که از حکومت بیرون میکند. یعنی با وجود آوردن یک فضا یک شرایط مهیا کردن برای اینکه مردم خودش دست به کار شود برای کشور ما کافی است که این کشور ما در یک مدت کوتاه رشد کنند و به جایی برسد و برای این چیز رو مهیا کردن اولین چیزی که ما باید انجام بدیم بر خلاص شدن از این رژیم امروزه است. تا وقتی که این حکومت هست تا وقتی حکومت امروزه وجود دارد ما از این باید امیدوار باشیم دیگر برای همه ما تشکر گابون اگر باشد ما دیگه مرخصی شویم. خدا نگهدار. تشکر زیاد برادر دوملا اسلامی دین بدن با ما رئیس دستگاه اجرایی پیمان ملی تاجیکستان تشکر میکنیم از شما. اول یک برادر تازه وارد شدن به استودیو اگر اجازت بده ما بفرمایید برادر سنت الله شما میزبان شما برنده برنامه هستید ان شاء الله پرابلم نیست. وقتم کمه باور که وقت بفرمایید شما نباشد شما میشنویم بعد این برادر بفرمایید برادر سنت الله. بله برادر اسلام دین با برادری که پیش از من صحبت کرد بهترین تحلیل را کردن واقعا خیلی جالب بود. من فقط یک چیز خاطررسان میکنم که مثلا قسمی شماره زیادی نیروگاه برقی آبی ما در دریای وخش ساختگی‌اند. وخش اگر خیلی دریای وخش بله حساب کنیم مقصد راغون سنتوده یک سنتوده دو نورک در طرف شما کدام چی است در دریای سیر دریای چی هست دریای سیر دریای زرافشان هست در منطقه ما. بله وادی زرافشان دریای زرافشان هست و در چی در مثلا در قیراقوم من اینجا بله مرکز شهر خوجان دریای سیر. خلاصه نگاه برادر خلاصه که یعنی با داشتن همه سلسله نیروگاه‌های خرد و بزرگی که تاجیکستان داراش است شماره زیادش در دوره استقلالیت ساختگیان بگیم یعنی در دوره استقلالیت ساختگیان
نیروگاه خرد و بزرگی هستم بگیم معلوماتی قرار هستید و ای گوگل میتونه ببینه اینترنت. یعنی چی؟ نه خود همین حکومت اقتدار نداشته باشه که ملت چه مردم تاجیکستان که الان که 10 میلیون از 10 میلیون اگر 4 میلیونش موجود باشد 6 میلیونش با برق دائمی تامین کردن نتونه. نه خود هست راه حل وجود داره. ما ایرا غیر امکان میحسابیم که نه خود همین حکومت خودش همین را قبول کنه که در عصر 21 در خانواده تاجیک مثال هیچ نیست با جز برق. ما گاز نداریم. یگانه موادی که ما در زندگیمون استفاده می‌کنیم این برق است. بدون برق نمیشه که ما زندگی کنیم. مثال دسترسی به کمر انگشت نداریم که پولی بخریم. مثال ما خجالت زده میشم در چی در حال در اون که مقصد دوشنبه پایتخت ما هست، مرکز فرهنگی. وقتی که برق پایتخت قطع میکنی نگاه که برادر برق وقتی قطع میشود در اونجا آب نیسته، لیفتاشون کار نمیکنه. در منطقه‌ای که بگیم بعضی دستنور است با اینترنت و اینترنتشون کار نمیکنه. پخت و پز، یخدان، تلویزیون، رادیو، تمام چیزی که انسان یعنی همین یک انسان معاصری که در عصر 21 زندگی میکنه و لازم در کار دارد به همین برق، همین 99% به همین بالای برق مربوط به برق است. و اون هم بله و اون هم در پایتخت باید هر یک ساکنش به برق 24 ساعته تامین باشد که امید به نوتبوک به کامپیوتر زندگی کردن نمیتونی. داخل درس اینستیتوت نمیدونم کجا میرید باید نوتبوکت ضریت باشه که درس خونده و زور رفته اومده بتونی. مثال من غیر امکان با قبول میکنم یک نخواد تو پایتخت با همین احوال برسونی. حالا که وقتی که محمد سعید عبیدالله استعفا داد رفته ایرا رستم آوردن گفتن رستم امام علی دوشنبه رو دبی کرده. کدام دبی؟ یا پاریس کرده. کدام پیشروی؟ خجالت زده بشین ایختون. دپوتاتای که از طرف ساکنان دوشنبه انتخاب شدگین خجالت زده بشین که شما مسئولیتتون رو تامین کردن نتونستین. خداوند نگهبانتون باشه. مردم بگذار صحبت کنه وقتمون کمتره. تشکر زیاد برادر سنت الله برای تشریف آوردنتون و نکته‌های جالب و تنقیر و ایرادهای علمی منطقی خود را ارائه کردید و بینندگان و شنوندگان. تشکر زیاد برادر. اگر کسی در استودیو نباشد تشکر. کسی اگر در استودیو وارد نباشد حالا میرسیم به قسم پایان یا قسم فرجام این برنامه ماراتون آنلاینی برای برق، برای لیمیت برق. با همین اگر کسی در استودیو آماده صحبت کردن و سوال جواب نباشد حالا میرسیم به آخری برنامه و تشکر میکنیم از همه دوستان و برادرانی که تشکیل کردند و اعلان کردند و در این پخش مستقیم چی مجریگی، چی مهمانی، چی میزبانی کردند. حالا یک تشکر دیگر از برادرای تکنیک هم میکنیم که وقتی قیمت خود را دریغ نداشته این برنامه که از ساعت 4 سر می شود حالا تقریبا 4 ساعت یا که زیادتر یا کمتر است که این پخش مستقیم دوام دارد. تشکر زیاد از همه دوستان و برادرانی که ما را پیگیری کردند، ما را دستگیری کردند و با همراهی ما بودند در این پخش مستقیم. حالا از هر یکی بیننده ها در داخل و خارج وطن احتراماً خواهش میکنیم که در این برنامه ما اشتراک کنند، در این کانال ابونه شوند و لایک مونند و این برنامه ما رو تماشا کنند تا یوتیوب یا که همین برنامه فیسبوکی، برنامه چی شبکه‌های اجتماعی در رده اول بگذارد و این قضیه ما در تمام برای تاریخ، برای دولت و ملت ما سری زبان، نوع زبان باشد. تشکر زیاد. حالا میرسیم به قسمی به پایان این برنامه. با شما بود برادر عزیز شما، برادر کوچک شما محمد رجب شاهی. تشکر زیاد. خداحافظ.